إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إلى ذكر الله وذروا البيع فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله مولانا العظيم. وأيضا قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستان نهایت گرامی، سروران عزیز، شیفتگان دین مبین اسلام، بزرگواران، خواهران و مادرانی که وسیلتاً همیشه آواز مرا میشنوند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خیلی خوشحال هستم که باز هم در جمع پر انبوه، جمع گرم و پویا به جویای شما مخلصان شرف حضور پیدا کردم. الله را با این من و فضل و احسانش نهایتاً سپاسگزار و شکرگزار هستم. جا دارد که عاجزانه استدعا کنم که ای پروردگار عالم، ما در این لحظات پرفیض و پربرکت در خانه تو تشریف داریم. خدایا ما را از خانه خودت دست خالی بر مگردان. یا الله همه اموات ما را که زیاد امید دارند به دعای ما غریق رحمت خویش بگردان. دوستان من، موضوع صحبت خیلی شیرین است و مربوط همین روز میشه. موضوع صحبت روز جمعه، روز برگزاری مهمانی خدا در جنت. روز جمعه روز برگزاری مهمانی خدا در جنت. چقدر ما عادی نگاه میکنیم به جمعه. امروز خواهید دانست که ما در چه روز قرار داریم. آنانی که از راههای دور در این معبدگاه الهی تشریف می آورند چه قدمهای مبارک دارند، چقدر پروردگار عالم را خوشحال می کنند. شما می دانید
که رسول خدا آقای روزها، مهتر روزها و خود پیامبر محبوب ما چی نام دارد؟ سید الانام. چی موافقت در بین؟ روز جمعه سید الایام است ولی رسول خدا سید الانام است. پیامبر سید السالار و مهتر تمام بشریت است و روز جمعه هم سید السالار تمام روزهای دنیا. حضرت کعب الاحبار یکی از علما و شخصیت‌های برجسته یهودی بود که بعداً در زمان حضرت عمر مسلمان شد. اون بزرگوار می‌فرماید ماه رمضان را به امت رسول الله انتخاب کرد. ماه رمضان به امت محمد صلی الله علیه و سلم انتخاب شده است. از میان شبها شب قدر برای امت رسول الله صلی الله علیه و نعمت برای امت محمد صلی الله علیه و سلم. وقت اسم شریفش برده شد قسم درود بفرستین که مسجد یک تکان بخوره. بگوین صلی الله علیه و سلم. اینی زیباست. حضرت فرخندی رحمت الله علیه می فرماید همین که روز جمعه می شود، روز جمعه می شود شیطان با تمام عساکر و نیروی خود در شهرها بیرون می شوند و شهرها را مزین می کنند تا بندگان خدا می کشند. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم اولین کسی که داخل مسجد می شود فرشته برایش می گوید ای صف اول را گرفتم. یک بار بگوین الحمدلله. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روز جمعه داخل مسجد شد، دید که 3 نفر داخل مسجد نشسته است. از همه وقت می رفتن اصحاب سلف ما بزرگان اکبر. امروز الحمدلله که عادت اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم را جوانان امت محمد صلی الله علیه و سلم زنده کردند. داخل مسجد شد پروردگار، نفر سوم، نفر چهارم. بعد حضرت عبدالله فرمود رسول خدا دیگر چیزی نگفت. گفت من نفر 4 هستم، 4 هم دور نیست از خدا. عزیز من در آغاز برات گفتم روز جمعه روز برگزاری مهمانی خدا در جنت. این از کجا گفتم؟ الان خوب میروم تا رضای الله به دست بیاورم. من میروم تا رضای الله به دست بیاورم. قدم زیاد برمیدارم تا گریه کنم، قدم زیاد برمیدارم تا الله را. من گفتم روز جمعه در حضرت رسول خدا تشریف آوردن. پیامبر به جبریل فرمود یا اخی، ای برادر من، این آینه چی است؟ حضرت جبریل این آینه روز جمعه هست که در اون ساعت اگر بنده از بندگان خدا دست خود را بلند کنند و از خدا هر چیز بخواهند، خداوند دستشان را خالی بر نمیگرداند. هم آمدن ولی ما اخیر آمدیم. حضرت جبریل امین شما و امتتان اخیر آمدیم، اما اول داخل جنت می رویم. بعد فرمود الله جمعه را برای یهود داد، برای نصارا داد، ولی الله اونها را گمراه ساخت. این روز را انتخاب نکردن چون خدا الله علیه و سلم انتخاب شد. امروز مردم روز جمعه را روز معصیت معرفی کردن. عروسی روز جمعه، ای وای به حال این امت. رقص روز جمعه،
در داخل هتل موسیقی روز جمعه، رقص زنان روز، در حالی که روز جمعه روز عبادت برای این امت انتخاب شده. این روز را در آسمان‌های یوم المزید میگویند. یوم المزید معنایش چی است؟ الان به این حدیث خوب گوش بکن. این حدیث را اخیر میکنم من. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود کرسی وادی از وادی های جنت و الفردوس گذاشته شده است. یک وادی بسیار وسیع، یک صحرای بسیار وسیع است. بعد اطراف کرسی پروردگار عالم دیگر چوکی های از نور گذاشته می شود و در اطراف این صحرا تپه های از مسک است، تپه های از و تپه های از زعفران است. در اطراف این کرسی ها. بعد جبریل امین فرمود الله جل مجده برای نمازگزاران روز جمعه دستور میدهد که شما به این تپه های مسک بنشینید. الله جا ملاقات میکند روز جمعه است، روزی که اولون و آخرین در یک میدان جمع میشوند روز جمعه است. ظالم با ظلم خود روبرو میشود روز جمعه است. بینماز و بینمازی خود روبرو میشود روز جمعه است. هر بنده امت محمد صلی الله علیه و سلم با رسول الله روبرو میشوند روز جمعه است. وقتی که در مجلس برگزار میشه الله صدا میزند به این کسانی که در این کرسی ها نشسته هستند، پرسان میکنن ای بندگان من از من چی خواهان هستین؟ به شما چی بدهم؟ به شما چی بدهم؟ از من سوال کنین، از من طلب بکنین. بندگان میگوین یا الله به ما ندادی. الله میفرماید من وعده خود را به شما صادق کردم و راست کردم، شما را داخل جنت گردانیدم. الان هرچی از من میخواهین بخواهین. کلگی به یک آواز صدا میزنن که خدایا رضای تو میخواد. نکند که در تو یک روز خوب تو نرفتی به صحرا، تو نرفتی به زنا، تو نرفتی به شراب، تو نرفتی به موسیقی، تو نرفتی ساعت 9 آمدی در اینجا تا ساعت 2 انتظار میکشی تا رضای الله نصیبت شود. اگر الله این را نصیب من و تو نمیگرداند، نصیب کی میگرداند؟ این اعلان میشود که شاهد باشین بندگان من که رضای خدا ولا اذن سمعت، هیچ گوش نشنیده توصیفش را، ولا خطر علی قلب بشر، به قلب هیچ کس خطور نکرده. تمام این نعمت ها را بگیرین بروین به غرفه هایتان. ابو نعیم اصفهانی می آورد، آیت دارالقطنی می آورد، میگه یک نور ساطع می شود به جنت. کل اهل جنت به بالا نگاه میکنن. در جنت حور است، بهترین دختران، آنقدر زنان زیبا داخل جنت است که رسول خدا فرمود اگر کره یکی از اهل جنت، حوران جنت، عسل، آب، شیر وجود داره، در سیده داره، خراب نمیشه، وجود داره. اما میدانید که دیدار خدا چه دیداری است؟ وقتی نور ساطع می شود به جنت، پرده های حجاب دور زده می شود، دیدار خدا به جنت بیاید. تمام بوده. در این دنیا چشمش به معصیت نبوده، در این دنیا چشمش به گناه نبوده، در این دنیا تمام روز تلاش میکرد که الله را راضی بگرداند. فقط برای اونهایی است که روز جمعه نماز جمعه میخوانند. وقتی نعمتها را برایشان داده میشه، اهل جنت به جنت برمیگردند. همین که داخل جنت میشوند آنقدر چهرهشان زیبا شده، حورانشان میایه به استقبالشان، برشان میگه شما که رفته بودین دیگه چهره بودید، امروز دیگه چهره شدین. زنان در عید فطر و عید اضحی 2 مرتبه خدا را در سال میبینند، ولی مردان هر جمعه خدا را ملاقات میکنند.
این حوران جنت میگه که شما رفتین به چهره دیگر بودین، الان برگشتین به چهره دیگر. چقدر درخشش داره چهره هایتان، چقدر برق میزنه چهره هایتان. با شوهرانشان برایشان میگوید شما میدونید ما از ملاقاتی که برگشتید، وقتی به این و آن میگوید که پیش والی رفته بودم، عکس مرا میبینی؟ پیش رئیس جمهور رفته بودم، عکس مرا میبینی؟ پیش امیر المؤمنین رفتم، با من ملاقات کرد، او خوشحال است که امیر المؤمنین را دیده است. پس تو خودت شد ملاقاتی که برگشتی از ملاقات پروردگار خالق جهانیان. دخترای مصر وقت جمال یوسف را دیدن بی خود شدن، دستای خود را بریدن، دست خود را بریدن، نفهمیدن. رسول الله علیه و سلم را که کسی دید جان داد برایش، نفهمیدن. یزید ابن سکن در غزوه احد وقت پیکر نازنینش به زمین افتاد که زخم برداشته بود، تمام بدنش زخم شده بود، درها آخرین رم فدای تو شوم ای معلم بشریت، فدای تو شوم ای معلم دلسوز که شب و روز به حال این امت گریه کردی. وقتی آوردن یزید ابن سکن را، گفتن چه کار میکنین؟ چه خواهش دارین؟ گفتن سر مرا، صورت ما را به سر پاهای محبوب من بگذاریم. وقتی یزید ابن سکن را آوردن، همین که سر خود را به سر پاهای نازنین محبوب ما گذاشت، جان به جان آفرین تسلیم کرد. پس عزیز من، خدای محمد چقدر زیباست، خدای یوسف چقدر زیباست. تو را آبشار دیوانه کرده، خواندن بلبل دیوانه کرده، گلستان دیوانه کرده، آواز یک موسیقی خوان دیوانه کرده. پس اون خالقی که اینها را خلق کرده است، با اون بیاندیش که چقدر زیبا هست، او چقدر زیباست. او در روز جمعه را ملاقات میکنه. الان فرشتگان در این صفا صف کشیدن، الان الله پخش مستقیم من تو را میبیند، واسطه ای در کار نیست. امین الان در او جوانه، بدا به حال او جوانه که روز جمعه روز ملاقات خدای خود را گذاشته، ملاقات خدای خود را گذاشته و سیاحت می رود، ملاقات پروردگار خود را گذاشته داخل خانه با رفیقای خود قمار می زند، در شرابخانه می رود. بدا به حالش. ولی من اینجا دعا می کنم که مرد نمی شناسه، معلم نمی شناسه، شاگرد نمی شناسه، پیر و مرید نمی شناسه. وقتی الله کس را بندگی خود راجستر کرد، وقتی الله کس را انتخاب بندگی خودش کرد، کسی بود به من میگفت که پدرم 20 سال نماز جمعه نخوانده. برش گفتم پدر جان بیا بریم در فلانی مسجد کمی گریه کن، نماز جمعه بخوان. میگه برای من گفت که دی 20 سال نخواندم، این چند سالی که باقی مانده خود نمیخوانم. این چه رقم انسان است؟ این چقدر ناشکر است؟ این چقدر از خدا فرار کرده؟ این چقدر ناسپاس است؟ خود را نشناخته است. من یک داستان در امی هفته پیش در سمنگان گفتم، در شما نگفتم، اینجا براتان میگم. من براتان گفتم وقت محبت خدا آمد، پیر و جوان کار ندارد، ثروتمند و فقیر کار ندارد، چوپان و دهقان کار ندارد، هیچ کسی نمی عالم کار ندارد. وقت محبت الله در هر دلی که کار کند، عاقبت هم نشی بیار کند. وقت محبت الله آمد، تو را رفیق خدا میگرداند. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه میفرماید
ما با چند تا رفیقا و دوستای خود رفتیم به صحرا به خاطر سیاحت. هوا گرم بود، هوا داغ بود، سوزان بود. نشستیم دسترخوان هموار کردیم برای غذا خوردن که ناگاه چوپان را دیدیم که از دور نزدیکتر و نزدیکتر می شود و ما نزدیک شد. دیگه وقتی چوپان به ما نزدیک شد برش گفتیم که بیاین تشریف بیاورین در اطراف صائمان، من روزه. میگه برش گفتم که در این هوای گرم روزه گرفتی؟ گفت روز قیامت روز سخت است، روز قیامت روز بسیار گرمی است، روز قیامت صحرای محشر آنقدر. خواستم آمادگی روز قیامت را بگیرم، نمیخوایم روز خالی داشته باش. حضرت عبدالله ابن عمر وقت عشق را میبینه، وقت شجاعت را میبینه، وقت ایثار را میبینه، وقت محبت این از این گوسفندا یکیش برای ما بفروش که ما اینجا بخوریم، خود هم میتیم برات. چوپان برش میگه که این گوسفندا مال من نیست، مال مالکش است. ای کاش که امروز مسلمان الله خود میداشت. امروز مال مردم هم مال من، مال خودم هم مال من. اصلا به حلال و حرام کس توجه نمی کند. بعد میگویند که دعا میکنیم، دعا اثر نمی کند. دعا از کجا اثر کند؟ با کدام لقمه؟ خدا که پاک است. انما یتقبل الله من المتقین، از متقیان را خدا قبول می کند. ان الله طیب لا یقبل الا طیبا، خدا پاک است، جز از پاکان از کس دیگر را قبول نمی کند. بعد برش گفت که یک گوسفند برای ما بفروش. گفت این مال من است، مال من است، مال مالکم است. حضرت عبدالله ابن عمر گفت چه مشکل داره؟ بهانه زیاد است، یک گوسفند به ما بفروش یا به دل ما هم بیانداز که وقت معصیت فأین الله، وقتی گوشی را باز بکنی ببینی که معصیت از بگوی فأین الله، کامپیوتر را باز بکنی معصیت از فأین الله، در گوشه کوچه تنها با دختر روبرو شوی چی کنه دیوانه کنی، هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چی کند؟ یا رب ذکرم به حال ما رحمت کن، یا رب ذکرم به حال ما رحمت کن، بر این دل ناتوان ما رحمت کن، در سینه دردمند ما رحمت ده، بر دیده اشک و بار ما رحمت کن. وقت شناخت الله آمد، تو گرمی نمیگی، باز سردی نمیگی. محبت الله گرمت میکنه در سردی، سردت میکنه در گرمی. عزیز من، حضرت عبدالله ابن عمر بعد از این که چوپان حرکت کرد به پیش خود زمزمه میکرد فأین الله فأین الله فأین الله، چشمانش پر از اشک شده بود. عزیز گرامی، عزیز دل، تو چی فکر کردی پیری چی هست؟ بعضی ها فکر میکنن پیری امی است که موی سر سفید شود، ریش سفید شود. پیری آن نیست که بر سر زند موی سفید. هر جوانی که به دل خود عشق ندارد پیر است. جوانی که خدا نمیشناسد، جوانی که دلش درد الله ندارد، جوانی که دلش به رسول الله صلی الله علیه و سلم نمیسوزد، جوانی که علاقه به نماز ندارد، پیر شده. پیر اگرچه سنش به 14 و 15 هست، چنان افسرده و غمگین است مثل پیرها هستند.
ولی اون پیری که سنش به 80 رسیده است، دلش با محبت خدا تازه است، اون جوان است، اون پیر نشده، جوان است. این بزرگ در کنار دریای بزرگ، چشمشم کور بود، دستایشم فلج زده بود، میگفت اللهم لك الحمد و لك الشکر. وقتی داستان آدم میشنوه قلب آدم تبخیر میکنه. چشمش کور بود، دستش فلج زده بود، در کنار دریا میگفت اللهم لك الحمد، خدایا حمد و ثنا و ستایش مخصوص ذات تو است، و لك الشکر، پروردگارا شکر تو. شکر یکی این همه نعمت دادی. کسی از راه رسید برش گفت که برادر به چی شکر میکنی؟ تو خود چشم نداری، تو خود دست نداری، شکری چی را میکشی؟ میفهمیم چی جواب داد؟ گفت درست است که دست ندارم، درست است که چشم ندارم، مصیبت است، من غرق در مصیبتم که رحمت خداست. شکرم از این است که خدا مرا غرق در معصیت نکرده است. چی کنم او چشم را که تمام روز با معصیت خداست؟ او جوانی و زیبایی را چی کنم که تمام روز برای گپ دادن دختران مردم است؟ چی کنم او دست را که تمام روز به قمار مصروف است؟ چی کنم او جوانی و قوت را که به سر مظلوم زده می شود؟ چی به درد می خوره اینها؟ ای چشم و نحشره یوم القیامت اعما، روز قیامت بعضی انسان ها چشمای کور از قبر بیرون میشن. چشم کور، چشمشان در دنیا جور بود، خوب میدیدن، ولی روز قیامت دیگه چشمشان کور است. قال ربی لم حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا. یک جوان 13 ساله در مصر، سنش به 13 است، چشمکایش از مادر نابینا تولد شدن. ژورنالیست مایی که در دستش بود از پیشش پرسان میکرد که فرزنده تو خود دنیا را ندیدی، روی مادرت هم ندیدی، روی پدرت هم ندیدی، گلم ندیدی، نور خورشید را هم ندیدی، همین تو چشمکای فوت آمدی و شاید چشمکای فوت از این دنیا بری، دلتنگ نپیشی؟ از خدا شکرگزار هستی یا شکایت داری؟ بچه 13 ساله است، این در صفحات پخش شده بود. او جوان چه میگه؟ 13 ساله میگه من خدای خود را سپاس میگویم که از نبی خود شنیدم، حدیث از نبی مرا کسی به من خواند، من شنیدم که نبی من میگفت هر که در این دنیا چشمانش کور است، روز قیامت جمال خدا را میبیند. چی فرق میکند که چشم من کور است؟ چند مدت این دنیا به پایان میرسد، ولی من زندگی ابدی میخواهم، من رضای الله میخواهم. بعد او طفلک 13 ساله میگفت خدا چشم مرا کور کرده، دل مرا بینا کرده است. الله مرا حافظ 30 پاره قرآن گردانیده است. جوان عزیزم، جوان گلی، به هر مصیبتی که غرق هستی پریشان نباش، ولی زمان گریه کن که به معصیت غرق باشی، به شراب، به زنا، به دزدی، به خیانت، به این که پدر و مادر را آزار و اذیت میکنی، از این بترس. پس چی بسیارن مردمانی که امین الان شما بروین به این صحرا، جوانی که نامش محمد است به معصیت، دختری که نامش عایشه هست به معصیت،
جوان که نامش ابوبکر است و معصیت. رسول خدا صلی الله علیه و سلم حدیث 500 ترمذی هست: من ترک الجمعه 3 مرات، کسی که 3 جمعه را ترک می کند و به جمعه اشتراک نمی کند، عذر ندارد، تهاونا بها، از روی غفلت به جمعه نمی آید، فرمود طبع الله علی قلبه، الله قلب را مهر میکنه. ای عزیزی که تا ایدم خیلی جمعه است تو ترک شده، اگر میدانی که جمعه زیاد را نخواندی، توبه بکن. خدایا معذرت میخواهم، خدایا مرا ببخش، خدایا من نفهمیدم، اشتباه کردم، خدایا درک نداشتم. پروردگار الان هم اگر تو رو برگردانی من نیستم، و خدا قسم اگر الله از من رو برگردانه من اینجا نمیبینیم شما، اگر شما رو برگردانیده شد اینجا دیده نمیشوید. این لطف حضرت حق است. یک بار بگو الله اکبر. این لطف پروردگار است که نصیب ما تو شده. حضرت کعب الاحبار رحمت الله علیه فرمود اگر یک کاسه از آتش را بنوشم برای من محبوب تر است از این که یک کاسه از شراب را بنوشم. اگر آتش بخورم به من محبوب تر است از این که جام شراب را بخورم. آنقدر از شراب متنفر هستم. بعد فرمود اگر شراب بنوشم به من محبوب تر است از این که یک جمعه را ترک کنم. الله اکبر. بعضی ها شاید بگوین من خود شراب نمیخورم. برادر جمعه ترک کردی، بله از شراب خوردن بدتر از گناهش. گفت اگر من جام شراب بنوشم به نزد من محبوب تر است از این که جمعه از پیش من برود. بعد فرمود اگر جمعه را ترک کنم محبوب تر است از این که به جمعه بروم مسلمان را اذیت کنم، از سر شانه های مردم تیر شوم. در بسیار جاها این در نظر گرفته نمیشه. بسیار مسلمان ها وقتی داخل مسجد میشه از شانه های مردم تیر میشن. این چقدر خطرناک است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که از شانه های مردم تیر میشه که به صف اول و دوم برم، در حالی که به هر وقت جایی که رسید اونجا باید بنشینه، گویا یک پل از جهنم برای خود گرفته است. شاید تا ایدم شما عزیزان نمیفهمیدید. الله معاف بکنه کل ما و شما را. اما بعد از این خیلی زیاد تلاش بکنیم آزار و اذیت به هیچ مسلمان نرسانیم. کسی که روز جمعه رسول الله علیه و سلم میفرماید کسی که روز جمعه غسل میکند، چون غسل جمعه آنقدر تاکید فرموده پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم که حافظ ابن قیم جوزیه میگه تاکید از تاکید وجوب وتر بالاتر است. تاکید غسل جمعه بالاتر است تاکید وجوب وتر است. یعنی وتر، نماز وتر واجب است، هیچ کسی ترک نمیکنه. رسول خدا آنقدر به غسل جمعه تاکید فرمودن که بالاتر از تاکید وجوب وتر. فرمود کسی که غسل میکند و خوشبویی استعمال میکنه، مسواک میزنه، حرکت میکنه به طرف مسجد، کسی را آزار و اذیت نمیرسانه، از سر شانه های مردم تیر نمیشه، به صف اول نزدیک به امام مینشینه، در وقت خطبه به امام مینشینه. فرمود به هر قدمش 1 سال روزه و 1 سال قیام شب را خدا نصیبش میگرداند. 1 سال ثواب روزه، 1 سال ثواب قیام شب را الله نصیبش میگه. عادت ای جوان عزیزی که در این مجلس حضور داری، بناز. ضرار ابن مره خبر میداد محمد ابن سوقه را که امروز روز جمعه است بیا. محمد می آمد، هر دو پالو هم می نشستند، شروع می کردن به گریه کردن. چرا گریه؟ چرا روز جمعه باید گریه؟ شاید سوال پیش شود که جناب مولانا تو خوبی چرا؟ وقتی که اینجا زیاد گریه کردی مخند، اینجا که مشگان تو گریان است در فردا، اگر ریزی در اینجا اشک خندان است در فردا. اینجا زیاد گریه کن که جنت باز خندش زیبا هست، هیچ تکلیف نداره. گریه میکردن تا آخر روز گریه میکردن. چرا؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید وقت صبح طلوع فجر میشود، طلوع فجر میشود آفتاب، بعد طلوع شمس میشود آفتاب بلند میشود، غیر از انسانها و جنیات تمام پرندگان
تمام مخلوقات خدا غیر انسان ها و جنیات همشان به گریه و ترس هستند که مبادا قیامت برگزار شود، مبادا قیامت برپا شود. چرا؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید در آمد به دنیا، حدیث بخاری است، و فیه تیب علیه، در همین روز جمعه الله توبه حضرت آدم را قبول کرد. گفت الله اکبر. من تو خولادش هستیم توبه کنیم الله قبول نمیکنه. حضرت آدم هم خطا کرد، اشتباه کرد، الله توبهش را قبول کرد. روز جمعه بود. ان شاء الله جل مجدود توبه من تو را هم قبول میکند. عزیز من، و خدا وقت جوان توبه میکند، اون زمینی که دوجه توبه کرده اون زمین مبارک میشه. یک جوان شب اگر ما تسلیم رسول الله شویم با ما چطور میکنه؟ ابو لبابه با انگشت خود اشاره کرد که گلونتان را میبره، گلونتان را رسول خدا میبره، کلتان به قتل میرساند. به مجردی که اشاره کرد تا هنوز در زمین نشسته نبود، یعنی تا هنوز ننشسته بود که یک بار متوجه شد که خیانت کرده به رسول خدا. راز پیامبر بزرگوار اسلام را فاش کرد. مستقیما از جای خود بلند شد، دیگه آتش در درونش شعله ور شد. آمد خانه نرفت، نزد رسول خدا هم نرفت، فهمید که خیانت بزرگ مرتکب شده است. خیانت به الله، خیانت به رسول الله جل جلاله، رسول الله صلی الله علیه و سلم. بزرگترین گناه به پیشگاه خداست کسی که به پیامبر بزرگوار خیانت بکند. آمد داخل مسجد، به یک ستون مسجد خود را محکم بسته کرد. این را میگن توبه کردن. همه تو عزیز من توبه بکن، ببینی قدر مبارک میشه توبه تو. الان برات میگم که چطور مبارک میشه. در همین ستون خود بست کرد، به رسول خدا خبر رساندن که یا رسول الله، ابو لبابه خود را به یک از ستونهای مسجد محکم بسته کرده، خیانت کرده به شما. رسول خدا صلی الله علیه و سلم ناراض شدن، ناراحت شدن که چرا ابو لبابه خیانت کرد. و خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، سیرت ابن هشام میگه 20 شبانه روز در ستون بسته بود. 20 شبانه روز در ستون مسجد بسته بود. فقط وقت نماز دستانش را باز میکردن، دخترش و در روایت دیگر زنش میآمد دستش را باز میکرد، میرفت نماز میخوان، پس دوباره میآمد به ستون مسجد خود را محکم بسته میکرد. برش گفتن عذر بکن که شاید رسول خدا شفاعت خواهی بکنه تو را ببخشد. گفت نه، تا پروردگار عالم توبه مرا قبول نکند و رسول خدا با دستان خود را مرا باز نکند، من از ستون خود را رها نمی کنم. در ستون مسجد بسته بود. قبول کردیم. رسول خدا تشریف می آورند به مسجد، میبینند که ابو لبابه 7 شبان روز چیزی نخورده بود، ضعیف و زار شده بود. چه بنده های عجیبی بودند، چه بنده های عجیبی بودند، چقدر الله را دوست داشتند. رسول خدا آمد با دستان مبارک نازنین ریسمان ابو لبابه را باز کرد. اشکای ابو لبابه جاری بود، دستانش با دستان مبارک ریسمانش باز کرد. و خدا قسم آنقدر این توبه مبارک توبه بود که الان حاجی صاحبایی که در مدینه الرسول میروند، یک ستون به نام ستون ابو لبابه اونجا هست. علما میگویند هر که برود به پیش ستون ابو لبابه از هر گناهی که توبه کند الله میبخشد. توبه یک بنده خدا زمین را مبارک کرده است، ستون را مبارک کرده. در همون محل خاص هر کی برود توبه کند خدا توبهش را قبول میکند. پس عزیز گرامی، این روز مبارک که روز جمعه است جایگاه بسی رفیع دارد، نمی شود. و یا راجح ترین قول همی است که بعد از عصر تا شام هر که هرچی از خدا بخواهد الله جل مجدود دعای از را میپذیر است. صالح موری رحمت الله علیه یکی از اولیای الهی است. او روز جمعه که میشد از خانه خود صبح وقت بیرون میشد، صبح وقت بیرون میشد، تا این که چون تبکیر لصلات الجمعه سنت است، یعنی از آغاز روز آمادگی برای نماز جمعه سنت است. کسی که میگیرد این بزرگوار صبح وقت از خانه بیرون میشد تا به مسجد جامع شهر برود، اونجا نماز بخواند.
صبح وقت حرکت میکرد که برای نماز اول نفر وارد مسجد شود. پیش از نماز صبح بیرون شد، آمد در مسیر رایش به قبرستان سر خورد. گفت شب خیلی تاریک است، مقدار در این کنار قبرستان استراحت میکنم، بعد با حرکت میکنم. آمد در کنار چیزی برش نمید، تنها با دل پر از حسرت میخواست که داخل قبر شود که در عالم خواب است. برش گفتم جوان تو انتظار چی را میکشی؟ چرا قدر غمگین هستی؟ گفت طبقه‌ای که شما میبینی به اینجایی که آمد به سر قبرستان، این دعاهایی است که بندگان خدا به مردگان خود میکنند. خاط است، نمازهای نفلی هست، روزه ها هست که میگیرن ثواب. بچه زنا میکنه، مادر انتظار فرزندایی هستن که 20 سال شده یک بار نگفته پروردگارا مادر مرا ببخش، بیبی مرا ببخش، بابای مرا ببخش. او بیچاره با دل پر از حسرت باز از پیشش پرسان کردم مادر جان کدام فرزندی که در آغوشت بزرگش کرده باشی داشتی؟ میگه که آه سرد از درونش برآمد. گفت بله فرزندم، من یک پسر داشتم که بسیار دوستش داشتم، از سینه های خود به او شیر دادم، آغوش من سبب آرامش اون بود، ولی سالها وفات کرده. صالح نوری میگوید ای مادر از همون فرزند بیچاره و بیکس تو پیام دارم. به تو چه پیام داری؟ گفت فرزند تو بسیار خار است در داخل قبر، دعا نمیکنه و تو هم فراموشش کردی. میگه موری میگوید هفته بعد آمدم باز در همین قبرستان خوابیدم، دیدم که در خواب باز قبرها شگاف شد. این جوان بسیار به خوشحالی نزدیک من آمد، به من گفت خدا تو را رحمت بکند. من خواست او تلاش میکنه یک چیزی به دستش بند شود که از این آب بیرون شود، مثل غریق متقوت است، یعنی غریقی که داخل شده صدا میزنه مرا نجات بده. کسی که داخل قبر رفته است همین قسم است، ینتظر دعوتا من الاخ. میگه او انتظار یک دعای رفیق خود را میکشه. چی رفیقایی داشتیم ما که فعلا نیستن، ولی یک بار آیا در حقش دعا کردیم؟ اگر امروز در حقش دعا الله اکبر، او را از عذاب قبر نجات میده. کسی که روز جمعه یا شب جمعه میمیره از عذاب قبر الله نجاتش میدهد. این قدر فضیلت دارد. محمد ابن واصع رحمت الله علیه، حافظ ابن قیم جوزیه در زاد المعاد می آورد که روز شنبه پیش از آفتاب طلوع آفتاب به قبرستان میرفت. برش گفتیم که چرا شو روز دوشنبه و پنجشنبه به قبرستان نمیری؟ گفت امیر روزی که صبح شنبه هست به قبرستان میروم به خاطر که قبرها میدانن، اهل قبر میدانن که به زیارتش آمده است. گفتم از کجا؟ گفت به برکت روز جمعه، به برکت روز جمعه. پس هر کی به زیارت قبرها روز جمعه می رود، در حدیث ثابت است کو اهل قبور اهل قبر می داند چی کسی او را زیارت می کنه، چی کسی به زیارت او آمده. پس عزیز دل این روز جمعه اشکالی ندارد، تو خدا تماشا بکن، سفر بکن، رسول خدا هم به سیاحت می رفت. اما چی بدبخت از اون انسانی که نماز جمعه نخوانده، کجا رفتی؟ در فلانی جای تفریح دارم، فلانی رفتم، فلانی جای برای سیاحت میروم، فلانی جای دیگچه پزانی داریم. نه عزیز، الله تعالی عنه فرمود هر که اول در مسجد میرود روز جمعه، او اول کسی است که به پیش پای پروردگار نزدیکتر و نزدیکتر می نشیند. پس روز ملاقات خدا است. پس عزیزای دل کنیم بسیار وضعش خراب است. او بیچاره میگه هر در را که زدیم کسی برای ما باز نکرد و هر کسی گفتیم نه کسی به ما قرض داد نه کسی به ما کمک کرد. پس او بیچاره از راه بسیار دوری نمیجا آمد. الحمدلله جماعت خیلی کثیر است، 20 افغانی بتون خیلی پول میشه. خداوند شما را خیر بده. بهترین صدقه روز جمعه هست. ما پیشتر گفتم که برای مرده های خودتان هر کدام ما یک کسی داریم، کسی مریض دارد، صدقه دفع بلایی که در شهر و بازار میگره، میگه صدقه دفع بلا. این سخن از اینا نیست، این سخن رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. رسول خدا میفرماید هیچ دیوار محکمتر از دیوار صدقه نیست. بلا از هر دیوار رد میشود ولی از دیوار صدقه رد نمیشود. خدا ان شاء الله دمو ابو نصر
پارسای بلخم جنازه جنازیش خوانده میشه. در حق از او هم دعا بکنین عزیزای گرامی. دیگه عزیزای هم تماس کشیده نزدیک شهرها. یک جوان از روسیه تماس کشیده، خودش از تاجیکستان است. او در اونجا حفظ قرآن میکنه خودش جوان. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد ظالمين من أنصار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الهی پروردگار عالم، ای کریم مهربان، ای رحمان، از نیکویی بخشش و پرده پوششت ما را محروم مگردان. الهی ابر رحمتت را بر سر گناهانمان بینداز. الهی ما بباران. الهی پروردگارا، ما بندگان تو در یک محل و جای جمع شدیم که خانه تو است. یا الله ما به در تو آمدیم. یا الله گریه کردن جوانان. یا الله تا این دم 2 ساعت و 3 ساعت انتظار کشید. تو مصدر هستی، ما به در تو آمدیم. یا الله این بندگان به در تو آمدن. یا الله اگر در میان ما شرابی از پروردگار توفیق نصیبش بگردان. یا الله اگر در میان ما زناکار است توفیق نصیبش بگردان. یا الله اگر در میان ما بی‌نماز است توفیق نصیبش بگردان. یا الله اگر در میان ما پدر و مادر آزار است توفیق نصیبش بگردان. یا الله اگر در میان ما ظالم و رشوتخور است توفیق نصیبش بگردان. یا الله اگر کسی است که 20 سال نافرمانی تو را کرده، یا الله الان توبه میکند، پروردگار قبولش کن. یا الله ما به در تو آمدیم. یا الله قدر گناه کردیم که وقتی به گناهان خود نگاه میکنیم ناامید میشویم. یا الله ولی وقتی زمان به رحمت تو نگاه میکنیم، به فضل تو، به کرم تو، به لطف تو، به عنایت تو، به الطاف تو نگاه میکنیم. یا الله امیدوار میشیم. یا الله دستان ما رو خالی برنگردان. یا الله عزیزانی که مریض دارن شفای عاجل نصیبشان بگردان. یا الله فرزندان ما را فرزندان دیندار بگردان. یا الله از این میترسیم که روز قیامت آویزه گوشت ما و آویزه گردن ما شود، فرزندان ما را به سمت جهنم بکشاند. یا الله دختران ما را با حیا و با عفت بزرگ کن. یا الله تو کریم هستی. یا الله تو کریم هستی. یا الله تو رحمان هستی. یا الله تو رحیم هستی. یا الله تو هیچ کس را از در نومی نکردی. قوم یونس نافرمانی کردن، عذاب خود را دادی، وقتی گریه کردن عذاب را دفع کردی. یا الله، یا الله نبی مکرم که پیش تو محبوب است. یا الله رسول الله که پیش تو محبوب است. یا الله اینمی امت بیچاره امت رسول الله هست. یا الله گریه های رسول الله را با بخشش امتش شاهد بگردان. یا الله اگر ما را ببخشی کی است که تو را بگوید نبخش. یا الله اگر ما را ببخشی کی است که تو را بگوید نبخش. یا الله اگر ما را نبخشی که قدرت که تو را بگوید ببخش. یا الله تو خودت لطف کن، خودت کرم بکن. یا الله مریضان اهل اسلام شفای عاجل نصیب بگردان. یا الله مریضی مرا هم که تو خودت کریم و مهربان هستی، به برکت دعای بندگان شفای عاجل نصیب بگردان. یا الله مردگان ما که همه امید دعا دارن، یا الله همه ایشان را غریق رحمت خویش بگردان. یا الله هر عزیز مشکل دارد، بعض قرضدار هستن، گفتن دعا کنیم قرض خلاص شود. یا الله از خزانه های غیب خودت قرض مسلمین و پروردگار را بپرداز و تمام کن. یا الله عزت و سربلندی و سربلندی را به این امت برگردان. یا الله تو کریم و مهربان که دیدار در روز جمعه میسر میشود. یا الله بندگانت در روز جمعه فریاد میکنند. یا الله تا دیدار تو نصیبشان شود.
یا الله زیدان خود ما را بی نصیب بگردان. زیدان ابو دجانه صحابی رسول خدا صلی الله علیه و سلم، عبدالرحمن صفوری در تاریخ خود می نویسد این داستان را که رسول خدا صلی الله علیه و سلم هر وقتی که سلام دور می دهد ابو دجانه در صف است. همین که سلام برمیگرداند در نماز صبح میبیند که ابو دجانه از جای خود بلند میشود و میرود. چندین شبانه روز پیامبر صلی الله علیه و سلم متوجه ابو دجانه است که بعد از نماز متصل از مسجد بیرون میشود. یک وقت ابو دجانه را پیامبر ما صلی الله علیه و سلم استاد میکند: ای ابو دجانه، تو دوست نداری که نیازت را به خدا بگویی و خداوند نیازهای تو را برآورده بگرداند؟ ابو دجانه گفت: فدایت شوم یا رسول الله، من دوست دارم که خدا تمام نیازهای من را برآورده کند. چرا؟ من که محتاجم، من عبدم، من فقیرم، من نیاز دارم که الله حاجات من را برآورده بکند. رسول خدا فرمود: ای ابو دجانه، چرا هر روز سریعتر بعد از این که سلام دور داده می شود از مسجد بیرون می شوی؟ ابو دجانه اشک از چشمانش جاری می شود: یا رسول خدا، من همسایه‌ای دارم یهودی هست. ای پدران، بیاییم که بیدار شویم. اول خدا مرا بیدار بگرداند، یا الله به ما فرزندان صالح نصیب بگردان. گاهی وقت باور بکنید وقتی در خلوت می نشینم به خود نگاه می کنم، به گناه خود نگاه می کنم، به حرکات خود نگاه می کنم. از این می ترسم که فردا فرزند من کسی نشود که سنگ به دین رسول خدا بزند. فرزند من فردا کسی نشود که ظالم و خونخور و صفاک و وطن فروش دین فروش شود. من همیشه دعایم این است: یا الله، به گناهان من فرزند من را دچار نکن. ای پدر، به خدا قسم امروز دین رسول صلی الله علیه و سلم بیکس شده. الان لحظات بعد برایتان میگویم که ما امروز به دین رسول الله چی کار میکنیم. دعای من همیشه همین است که یا الله، من خیلی گناهگار هستم، هیچ لحظه و دقیقه نگذشته گناه نکرده باشم. خدایا انتقام مرا از فرزندم نگیر. با این انگیزه در قلب من و تو بیدار شود. ابو دجانه میگوید: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، فدایت شوم، من همسایه یهودی دارم. اون چند تا درخت خرما دارد، شاخه های درخت خرمای همسایه در طرف خانه من کشال است، آویزان هست. یا رسول الله، شبها باد می شود و شمال می شود، چند تا خرمای همسایه داخل حویلی من می افتد. من صبح وقت می روم، همین که نماز خواندم به ترس و لرز نماز را می خوانم و زود حرکت می کنم، چون دوست ندارم نماز پشت شما را ترک کنم، نماز جماعت را ترک کنم. اما از این می ترسم که فرزندان خرد من، خردسال من، صبح وقت بیدار شوند از اون خرماها بخورند. من از این می ترسم که فرزند من صبح وقت بیدار شود برود از اون خرماهای همسایه من که حرام است از اون تناول کنن. از این می ترسم یا رسول الله، از این می ترسم که فرزند من حرام بخورد. الله اکبر. بعد از این کلام ابو دجانه میگوید: یا رسول الله، یک روز رفتم صبح وقت، فرزند من بیدار شده بود، طفل خردسال، رفت یک تا خرما را برداشت، داخل دهنش انقریب بود که اون را قرد بکند. من انگشت انداختم از کامش کشیدم، اون گریه کرد. بعد من به فرزند خرد خود گفتم که پسرم، آیا تو دوست داری که روز قیامت پدر جان در پیشگاه پروردگار عالم شرمنده و خجالت و سرافکنده استاد شود که فرزندش حرام خورده ولی پدر دیده و حرف نزده است؟ اینها بودن که تاریخ سازان به دنیا آوردن، اونها بودن که اسلام را به کره و گوشه و اکناف زمین رساندن. اینها بودن که در کنار رسول خدا استاده بودن. اینها بودن که فرزندان تربیه کردن که تا جان هزینه میکردن تا رضای الله به دست بیاورن. داستان معاذ و معوذ را خب بارها شنیدین شما. در غزوه بدر عبدالرحمن ابن عوف میگوید: من در صف استاده بودم، آرزو داشتم، شوق داشتم که ای کاش امروز دو مرد قوی در کنار من می بود که بازوی من می شد، من به دشمن اسلام ابو جهل و به دشمنان اسلام حمله می کردم، چند تا کافر را به جهنم می فرستادم.
ولی چی کنم که 2 طفل در کنار من استاد است. در یک طرف عبدالرحمن ابن عوف معاذ استاد است، در طرف دیگهش معوذ استاد است. یکیش 14 سال سن دارد، دیگرش 15 سال سن دارد. حضرت معاذ فرزند عمرو است، حضرت معوذ فرزند افراح است. 2 پدر، هر 2 مسلمان، ولی یک پسر 15 ساله، یک پسر 14 ساله در صف مجاهدین اسلام در روز بسیار خطرناک که غیر از خون چیز دیگر دیده نمی شود. عبدالرحمن ابن عوف میگوید من به این 2 طرف خود نگاه میکردم که این 2 پسر خردسال به من هیچ کمکی کردن نمیتواند. بعد از لحظات یکی از این تفلک ها، از این بچه های نوسن به من نزدیک شد، به گوش من یک چیز گفت کاکا جان ابو جهل را میشناسی؟ حضرت عبدالرحمن ابن عوف میگوید من تعجب کردم، گفتم پسرم ابو جهل را چه میکنی؟ گفت کاکا جان ابو جهل را به من نشان بده که به من خبر رسیده که اون به ساحات مقدس پیامبر من توهین کرده. کاکا جان به من خبر رسیده که ابو جهل به رسول خدا دشنام داده است. من تصمیم گرفتم یا امروز ابو جهل را به جهنم میفرستم یا خودم شهید میشوم. الله اکبر. اینها چه کسانی بودند؟ بعد از لحظات عبدالرحمن ابن عوف میگوید انرژی گرفتم، توان گرفتم. جوان دیگر به من نزدیک شود، تفلک دیگر معوذ، کاکا جان ابو جهل را ندیدی؟ چه کار میکنی با ابو جهل؟ کاکا جان به من خبر رسیده که ابو جهل به محمد توهین کرده است، به رسول خدا توهین کرده است. من تصمیم گرفتم یا امروز او را به درک واصل میکنم یا خود را شهید میگردانم. میگه در همین اثنا که این 2 از من سوال میکرد، نگاه من به ابو جهل افتاد که او صفهای مشرکین و کفار را آماده میکرد در جنگ. میگه برشان گفتم که فرزندان من، اون کسی را که طلب میکنین ابو جهل دشمن خدا و دشمن نبی ما محمد صلی الله علیه و سلم اون است. میگه با مجرده که گفتم ابو جهل اون است، هر 2 شمشیر را کشیدن، الله اکبر گفته حمله کردن. یکی آمد به اسب ابو جهل حمله کرد و دیگر به ساق پای ابو جهل زد، اسب به زمین افتاده هم ابو جهل. در همین اثنا معوذ میگوید من نزدیک شدم به ابو جهل، ضربه دیگر زدم که فرزند ابو جهل اکرمه از راه رسید، شمشیر محکم به بازوی من زد. جوان 15 ساله است، فدایت شوم ای معوذ، این چه محبتی بود که تو به نبی ما محمد صلی الله علیه و سلم داشتی. امروز جوان مسلمان با گیم پاپجی تیر به محمد میزند. من دقایق بعد میگویم این گیم پاپجی چی کار میکند. معوذ میگوید شمشیر آمد به شانه من خورد، شانه من جدا شد، فقط به پوست بند مانده بود. من با 1 دست شمشیر به دستم می جنگیدم، دیدم که این دست نمیگذارد من بجنگم، دست خود را زیر پای خود کردم، جدا کردم، دور انداختم، با 1 دست شمشیر می زدم در راه خدا. عزیزان من 15 سال دارد معوذ، من و تو چند سال داریم؟ ای جوان عزیز، من و تو چند سال داریم؟ چه خدمتی به دین محمد صلی الله علیه و سلم کردیم؟ امروز از هر طرف تیری به دین محمد صلی الله علیه و سلم میخورد. من این را گفتم اگر پدر خوب، پدری که با خدا تعلقش را جور کرده، پدری که با خدا ارتباط برقرار کرده، پدری که تمایلش به الله است، پدری که تعامل دارد به الله، مادری که ارتباطش به الله جور است، اون فرزند معاذ معوذ تربیه میکند. عزیز من از ماست که بر ماست. دوم کسی که باید اصلاح شود پدرجان است. پدر یکی از علما صحبت میکرد، من در کنار یک پدر استاده بودم، اون پدر فرزند خود را طلب کرد، پسرم بیا. من نزدیکش استاده بودم، پسر آمد، من از پیش پسرش پرسان کردم اسم چیز؟ گفت اسمم محمد است. اسمم محمد است. بعد از لحظات پدر پول از جیب خود کشید، به فرزندش گفت محمد این پول را بگیر، برو در سوپرمارکت یک قوطی سیگرت بیاور. چه توقع میکنیم از این که نامش رو محمد گذاشتیم؟ پول به دست فرزند میدهد، برو
یک تا فیلم خریده بیا. پول به دست فرزند میدهد برو مانستر خریده بیاور که 10% الکل مخلوط است به اون. پول به دست فرزند میدهد که برو قطعه خریده بیاور که ورق بازی بکنیم. چه توقع داریم از این فرزند که در آینده چه شود؟ پول به دست فرزند میدهد که برو فیسبوک خود را فعال کن، برو اینترنت خود را فعال بکن. این چه محبتی است که ما به فرزندان خود داریم؟ عزیزان من، اگر پدر اصلاح شد فرزند اصلاح می شود. هرچه ما هستیم فرزند ما همان است. بنابراین دوم کسی که باید صالح شود تا فرزند صالح شود، دوم کسی که باید سالم شود تا فرزند سالم شود، دوم کسی که باید با دین شود تا فرزند با دین شود، اون پدرجان است. پدرجان حضرت مریم، حضرت رابعه 6 سال سن دارد. وقت پدرش غذا می آورد، حضرت رابعه پرسان می کند پدرجان این غذا را از کجا آوردی؟ این را از کجا به دست آوردی؟ پرسان می کند پدر حضرت رابعه 6 سال سن دارد، از پیش پرسان می کند برای چه هر روز از من پرسان می کنی غذا را از کجا آوردی؟ پدر جان من نمیخواهم غذای حرام بخورم. پدر جان اگر از گرسنگی بمیرم من غذای حرام نمیخورم. سبحان الله. سلطان بایزید بستام پیر اولیا هست. از پدران فرزندان ولی میشوند، از پدران فرزندان عالم میشوند، از پدران فرزندان مجاهد میشوند، از پدران فرزندان محبت الله و رسول کسب میکنند، چون آینه ایشان هست، چون در کنار پدر و مادر بزرگ شده. این دشنام هایی که بچه های ما در شهر و بازار میدهد از آسمان برشان القا شده؟ از آسمان گرفتن؟ نه، از دشنامی که پدر به مادر داده یاد گرفتن. مکتب دشنام، پهنتون دشنام، سیمینار دشنام در داخل خانه ایشان هست. هر لحظه پدر با مادر در افتاده، گاهی وقت به مادرش حمله می کند، گاهی وقت به خواهرش حمله می کند، گاهی وقت به خود زن حمله می کند با کلمات بسیار خطرناک. فرزند دو کار می کند، یک عادت می گیرد، دوم انتقال می دهد. موضوع صحبت از رحمت الله ناامید مباش. یک بار بگوین الله اکبر. ای عزیزی که همیشه گناهانت رنجت میده، پیش وجدان خود خجالتی و به فکر هستی که آیا خدا مرا میبخشه یا نمیبخشه. این موضوع رو امروز گوش بکن. ای عزیزی که تا امروز نماز نخوانده بودی، امروز میخواهی توبه کنی، این موضوع را خوب گوش بکن که دلت پر از رحمت شود و دعا بکن که ای خدا مرا از خانه خود امروز قسمی بیرون بگردان که ذره گناه در وجود من باقی نماند. این گونه از خدا بخواه. دوستان من، شیرین‌ترین موضوع همین است، عزیزترین موضوع همین است. وقتی از رحمت صحبت میکنی دل آدم تبخیر میکنه. دوست داره آدم که خوب گریه کنه. گریه کن تا که خندان شوی. وقت آیه از آیه های قرآن نازل می شود، آیه 156 از سوره اعراف است. بسم الله الرحمن الرحیم ورحمتی وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. وقتی آیه نازل شد، رئیس المفسرین حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه می فرماید که ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد. ابلیس شیطان وقتی این آیه را شنید خوشحال شد.
گفت که پروردگار عالم مرا هم مورد رحمت خود قرار میدهد. ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد، گفت مرا هم خدا میبخشد. چرا؟ در این آیه الله میفرماید و رحمتی وسع کل شیء، رحمت من همه اشیای عالم را شامل می شود، همه مخلوقات را در بر می گیرد. شیطان گفت من هم یک شیء از اشیا هستم. یهود و نصارا وقتی این آیه را شنیدن خوشحال شدند، گفتند ما را هم رحمت پروردگار عالم شامل می شود. ولی جز بعدی آیه که نازل شد شیطان ناامید شد. خداوند ناامیدش بگردانه. او بعدیش چی است؟ فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الله میگه این رحمت واجب کردیم. عزیزای ما خوب گوش کنیم، این رحمت واجب کردیم برای پرهیزگاران، برای متقیان، برای توبه کنندگان، برای دهندگان زکات، برای آنانی که به آیات ما ایمان آوردند. وقت شیطان شنید ناامید شد، گفت من خب پرهیزگار نیستم، من خب به آیات پروردگار ایمان ندارم. ناامید شد. یهود و نصارا گفتند که ما امیدوار هستیم، چرا ما هم به آیات خدا ایمان داریم، تورات و انجیل است، زکات هم میده، پرهیزگار هم هستیم. ولی الله جل مجدو آیه دیگر نازل میکند که فقط امت محمد باقی میماند. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. فدایت شوم ای محمد صلی الله علیه و سلم. الله چی میگه در این آیه؟ این رحمت برای کسی واجب کردیم که او به پیامبر من، به محبوب من، به نبی من ایمان بیاورد. این رحمت برای کسی است که به محمد صلی الله علیه و سلم ایمان بیاورد و پیروی بکند. بعد یهود و نصارا ناامید شدند. الان فقط امت رسول خدا به رحمت باقی مانده است. عزیز من، دوست گرامی من، جوان دوست داشتنی، پدر بزرگوار، مادر گرامی، این حدیث را گوش کن، چقدر جالب و شیرین است. بیا خود را به رحمت پروردگار آماده کن. حدیث امام بخاری است. رقم حدیث 6000 است. چند است؟ یادش کدامتان نمیره. رقم حدیث 6000. هر وقتی که درد فشارت آورد، هر وقتی که غم فشارت آورد، هر وقتی که تکلیف و رنج فشارت آورد، هر وقتی که مریضی پسرت فشارت آورد، هر وقتی که کوری چشم فشارت آورد، هر وقتی که درد پا و کمرت فشار آورد، هر وقتی که مصیبت ها دروازه های برویت باز شد، حدیث 6000 بخاری را فراموش نکن. فقط بگو خدایا من امید به حدیث 6000 بخاری دارم. پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم حدیث را از پروردگار عالمش نقل میکنه. الله جل مجدوه می فرماید الله اکبر، الله می فرماید جعل الله الرحمة 100 جزء. من رحمت خود را 100 جز گردانیدم، من رحمت خود را 100 بخش گردانیدم. بسیار عزیزان به من تماس میگیرند که جناب مولوی صاحب اینقدر گناهی بزرگ دارم که شرم میآید به شما بگویم، من الله میبخشد. این حدیث را گوش کن عزیز من، این حدیث را گوش کن که دلت پر از امید شود و شک در دلت باقی نماند که پروردگار عالم قطعا من و تو را میبخشد. فرمود جعل الله
الرحمت 100 جزء، الله رحمت را 100 بخش گردانیده، 100 جز گردانیده است. فامسک عنده 99، 99 بخشش الله به نزد خود ذخیره کرده است. 99 بخشش الله به نزد خودش ذخیره کرده. و انزل فی الارض جزءا واحدا، الله تمام مخلوقات را خلق کرد، این دنیا را خلق کرد، از 100 جز 1 جزء رحمت را به دنیا فرستاده است. 1 جزء رحمت به دنیا فرستاده شده. به همون 1 جزء مادر پسر خود را دوست دارد، به خاطر همون 1 جزء پدر پسر خود را دوست دارد، حیوان جوجه خود را دوست دارد، پرنده جوجه خود را دوست دارد. تمام دنیا به همون 1 رحمت منور است. و می فرماید ای محمد صلی الله علیه و سلم 99 جزء دیگه برای امت تو در روز قیامت. 99 جزء دیگه برای امت تو یا رسول الله در روز قیامت باقی هست به نزد من. این 1 تا جزء دنیا را میگیرم، در کنار 99 جزء دیگر قرار میدهم، 100 جزء را به امت محمد صلی الله علیه و سلم. این خوب کافر داده نمیشه، خوب کافر داده نمیشه. یحیی ابن معاذ رازی وقتی حدیث برش رسید، سر خود به طرف آسمان بلند کرد، گفت خدایا تو که 1 جز فرستادی در دنیا، به این 1 جز چقدر ما را اکرام کردی، به همین 1 جز ما را مؤمن خلق کردی، به همین 1 جز ما را امت محمد صلی الله علیه و سلم خلق کردی. یا الله 99 جز دیگه ذخیره است، آیا کسی از بندگانت هست که ناامید شوند خدا مرا نمی بخشد؟ کسی هست؟ نه، هیچ کس. به 1 جز این همه رحمت، به 1 جز این همه مهربانی، وقتی که دستت بلند میکنی همون لحظه جوابت میگیری، وقتی گریه میکنی همون لحظه جوابت را میگیری. فقط بی‌وفایی از طرف الله یا از طرف موتو. ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، ما از خدا گم شده ایم و ما را میپاله. ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، چو ما نیازمند گرفتار آرزو. گاهی به برگ لاله نویسد پیام خویش، گاهی درون سینه مرغان پیام اوست. پشت ما میگرده الله، دنبال ما الله میگرده. به شرابی میگه بندیم به حلال راضی نشدی که به دنبال حرام هستی. به بینماز میگه از نماز من چی بدی دیدی که نمیخوانی؟ از در رحمت من چی بدی دیدی بنده ام که فرار کردی؟ وقتی از 100 تا جز 1 جزش در دنیا فرستاده، من و تو را اینقدر عزیز کرده. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. 1 بار بگو الله اکبر. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. ما را امت محبوب ترینش و عزیزترین نبی خود قرار داد و بعدش اعلان کرد ای بشریت بدانین قسمی که پروردگارتان رحمان و رحیم است، همین نبی که به شما فرستادم و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، این پیامبر من رحمت است برای عالمیان، محمدم برای شما رحمت است صلی الله علیه و سلم. خب پس به هیچ کس یأس و ناامیدی باقی نماند. درون کلگی پر از امید شد که الله جل مجده ما را می بخشد و رحمت از او بی پایان است. یک حدیث می آید، گرچه از لحاظ تکنیکی حدیث کم مشکل داره، ولی به هر صورت داستان عجیب داره این حدیث. مرد در بنی اسرائیل
جبریل امین این خبر را به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسانید. یا رسول الله، حدیث را مستدرک حاکم ابو عبدالله حاکم نیسابوری رحمت الله علیه می آورد. مرد در بنی اسرائیل 500 سال عبادت الله کرد. چند سال؟ 500 سال. در کجا عبادت میکرد؟ در میان دریای خدا یک جزیره خشکی، یک کوهی که 30 در 30 در حدیث میآید 30 ارتفاع داشت، 30 تا درازی و عرض داشت. سر همین کوه پروردگار را عبادت میکرد. الله جل مجدوه به فضل و کرم و مهربانی و لطف خود یک چشمه از آب شیرین در این کوه که تمام دریا شور بود، یک چشمه شیرین که به اندازه یک انگشت آب از او بیرون میشد و این بنده خدا از او آب شیرین استفاده میکرد. در پایین کوه الله یک درخت از انار رویانید که هر روز یک دانه انار میداد و یک تا انار ثمره هر روز این درخت بود تمام سال. و این انسان پایین میشد، همین عابد از این انار استفاده میکرد، پس میرفت و بالای کوه به عبادت خدا مصروف بود. یک روز از خدا خواست پروردگارا، من که بنده تو هستم، 500 سال عبادت تو کردم، یک لطف در حق من بکن خدایا، مرا در حالت سجده جانم را بگیر. در حالت سجده جانم را بگیر خدایا، همین قسم مرا در حالت سجده حفظ بکن از گزند زمین و آسمان که هیچ چیز به من صدمه نرساند و من همین قسم در حالت سجده باشم تا قیامت برپا شود. تا قیامت برپا شود، اون وقت من در حالت سجده سر خود را بلند کنم. الله جل مجده گفت خوب است بنده. در حالت سجده جانش را گرفت. جبریل امین به رسول خدا عرض کرد یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، به من علم این رسیده که روز قیامت همین بنده را خدا به پیشگاه خود حاضر می کند. به پیشگاه خود حاضر می کند، بعد به بنده می گوید بنده ام برو به رحمت من داخل جنت، برو به رحمت من داخل جنت. بنده به الله رو می کند، می گوید خدایا چرا به رحمت تو، چرا به عبادت 500 ساله خودم به جنت نروم؟ من که تو را 500 سال عبادت کردم، باز هم به رحمت تو داخل جنت شوم؟ الله جل مجده به فرشتگان دستور میدهند که ببرین اینو به طرف جهنم. وقتی فرشتگان دست این مرد عابد را میگیرند به طرف جهنم میکشانند، شروع میکند این عابد به گریه و زاری، میگه خدایا به رحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگه نه، اول باید محاسبه شوی، اول باید حساب بدهی. بیا بنده ام نزدیک. وقتی بنده را نزدیک میآورد، الله جل مجده برای بنده میگوید ای بنده ام تو را کی خلق کرد؟ شما با آواز بلند بگویید الله. بنده میگوید خدایا تو. بنده ام به تو کی توفیق 500 سال عبادت داد؟ پروردگارا تو. بنده ام به تو کی چشمه آب شیرین بیرون کرد؟ بنده ام به تو انار را در پایین کوه کی خلق کرد؟ الله. بنده ام وقتی تو خواستی در حالت سجده جانت را بگیرم کی این کار را کرد؟ بنده ام این همه سالها و هزاران سال تیر شد، هنوز تو سالمی و تو سالم سر از سجده بلند کردی، این کار را برای تو کی کرد؟ الله. بعد پروردگار به فرشتگان میگه بگیرین نعمت چشمه که یک چشم به ای دادم. دست به ما و تو داده الله، نه؟ چشم به ما و تو داده. رنگ ها را در دنیا با این چشم خود تشخیص کرده میتانی. این کامره موبایل خوش 80 سال نشده برآمدنش. تو 7000 سال یا بیشتر خدا کامره و بشریت ارزانی کرده که تمام رنگ‌های دنیا را زیبا می‌بیند. هر رنگ مثل خودش،
هزاران رنگ با این چشم تشخیص میدهی. و بگیرین نعمت چشم را در یک کفه ترازی بگذارین و 500 سال عبادت ازیر در کفه دیگرش. 500 سال عبادت را میآورند در یک کفه ترازی میگذارند و نعمت چشم را به کفه دیگر 500 سال عبادت را یک چشم بالا میکند. بعد بنده با سر شکسته و عاجزی خدایا به رحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگوید بنده ام اگر رحمت من نباشد که شما چیز نیستین. رسول خدا صلی الله علیه و سلم را پرسان کرد اصحاب یا رسول الله آیا با عمل خود و با دعوت و تبلیغ و رسالت و نبوت خود به جنت می رویم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه، به رحمت پروردگارم. من از شما پرسان میکنم اگر خدا رحمتش را ذره و لحظه از من و تو بگیرد آیا نابود نمیشه من و تو؟ اگر لحظه پروردگار رحمت خود را بگیرد از مسلمان، از کافر، از مخلوقات خود، فقیه ابولیث سمرقندی میگوید لحظه اگر رحمت خدا از زمین برداشته شود کل جهان به نابودی کشانیده میشود. رحمت پروردگار است. ولی هرگز یک کلام را نگو. کدام؟ هرگز نگو خدا مرا نمیبخشه و هرگز به کس دیگر هم نگو که خدا تو را نمیبخشه. به 2 رکعت نماز خود غره نشو عزیز من. با ریشی که داری غره نشو، با عمامه‌ای که داری غره نشو، به این که سنت میخوانی، نفل و تهجد میخوانی غره نشو. به هیچ کس نگو که خدا تو را نمیبخشه، چرا اگر کل عالم را الله ببخشه کسی میتواند مانی الله شود؟ پس همیشه به بندگان خدا مهربان باش. اگر دیدی یک کس شراب می نوشه بار بار برش گفتی توبه نکرد در حقش دعا کن خدایا فلانی بنده ات را که امت محمد صلی الله علیه و سلم معروف کرخوی رحمت الله علیه را داستانش براتان نگفته بودم، دمون کلیپا هست که روز عید بیرون شد با تمام یارانش و اصحابش، دید که جوانا همه مست هستند، نه به نماز آمدن، مست هستند و یک عده‌ایشان شراب نوشیدن، بر رقص و پاکوبی مصروف هستند. وقتی این جماعه جوانان را دید معروف کرخی، دوستان و یاران معروف کرخی گفت ای بزرگوار دعا کن که خدا اینها را نابود بگرداند. معروف کرخی سر خود را پایین انداخت، بعد از لحظات سر خود را بلند کرد، دیدن که چشمانش پر از اشک است، رو به طرف قبله استاد شد، دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همه انتظار هستند که معروف کرخی دعای بد میکند در حق این جماعت. دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همان قسمی که اینها را در دنیا شاد و خوشحال گردانیدی، پروردگارا به اینها توبه نصیب بگردان و در روز قیامت در کنار رسول الله در جنت شادشان بگردان و روز قیامت در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم اینها را خوشحال بگردان. هرگز نگو به کسی که خدا تو را نمیبخشه تو چی میدانی که خدا او را به جای تو قرار بده، تو را به جای او. بسیاری ها بودن که غرور کردن به 2 رکعت نماز، با 1 شب ذکر، با 3 روز تبلیغ، غره شدن، غرور کردن به دعوت، به تبلیغ، به سخنرانی، به تدریس. الله نعمت را از پیششان گرفته به کسی داده که همیشه به اون سخریه میکردن، همیشه سر او ریشخند میزدن و میگفتن فلانی بیدین است. در میان اصحاب پیامبر کسانی نبودن که شراب خورده باشن؟ بودن. تو چقدر جرمت کلان شد به اندازه وحشی ابن حرب جرمت کلان نمیشه. حضرت حمزه را جگرش را پاره کرد، جگرش را پاره کرد، شهیدش گردانید. سید الشهدا هست، خیلی جرم کلان است. این قلب رسول صلی الله علیه و سلم را زخم کرد، سید الشهدا را شهید کرد، قلبش را بیرون کرد. ولی وقت وحشی ابن حرب میخواست مسلمان شود، ورقه نوشته کرد به رسول خدا صلی الله علیه و سلم، گفت یا رسول الله. وقتی ورقه از مکه برده شد به مدینه و پیش رسول خدا،
در او ورقه نوشته بود یا رسول الله، من میخواهم مسلمان شوم، اما من قتل کردم، من بزرگترین گناه مرتکب شدم، بر علیه شما جنگیدم. آیه از فراز آسمان ها نازل می شود. چه آیه شیرین است، بار بار از علما شما را شنیدین. به وحشی ابن حرب آیه از آسمان نازل می شود. وحشی می گوید من بت پرستیدم، من شرک کردم، من قتل کردم، من زنا کردم، من شراب نوشیدم. این همه را به پیامبر نوشته کرده بود. یک آیه از آسمان نازل می شود. بسم الله الرحمن الرحیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحیم. این آیه نازل شد ای محمد صلی الله علیه و سلم بگو به بندگان من، بگو به اونهایی که بینمازی کردن، به اونهایی که شراب نوشیدن، به اونهایی که پدر و مادر آزار دادن، به اونهایی که قتل کردن، به اونهایی که قمار زدن، به اونهایی که خیانت کردن، به اونهایی که زنا کردن، به همهشان بگو لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت پروردگار ناامید نشوید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله کل گناهان شما را میبخشد. انه هو الغفور الرحیم. ای جوان، آیا جفاکاری نیست در برابر امت پروردگار نافرمانی؟ آیا بیوفایی نیست در برابر ایتو وفادار و مهربان که سجده نکنی؟ آیا بیوفایی نیست که وقتی میدانی فلانی چیز حرام است در دین ولی باز هم انجامش میدهی؟ آیا بیوفایی نیست؟ شهر ابن حویشب میگوید بعضی ها میگن که خدا غفور است، رحیم است، مهربان است، گناه میکنه. خواهی بنده وقتی تو میدانی خدا غفور است و رحیم است، چرا دیده و دانسته گناه میکنی؟ چرا دیده و دانسته نافرمانی میکنی؟ اگر خطای از دست سرزن نگران نشو، توبه بکن، الله جل مجدود تو را میبخشد و دوستت هم دارد، رهایت نمیکنه. پس بناهن دوستان من، وقتی این آیه نازل میشود رسول خدا در ورقه نوشته کرد، به وحشی ابن حرب روان کرد. وحشی که این را دید گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. پس هر چقدر جرم تو بزرگ است از وحشی ابن حرب نیست. یک سوال دارم از تو عزیز من، با آواز بلند جواب بده. رحمت پروردگار بزرگ است یا گناهان انسان ها و جنیات؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا آسمان ها؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا دریاها؟ پس چرا ناامید باشی؟ یک بار با آواز بلند بگوین الله، ناامید از رحمتت نیستیم. وقتی که رحمت و از او از کل گناهان انسانها و جنیات بزرگتر است، چرا جوان ناامید شود که مرا خدا نمیبخشد؟ الله رحمتش از همه بزرگتر است. حدیث بخاری است، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ان رحمتی، الله میفرماید ان رحمتی سبقت غضبی، رحمت من سبقت کرده از غضب من، از غضب من رحمت من سبقت کرده است. یک روز پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن در مجلس، از باب بنی شیبه داخل شدن، داخل حرم شدن، دیدن که اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم در جای جمع هستند، میخندن. رسول الله صلی الله علیه و سلم دیره عطا ابن ابی رباح میگوید من از یک از صحابه پیامبر شنیدم که اطلع علینا رسول الله صلی الله علیه و سلم و نحن نضحک،
پیامبر صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن، ما میخندیدیم. بعد از اینکه پیامبر تشریف آوردن دیدن که اصحاب میخندن، فرمودن اتضحکون و النار من ورائکم، شما میخندین در حالی که آتش جهنم به پشت سر شما هست، شما میخندین. گفتن لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. ای اصحاب من، اگر چیزی را که من محمد میدانم شما بدانید، کم میخندین و زیاد گریه میکنید، کم میخندین زیاد گریه میکنید. حتی در روایت دیگر میآید اگر چیزی را من میدانم شما میدانستین، بستر گرم زنان خود را ترک میکردین، پای برهنه به صحرا میرفتین و گریه و زاری سر میدادین. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم میگوید وقتی این کلام را از پیامبر شنیدیم خشک ما زد، همه غمگین شدیم، درون ما پر از غم شد. رسول خدا تشریف بردن، دوباره رفتن، برگشتن و رفتن. چند لحظه و دقیقه نگذشته بود دیدیم که باز جمال نازنین محبوب ما، باز آفتاب تابناک، باز چهره مهتاب که شب 14 است دوباره به ما رو آورد. وقتی که نزدیک شد به اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم نزدیک شد، همین که نزدیک شد این آیه را خواند: نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب الالیم. این آیه چی معنا دارد؟ آیه همی است ای پیامبر ما، ای محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم، بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. ای اصحاب پیامبر، قلب شما نشکند، الله غفور و رحیم است. پس الله هر بنده را میبخشد، هر گناهی که مرتکب شده، فقط توبه بکند، فقط توبه بکند. عزیز گرامی، دوست بسیار عزیزه، تو خود مسئولیت خود را میدانی. مسئولیت ما بعد از اینکه عبادت خدا بکنیم دعوت دین رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بیاین جوانان ما، هر کدامتون یک دعوتگر باشه، هر کدامتون یک دعوتگر باشه. من 20 ساله بودم دعوت شروع کردم، 11 سال است تقریبا من امام هستم. هیچ کس نگوید من نمیتونم. وقتی دانستی که رحمت پروردگار یک بحر بزرگ است که وسعتش زمین و آسمان را هم داخل اون بحر رحمت بیاندازی گم میشوند، اصلا نمیبینی. وقت رحمت پروردگارت بزرگ است، از خدا بخوا پروردگارا مرا خادم دین خود بگردان. یا الله از من کار بگیر، یا الله از من حقیر و بیچاره و دربدر در پیشبرد دین خود کار بگیر. این دعا را بکن. پدر بزرگوار در حق فرزند خود همین دعا را بکن. پس عزیزان من، اکتفا نکنین به یک هفته که از این جمعه به این جمعه بیاین در این مسجد فقط ساعت صحبت بشنوین، بعد بروین بگوین دیگر همه جا را ما فتح کردیم، کلید جنت را گرفتیم. نه، اینجا به خاطر شستن میاییم که خود را بشوییم. ما خود را با رحمت پروردگار شستشو بدیم. جوان من، خود را مصروف پابجی نکن، خود را مصروف لدو نکن، خود را مصروف قلیون نکن، خود را مصروف بازی ها نکن. بهترین بازی این است که در میدان رسالت و در میدان دعوت دین الله سبقت بگیرید. اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم کل مسابقهشون، قرآن خودش میگه، کل مسابقه اصحاب پیامبر به سوی خیرات بود، به سوی کارهای نیک بود. و یکی دیگر مسابقه میدادن که چه کار بکنیم. اول کاری که میکنیم ما از پدر مادر خود دعا طلب بکنیم. علما میگن دعای پدر و مادر در حق فرزندش مثل دعای نبی در حق امت است. یک بار بگوین الله اکبر. کسی که دعای نبی رد نمیشه، دعای پدر و مادر رد نمیشه. دعای پدر جان و مادر جان را بگیر که پدر جان، مادر جان به من دعا کن که من دعوتگر دین شوم، سبب عزت تو در دنیا و در آخرت شوم. فقط بدرقه راه خود دعای پدر و مادر.
پیش هر عالم و دوست خدا که رفتی بگو در حق من دعا بکن. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم بعضت عمر میگفت عمر جان از دعایت مرا فراموش نکن. رسول خدا با عمر میگفت عمر جان از دعایت برادرت را که محمد است صلی الله علیه و سلم فراموش نکن. پس دعا طلب کن از هر بزرگه و دعوت دین الله را پیش ببر که رحمتش خیلی وسیع هست. بعضی عزیزانی که مشکل دارن، من هم مریض هستم، بسیار عزیزانی هستن که مریض هستن، گاهی وقت ناامید میشن، گاهی وقت خیلی ناامید میشن که زندگی در کام ما تلخ است. این را بدانی که هر درد حکمت دارد، هر درد رحمت از رحمتهای پروردگار عالم است. تو زیاد عزیز هستی به نزد پروردگار عالم یا حضرت یونس؟ حضرت یونس پیامبر خداست، داخل شکم ماهی 40 شبانه روز یا 9 شبانه روز یا 7 شبانه روز چه تکلیف هایی را که نکشید. انبیا حضرت ایوب چندین سال به سختترین مرض گرفتار بود و سختی کشید. خود نبی ما صلی الله علیه و سلم حضرت عایشه رضی الله عنها میفرماید در آخرین لحظات زندگی که از این دنیا میرفت تب کرده بود. اینقدر تب شدید بود که یک کاسه آب پیشش برده مانده، یک دستمال را تر میکرد، او را به سر خود میانداخت، چند دقیقه تیر نمیشد دستمال خشک میشد، باز تر میکرد به سر خود میماند، باز دستمال خشک میشد. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید من داخل شدم، همین که دست خود را به پیشانی محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشتم، پیشانی محبوب ما داغ بود. گفتم یا رسول الله 2 برابر ما تب کردین شما؟ گفت بله، ولی اجر من 2 برابر است. پس چقدر درد و رنج و تکلیف و فقر و بیچارگی که آزار داد. بدانی که چند جز رحمت را خدا پیش خود ذخیره کرده؟ 99 جز. یا الله، همیشه بگو یا الله، همون 99 جزه که به نزد تو هست من آخرت میخواهم. یک نفر پسته، یک نفر بی قیمته، 10 مرتبه صدا کنی ای فلانی ای فلانی ای فلانی ای فلانی، بعد از 10 مرتبه میگه چی میگی؟ تو که قدر میگه الله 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 و جوابت نمیگه؟ وقتی تو میگه الله جوابت نمیگه؟ وقتی قطرات اشکت سر مریضی بچیت میرزه نمیبینه او؟ وقتی که در جیبت پول نداری، نان بچیت نداره، دخترت شکمش گرسنه است، همسرت لباس نداره، او نمیبینه؟ میبینه، ولی دوست داره پاکت بکنه. او درد و رنج در دنیا میآورد تا در آخرت تو عزیز شوی. گفتم یک کسی به ارزشه که چند مرتبه صدایش بکنی رو دار میته میگه چی میگی؟ تو خب بار بار او را الله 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 الله، این چی نام شیرین است، بار بار به زبان خود جاری بساز. انشاءالله انشاءالله الله جل مجلاله تو را مستغرق رحمت میگردانه. یک مرد در بنی اسرائیل، حدیث بخاری است، 3478 رقم حدیث است. خدا از مال دنیا خیلی برش داده بود، حدیث بخاری است. این از مال از نعمتهای پروردگار میگرفت، معصیت میکرد، هیچ ذره گناه نبود مگر یک بار او را زده بود. بعد از این که در آخرین رمق زندگی آمد که قرار است از این دنیا میرفت، فرزندای خود جمع کرد، برای فرزندایش گفت فرزندانی من با شما چطور یک پدر بودم؟ فرزندان گفتن پدر جان تو بهترین پدر بودی. گفت فرزندان من با شما بهترین پدر بودم، اما با الله بهترین بنده نبودم. بسیاری ها هستن در بچه خود موتر میخرن، لباس میخرن، موبایل میخرن، خانه برش درست میکنن، ناز میتن، در آغوششان میگیرن، ولی خودشان از آغوش رحمت خدا فرار میکنن. قسمی که من و تو بچه خود را دوست داری، 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. یک بار بگو الله اکبر.
100 برابر من و تو الله من و تو رو دوست داره. گفت فرزندایم من خب به شما بهترین پدر بودم اما به الله بهترین بنده نبودم. یک وصیت دارم به شما. گفت بفرمایید. گفت فرزندان وقت من مردم، بعد از مرگ من فاذا مت فاحرقونی، وقتی که من مردم مرا آتش بزنید، خوب آتش بزنید تا خاکستر شد. بعد از اینکه خاکستر مرا بگیرین، روزی که بسیار باد و شمال تند بود، ببرین تمام خاکستر مرا به باد بتیم که باد ببره، که ما بسیار نافرمانی کردیم خدا مرا پیدا نکنه، خدا مرا به عذاب خود نگیره. بعد از اینکه وفات کرد فرزندایش رفتن جسد پدر را گرفتن، طبق وصیتش آتش زدن، خاکسترش کردن، به باد دادن. حدیث بخاری داستان و قصه نیست، 3478 حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بعدش وقتی که به باد دادن الله جمعش کرد. ففروا الی الله. الله میگه فقط یک راه فرار است، او آغوش من. فاین المفر، ای بشریت کجا فرار میکنین؟ از ید قبضه پروردگار هیچ کس نمیتونه جای فرار بکنه، فقط به سوی پروردگار باید فرار بکنی. الله جمعش کرد، برش گفت بندیم چه این کار کردی؟ گفت خدایا از ترس تو، از ترس تو. گفت ترس من؟ برای پروردگار از ترس تو. دیگه چی باعث میشد که من خدا آتش بزنم؟ و بچه ها بگوی مرا آتش بزنن خاکستر شوم؟ ترس تو که مرا پروردگار رو تو پیدا نکنی. الله گفت تو از من میترسی؟ گفت بسیار. گفت برو به جنت. فتلقاه برحمته. در آخر حدیث میگه الله با رحمت با اون بنده ملاقات کرد. گفت برو بندم به طرف جنت. شاعر اگر عمری گناه کردی مشو نومید از رحمت، تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من. اگر کل عمر گناه کردی از رحمت من ناامید نشو، تو فقط توبه نامه را بنویس من امضایش میکنم. عزیز من امضایش میکنم. یک روز به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم محمد عمر سربازی در تبیین الفرقان تفسیرشی داستان رو میاره. از امام احمد در کتاب زهد این را نقل میکنه که یک روز جبریل امین آمد به محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم. پیامبر در مجلس تشریف داشتن، همه اصحاب نشسته بودن، پیامبر صحبت میکرد. یک مرد در همون گوشه فریاد میزد، گریه میکرد. ای که پیامبر دعوت میداد گریه میکرد. جبریل امین آمد و رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت رحمت از دیگر، از رحمت الله ناامید مباش. جبریل امین به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت یا رسول الله ای به خاطر چی گریه میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود از ترس الله. گفت یا رسول الله اندازه و قدر این اشکایی که از چشم عزیز جاری میشه میدانی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه خیر. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر یک قطره آب دیده از این بگیرم ببرم به طرف جهنم، به سر جهنم بیاندازم، همه جهنم را خاموش میکند، همه جهنم را خاموش میکند. یک قطره اشک بنده الله این اندازه ارزش دارد که از ترس الله، چون رحمت از دیگر. ابراهیم خلیل که ما در ملتش هستیم، امام الموحدین است. یک روز او مهمان نواز بود، خیلی مهمان ها را دوست داشت. یک وقت گفته بودم اما
صحبت از رحمت الله ناامید مباش. این مثالا را میزنم که تا خوب درونت پر از امید شود و این قصه ها را میکنم به خاطر که قلبت مملو از امید و رحمت شود. مهمان نواز بود، همیشه وقت غذا درست میشد بیرون دروازه میرفت انتظار میکشید که یک مهمان بیاید به همراه ما غذا بخوره. رسالت القشیریه عبدالکریم ابن حوازن قشیری این داستان نمی آورد. بیرون شد، دید که یک مرد از راه میگذرد، پیرمرد است. برش گفت که ای بنده خدا به همراه من بیا، مهمان من باش، به همراه من غذا بخور. زیاد اصرار کرد. اون مرد برگشت و آمد به حضرت ابراهیم خلیل، به همراه حضرت ابراهیم خلیل شروع میکرد به غذا خوردن. حضرت ابراهیم پرسان کرد که به کدام دین هستی؟ گفت من مجوسی و آتش پرست هستم. من مجوسی و آتش پرست هستم. گفت که دست به نان نزن، اگر مسلمان میشی از نان من بخور و اگر اسلام را قبول نداری بیرون شو. مجوسی دست خود را گرفت و از جای خود بلند شد و حرکت کرد، رفت. الله جل مجده امین وحی جبریل امین را فرستاد. آمد به محضر خلیلش. جبریل امین سلام کرد. ای خلیل الله، پروردگار به تو سلام میرساند، به تو میگوید که تو چگونه بنده ام را از خانه‌ات بیرون کردی. من 70 سال است کو در برابر آتش سجده میکند، روزی میدهم به اون. 70 سال است که به اون صحت دادم، 70 سال است که از زمین من استفاده میکند. تو یک بار نتونستی که شکمش سیر کنی؟ وقتی این کلام را حضرت ابراهیم خلیل میشنود، بیرون میشود سراسیمه به کوچه ها دنبال همین مجوسی است تا مجوسی را پیدا میکند. اصرار میکند، معذرت خواهی میکند. مجوسی بر میگردد، میآید سر دسترخوان می نشیند. پیش از این که به غذا شروع کنه مجوسی میگه سوال دارم، تو پیشتر من از خانه بیرون کرده بودی، بعدش اینقدر عذر کردی دوباره من آوردی به خاطر چی؟ حضرت ابراهیم فرمود خدایم مرا توبیخ کرد، به خاطر تو پروردگار مرا توبیخ کرد. گفت خدای تو اینقدر مهربان است؟ اینقدر مهربان است؟ گفت بله پروردگار من این اندازه مهربان است، تعامل الله با بنده‌ش نیست. گفت همون کلمه ای که مرا مسلمان میکنه بگو که من بخواهم بشم. پس عزیز من، الله این اندازه مهربان است. همین شعر یک خوب گوش کنیم، خیلی شیرین است ها. بازا بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا. این درگه ما درگه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. غم مخور ای بنده غم خارت منم، این جهان و آن جهان یارت منم. چند روزی هر کجا خواهی برم، بازگشت آخر کارت منم. گر سحرگاهی بنالی زار زار، دوست دار ناله زارت منم. رو به داروخانه لطف منار، رو به داروخانه لطف منار. چون شفای جان بیمارت منم. گر به جنت می روی بی ما مرو، گر به جنت می روی بی ما مرو. چون صفای باغ و بستانت منم. الله اکبر، الله اکبر.
چقدر شیرین است. غم مخور ای بنده غمخوارت منم. ای الله ما به در تو آمده ایم، پروردگارا با قلب مملو از امید به رحمتت. یا الله ما را از در خودت امروز قسمی بیرون بگردان که با آب رحمتت ما را پاک کرده باشی. غمخوار ما الله است، الله جانان. یک روز یک جوان بوتل شراب در دستش، شراب نوش بود، شراب می نوشید. مکاشفت قلوب محمد غزالی رحمت الله علیه آورده، شراب می نوشید. بوتل شراب به دستش در کوچه و پس کوچه های مدینه پت و پنهان می گذشت که کسی من را نبیند، که در همین اثنا عمر پیدا شد. خدا وقت تو را به رحمت خود بگیره، وقت الله بخواهد گناه تو را بپوشاند، وقت الله بخواهد به لحظه حالت را از این بر به اون بر می کند. عمر از راه رسید، بوتل شراب به دست جوان، بوتل خود را به زیر بغل خود زد. حضرت عمر از دور تماشا کرد، نزدیک آمد، به جوان گفت چیز زیر کنید. پیش از اینکه حضرت عمر برسد، این جوان به الله ناله می کند، خدایا این همه کرده، پروردگار این همه خطا و اشتباهی که من کردم، دل شکستگی را الله زیاد دوست داره. من پیش از اینکه داستان بیان کنیم یک مثال براتون بگویم. یک ظرف قیمت بها در داخل خانه داری تو. یکی از بزرگای مثال را میگفت، یک ظرف قیمت بها، فرزندت رفته یک روز رو میشکنانه، عتیقه است، قیمت بها، به سختی به دستش آوردی، طفل تو رو میشکنانه، بچه تو رو میشکنانه. بعد پدر از پیشش پرسان میکنه فرزندم چرا او ظرف را شکستاندی؟ بچه میگه دیگه شکست، دستم خورد شکست. خود چی شد؟ پدر 2 سیلی به صورت فرزند خود می نوازد، به خاطر که هم شکستانده و هم میگوید خوب کردم. معنیش نیست که خوب کردم شکستاندم. و اگر پدر پرسان بکنه از پسرش که پسرم چرا او را شکستاندی، پسر بگوید اشتباه کردم پدر جان، خطا کردم، نفهمیدم، دست من متوجه نبودم به اون اصابت کرد و افتاد و شکست. پدر اون فرزند داغوشش میگیره، میگه فرزندم نگران نباش، از او زیباترش میخرم، غمگین نباش. عزیز من، معامله ما با خدا همین طور است. وقتی گناه کردی نگو خوب کردم، نگو باز میکنم، بلکه بگو الله اشتباه کردم، خدایا خطا کردم. الله میگه بندم نگران نباش، بیا در آغوش من، بیا در آغوش من که من تو را پاک میکنم، نگران نباش. وقتی بعضی ها میگن به رفیقایشون برو گناه بکن، من تاوانش میتونم، هر چقدر گناه میکنی بکن، گناهش تر من. حسن جوانمتونه، جوان عزیز بترس از این کلمه، بسیار خطرناک است. در برابر الله خود استاد نشو. وقتی کردی بگو اشتباه کرده، کردی بگو خطا کرده. مثل همین جوانی که شراب زیر بغلش، حضرت عمر گفت چی را زیر بغل خود پنهان کردی؟ گفت خدایا این همه کردم، خیلی کوتاه، وقت کم است. گفت این همه کردم، پروردگار رو اشتباه کردم، همین یک بار مرا ستر بکن دیگه شراب نمی نوشم، همین یک بار مرا آبروی من نبر دیگر شراب نمی نوشم. حضرت عمر نزدیک شد، درش گفت که چی زیر بغلت؟ گفت سرکه است، سرکه. گفت بکش. وقت بوتل رو کشید، به قدرت پروردگار شراب تبدیل به سرکه شد. شراب تبدیل به سرکه شده. توبه است دیگه. خدا به یک لحظه بعد از 50 سال گناه یک بار بگو الله، جواب میشنوی لبیک عبدی، لبیک. مثل همون بچه‌ای که 30 سال رفته به سفر، 30 سال رفته به سفر،
نه پدرش دیده نه مادرش دیده. چقدر آرزو داره پدر و مادر که یک روز بچه دوباره برگرده، یک روز بچه دوباره برگرده. یا زن چقدر آرزو داره که همون شوهر 10 ساله‌ای که از من دور شده که من به بویش دق شدیم که بویش استشمام بکنم، ببینم لباسش برش فوتو بکنم بپوشه. چقدر دوست داره. وقتی که یک بنده بعد از 20 سال و 30 سال برمیگرده، تو بدان که الله چقدر خوشحال میشه. وقتی پدر و مادر قدر خوشحال میشه که از دست خوشی گریه میکنن. وقتی تو برگردی بعد از 20 سال و 30 سال و 40 سال، الله چقدر خوشحال میشه. در حدیث میگه همه قدر الله خوشحال میشه مثل همون انسانی که در سفر رفته با بار شتر که دارد زیر درخت خوابیده است، آب و نان همه بار و وسایلش سر شتر است. بعد از اینکه چشمایش پت میشه، حدیث مسلم است و حدیث بخاری است، میگه چشمایش پت میشه خوابش میبره زیر درخت. بعد از این لحظاتی که چشم خود را باز میکنه میبینه که شتر با بارش نیست، شتر با بارش نیست، تمام آب و نان و وسایلش بالای این شتر است. در یک بیابانی که نه زندگی هست نه آب است و نه نان، هر طرف جستجو میکنه شتر را پیدا نمیکنه، مانده و خسته میشه. میآید زیر درخت استراحت میکند، میگوید انتظار مرگ میکشه که اسرائیل میآید، چون نه آب دارم نه نان دارم، اینم میان صحراست. انتظار مرگ میکشد که ناگهان چشمایش پد میشه، باز خوابش میبرد. بعد از دقایق چشمان خود را باز میکند که شتر بالای سرش ایستاده است. آنقدر خوشحال شده این بنده که دستای خود را بلند میکند، میگه پروردگارا انت عبدی و انا ربک، خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. اینقدر خوشحال میشه که نمیفهمه چی میگه. میگه خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. در حدیث میآید وقت بنده بر میگردد از گناه به سوی خدا، خدا از این هم بالاتر خوشحال میشه. بگو الله اکبر. از این بالاتر خوشحال میشه. پس فقط تو برگرد. یک داستان دیگر کوتاه میگم و دعا میکنم. رسالت القشیریه از عبدالوهاب ابن عبدالرحیم داستان را میآورد که روز از روزها از جایی میگذشتم، دیدم که یک جنازه را 3 نفر حمل میکنند. 3 نفر یک جنازه را میبرند، در بین 3 نفر یکیش زن است، 2 تاش مرد. میگه من وقتی که دیدم که یک پیرزن به زحمت یک پایی از تابوت را گرفته به زحمت میکشانه و 2 تا مردم هست، میگه دلم سوخت و نزدیک شدم، یک پایی تابوت را از دست زن گرفتم، گفتم من خودم میبرم. بعدش که بردیم سر قبر، برو زن گفت که چون همسایه نداشتید، این شهر مسلمان نیستن، خب مسلمان در شهر زیاد هستن. گفت فرزند من یک گناهگار است، اینمی 2 نفرم کرا کردیم. من بعد از اینکه مرد هیچ کس به جنازه حاضر نشد، هیچ کس به جنازه از این حاضر نشد. بسیار کارهای زشت میکرد فرزند من و جنازهش هم کس نخوانده، ما سر قبر میجا آورده میشه. دیگه هیچ راه و چاره نداشت، من خودم به شانه خود گرفتم. این بزرگوار عبدالوهاب میگه در آتش گرفت درون من، بار آتش گرفتی بنده همه از این روی گردان هستن، خدا با این چه میکنه؟ چقدر گناهگار است که همه این کس آماده نشده به جنازه از این حاضر شود. جوان است، خودش جوان. میگه دلم بسیار سوخت. این مادرم گریه میکرد، فرزندش است، خب اشک میریزانه، هم به گناهش، همی که کسی به جنازهش نیست، کسی نماز جنازهش نخوانده، کسی تابوتش حمل نمیکنه. میگه بعد نماز جنازه فرش خواندم، دفنش کردیم. این مادر گفتم بیا مادر جان امرای من، بردیم چیزی که در خانه داشتیم برش دادم، گریه میکرد، اصلا گریهش خاموش نمیشه. بعد از این همین شب خود عبدالوهاب میگوید من خواب کردم با غم اندوه. در خواب دیدم که همین جوان یک تاج از طلا سرش است، سر یک تخت از طلا نشسته است در یک باغ بسیار زیبا. میگه من جوان نزدیک شدم، برش گفتم تو جوان کیستی؟ گفت من همون مخنثی که امروز کس جنازه مرا نمیخوان، همه از من روگردان بودن. گفتم خدا با تو چی کرده ای جوان؟ گفت پروردگار به من گفت ای بنده ام
اگر کل بندگان از سروگردان شدن، من خدا هستم، من الله هستم. بنده من اینقدر نباید خار شود، بنده من نباید اینقدر ذلیل شود. بنده ام رحمت من است، برو تو رو بخشیدم. گفت الان که میبینی جنت است. پس عزیز من، هر چقدر روسیا هستی، من خودم خیلی روسیا هستم، من خودم خیلی گناه کردم. یه وقتی که در خلوت یادم میآید گناهان خودم، کاملا مایوس میشم که چقدر نافرمانی خدا را ما کردیم. ولی وقت رحمت او را میشنویم، دل ما پر از امید و رحمت میشود. موضوع صحبت از رحمت الله ناامید مباش. یک بار بگوین الله اکبر. ای عزیزی که همیشه گناهانت رنجت میده، پیش وجدان خود خجالتی و به فکر هستی که آیا خدا مرا میبخشه یا نمیبخشه. این موضوع رو امروز گوش بکن. ای عزیزی که تا امروز نماز نخوانده بودی، امروز میخواهی توبه کنی، این موضوع را خوب گوش بکن که دلت پر از رحمت شود و دعا بکن که ای خدا مرا از خانه خود امروز قسم بیرون بگردان که ذره گناه در وجود من باقی نماند. این گونه از خدا بخواه. دوستان من، شیرین‌ترین موضوع همین است، عزیزترین موضوع همین است. وقتی از رحمت صحبت میکنی، دل آدم تبخیر میکنه. دوست داره آدم که خوب گریه کنه. گریه کن تا که خندان شوی. وقت آیه از آیه های قرآن نازل می شود، آیه 156 از سوره اعراف است. بسم الله الرحمن الرحیم ورحمتی وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. وقتی آیه نازل شد، رئیس المفسرین حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه می فرماید که ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد. ابلیس شیطان وقتی این آیه را شنید خوشحال شد. گفت که پروردگار عالم مرا هم مورد رحمت خود قرار می دهد. ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد، گفت مرا هم خدا می بخشد. چرا؟ در این آیه الله می فرماید و رحمتی وسعت كل شيء، رحمت من همه اشیای عالم را شامل می شود، همه مخلوقات را در بر می گیرد. شیطان گفت من هم یک شیء از اشیا هستم. یهود و نصارا وقتی این آیه را شنیدن خوشحال شدند، گفتن ما را هم رحمت پروردگار عالم شامل می شود. ولی جز بعدی آیه که نازل شد، شیطان ناامید شد. خداوند ناامیدش بگردانه. او بعدیش چی است؟ فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الله میگه این رحمت واجب کردیم. عزیزای من خوب گوش کنیم. این رحمت واجب کردیم برای پرهیزگاران، برای متقیان، برای توبه کنندگان،
برای دهندگان زکات، برای آنانی که به آیات ما ایمان آوردند. وقت شیطان شنید ناامید شد، گفت من خب پرهیزگار نیستم، من خب به آیات پروردگار ایمان ندارم. ناامید شد. یهود و نصارا گفتند که ما امیدوار هستیم، چرا ما هم به آیات خدا ایمان داریم، تورات و انجیل است، زکات هم میده، پرهیزگار هم هستیم، ولی الله جل مجدو آیه دیگر نازل میکند که فقط امت محمد باقی میماند. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. فدایت شوم ای محمد صلی الله علیه و سلم. الله چی میگه در این آیه؟ این رحمت برای کسی واجب کردیم که او به پیامبر من، به محبوب من، به نبی من ایمان بیاورد. این رحمت برای کسی است که به محمد صلی الله علیه و سلم ایمان بیاورد و پیروی بکند. بعد یهود و نصارا ناامید شدند. الان فقط امت رسول خدا به رحمت باقی مانده است. عزیز من، دوست گرامی من، جوان دوست داشتنی، پدر بزرگوار، مادر گرامی، این حدیث را گوش کن، چقدر جالب و شیرین است. بیا خود را به رحمت پروردگار آماده کن. حدیث امام بخاری است. رقم حدیث 6000 است. چند است؟ یادش کدامتان نمیره. رقم حدیث 6000. هر وقتی که درد فشارت آورد، هر وقتی که غم فشارت آورد، هر وقتی که تکلیف و رنج فشارت آورد، هر وقتی که مریضی پسرت فشارت آورد، هر وقتی که کوری چشم فشارت آورد، هر وقتی که درد پا و کمرت فشار آورد، هر وقتی که مصیبت ها دروازه های برویت باز شد، حدیث 6000 بخاری را فراموش نکن. فقط بگو خدایا من امید به حدیث 6000 بخاری دارم. پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم حدیث را از پروردگار عالمش نقل میکنه. الله جل مجدوه می فرماید، الله اکبر، الله می فرماید جعل الله الرحمت 100 جزء. من رحمت خود را 100 جز گردانیدم، من رحمت خود را 100 بخش گردانیدم. بسیار عزیزان به من تماس میگیرند که جناب مولوی صاحب اینقدر گناه بزرگ دارم که شرم میآید به شما بگویم، من الله میبخشد. یه حدیث را گوش کن عزیز من، یه حدیث را گوش کن که دلت پر از امید شود و شک در دلت باقی نماند که پروردگار عالم قطعا من و تو را میبخشد. فرمود جعل الله الرحمت 100 جزء. الله رحمت را 100 بخش گردانیده، 100 جز گردانیده است. فامسک عنده 99، 99 بخشش الله به نزد خود ذخیره کرده است. 99 بخشش الله به نزد خودش ذخیره کرده. و انزل فی الارض جزءا واحدا، الله تمام مخلوقات را خلق کرد، این دنیا را خلق کرد، از 100 جز 1 جزء رحمت را به دنیا فرستاده است. 1 جزء رحمت به دنیا فرستاده شده. به همون 1 جزء مادر پسر خود را دوست دارد، به خاطر همون 1 جزء پدر پسر خود را دوست دارد، حیوان چوچه خود را دوست دارد، پرنده جوجه خود را دوست دارد. تمام دنیا به همون 1 رحمت منور است. و می فرماید ای محمد صلی الله علیه و سلم 99 جز دیگه برای امت تو در روز قیامت. 99 جز دیگه برای امت تو یا رسول الله در روز قیامت باقی هست به نزد من. این 1 تا جز دنیا را میگیرم، در کنار 99 جز دیگر قرار میدهم.
100 جز را به امت محمد صلی الله علیه و سلم. یه خوب کافر داده نمیشه، خوب کافر داده نمیشه. یحیی ابن معاذ رازی وقتی حدیث برش رسید سر خدا به طرف آسمان بلند کرد، گفت خدایا تو که 1 جز فرستادی در دنیا، به این 1 جز چقدر ما را اکرام کردی، به همین 1 جز ما را مؤمن خلق کردی، به همین 1 جز ما را امت محمد صلی الله علیه و سلم خلق کردی. یا الله 99 جز دیگه ذخیره است، آیا کس از بندگانت هست که ناامید شوند خدا مرا نمی بخشد؟ کسی هست؟ نه، هیچ کس. به 1 جز این همه رحمت، به 1 جز این همه مهربانی، وقتی که دستت بلند میکنی همون لحظه جوابت میگیری، وقتی گریه میکنی همون لحظه جوابت رو میگیری. فقط بی‌وفایی از طرف الله یا از طرف موتو. ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، ما از خدا گم شده ایم و ما را میپاله. ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، چو ما نیازمند گرفتار آرزو. گاهی به برگ لاله نویسد پیام خویش، گاهی درون سینه مرغان پیام اوست. پشت ما میگرده الله، دنبال ما الله میگرده. به شرابی میگه بندیم به حلال راضی نشدی که به دنبال حرام هستی. به بینماز میگه از نماز من چی بدی دیدی که نمیخوانی؟ از در رحمت من چی بدی دیدی بنده ام که فرار کردی؟ وقتی از 100 تا جز 1 جزش در دنیا فرستاده، من و تو را اینقدر عزیز کرده. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. 1 بار بگو الله اکبر. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. ما را امت محبوب ترینش و عزیزترین نبی خود قرار داد و بعدش اعلان کرد ای بشریت بدانین قسمی که پروردگارتان رحمان و رحیم است، همین نبی که به شما فرستادم و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. این پیامبر من رحمت است برای عالمیان، محمدم برای شما رحمت است صلی الله علیه و سلم. خب پس به هیچ کس یأس و ناامیدی باقی نماند. درون کلگی پر از امید شد که الله جل مجده ما را میبخشد و رحمت از او بی پایان است. یک حدیث می آید، گرچه از لحاظ تکنیکی حدیث کم مشکل داره، ولی به هر صورت داستان عجیب داره این حدیث. مرد در بنی اسرائیل جبریل امین این خبر را به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسانید. یا رسول الله، حدیث را مستدرک حاکم ابو عبدالله حاکم نیسابوری رحمت الله علیه می آورد. مرد در بنی اسرائیل 500 سال عبادت الله کرد. چند سال؟ 500 سال. در کجا عبادت میکرد؟ در میان دریای خدا یک جزیره خشکی، یک کوهی که 30 در 30 در حدیث می آید 30 ارتفاع داشت، 30 تا درازی و عرض داشت. سر همین کوه پروردگار را عبادت میکرد. الله جل مجده به فضل و کرم و مهربانی و لطف خود یک چشمه از آب شیرین در این کوه که تمام دریا شور بود، یک چشمه شیرین که به اندازه 1 انگشت آب از او بیرون میشد و این بنده خدا از او آب شیرین استفاده میکرد. در پایین کوه الله یک درخت از انار رویانید که هر روز 1 دانه انار میداد و 1 تا انار ثمره هر روز این درخت بود تمام سال. و این انسان پایین میشد، همین عابد از این انار استفاده میکرد، پس میرفت و بالای کوه به عبادت خدا مصروف بود. یک روز
از خدا خواست پروردگارا من که بنده تو هستم، 500 سال عبادت تو کردم، یک لطف در حق من بکن خدایا، مرا در حالت سجده جانم را بگیر. در حالت سجده جانم را بگیر خدایا، همین قسم مرا در حالت سجده حفظ بکن از گزند زمین و آسمان که هیچ چیز به من صدمه نرساند و من همین قسم در حالت سجده باشم تا قیامت برپا شود. تا قیامت برپا شود، اون وقت من در حالت سجده سر خود را بلند کنم. الله جل مجده گفت خوب است بنده. در حالت سجده جانش را گرفت. جبریل امین به رسول خدا عرض کرد یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، به من علم این رسیده که روز قیامت همین بنده را خدا به پیشگاه خود حاضر می کند. به پیشگاه خود حاضر می کند. بعد به بنده می گوید بنده ام برو به رحمت من داخل جنت. برو به رحمت من داخل جنت. بنده به الله رو می کند، می گوید خدایا چرا به رحمت تو، چرا به عبادت 500 ساله خودم به جنت نروم؟ من که تو را 500 سال عبادت کردم، باز هم به رحمت تو داخل جنت شوم؟ الله جل مجده به فرشتگان دستور میدهند که ببرین اینو به طرف جهنم. وقتی فرشتگان دست این مرد عابد را میگیرند به طرف جهنم میکشانند، شروع میکند این عابد به گریه و زاری، میگه خدایا به رحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگه نه، اول باید محاسبه شوی، اول باید حساب بدهی. بیا بنده ام نزدیک. وقتی بنده را نزدیک میآورد، الله جل مجده برای بنده میگوید ای بنده ام تو را کی خلق کرد؟ شما با آواز بلند بگویید الله. بنده میگوید خدایا تو. بنده ام به تو کی توفیق 500 سال عبادت داد؟ پروردگارا تو. بنده ام به تو کی چشمه آب شیرین بیرون کرد؟ بنده ام به تو انار را در پایین کوه کی خلق کرد؟ الله. بنده ام وقتی تو خواستی در حالت سجده جانت را بگیرم کی این کار را کرد؟ بنده ام این همه سالها و هزاران سال تیر شد هنوز تو سالمی و تو سالم سر از سجده بلند کردی، این کار را برای تو کی کرد؟ الله. بعد پروردگار به فرشتگان میگه بگیرین نعمت چشمه که یک چشم به داد. دست به ما و تو داده الله، نه؟ چشم به ما و تو داده. رنگ ها را در دنیا با این چشم خود تشخیص کرده میتانی. این کامره موبایل خودش 80 سال نشده برآمدنش. تو 7000 سال یا بیشتر خدا کامره‌ای و بشریت ارزانی کرده که تمام رنگ‌های دنیا را زیبا می‌بیند. هر رنگ مثل خودش، هزاران رنگ با این چشم تشخیص می‌دهی. و بگیرین نعمت چشم را در یک کفه ترازی بگذارین و 500 سال عبادت ازیر در کفه دیگرش. 500 سال عبادت را میآورند در یک کفه ترازی میگذارند و نعمت چشم را به کفه دیگر 500 سال عبادت را یک چشم بالا میکند. بعد بنده با سر شکسته و عاجزی خدایا به رحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگوید بنده ام اگر رحمت من نباشد که شما چیز نیستین. رسول خدا صلی الله علیه و سلم را پرسان کرد اصحاب یا رسول الله آیا با عمل خود و با دعوت و تبلیغ و رسالت و نبوت خود به جنت می رویم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه، به رحمت پروردگارم. من از شما پرسان می کنم اگر خدا رحمتش را ذره و لحظه از من و تو بگیرد آیا نابود نمیشه این من و تو؟ اگر لحظه پروردگار رحمت خود را بگیرد از مسلمان، از کافر، از مخلوقات خود، فقیه ابو لیث سمرقندی میگوید
لحظه ای اگر رحمت خدا از زمین برداشته شود کل جهان به نابودی کشانیده می شود. رحمت پروردگار است. ولی هرگز یک کلام را نگو. کدام؟ هرگز نگو خدا مرا نمیبخشه، و هرگز به کس دیگر هم نگو که خدا تو را نمیبخشه. به 2 رکعت نماز خود غره نشو عزیز من. با ریشی که داری غره نشو، با عمامه‌ای که داری غره نشو، به این که سنت میخوانی، نفل و تهجد میخوانی غره نشو. به هیچ کس نگو که خدا تو را نمیبخشه، چرا اگر کل عالم را الله ببخشه کسی میتواند مانی الله شود؟ پس همیشه به بندگان خدا مهربان باش. اگر دیدی یک کس شراب می نوشه، بار بار برش گفتی توبه نکرد، در حقش دعا کن. خدایا فلانی بنده ات را که امت محمد صلی الله علیه و سلم معروف کرخوی رحمت الله علیه را داستانش براتان نگفته بودم، دم کلیپا هست که روز عید بیرون شد با تمام یارانش و اصحابش، دید که جوانا همه مست هستند، نه به نماز آمدن، مست هستند و یک عده‌ایشان شراب نوشیدن، بر رقص و پاکوبی مصروف هستند. وقتی این جماعه جوانان را دید معروف کرخی، دوستان و یاران معروف کرخی گفت ای بزرگوار دعا کن که خدا اینها را نابود بگرداند. معروف کرخی سر خود را پایین انداخت، بعد از لحظات سر خود را بلند کرد، دیدن که چشمانش پر از اشک است. رو به طرف قبله استاد شد، دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همه انتظار هستند که معروف کرخی دعای بد میکند در حق این جماعت. دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همان قسمی که اینها را در دنیا شاد و خوشحال گردانیدی، پروردگارا به اینها توبه نصیب بگردان و در روز قیامت در کنار رسول الله در جنت شادشان بگردان، و روز قیامت در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم اینها را خوشحال بگردان. هرگز نگو به کسی که خدا تو را نمیبخشه. تو چی میدانی که خدا او را به جای تو قرار بده، تو را به جای او؟ بسیاری ها بودن که غرور کردن به 2 رکعت نماز، با 1 شب ذکر، با 3 روز تبلیغ غره شدن، غرور کردن به دعوت، به تبلیغ، به سخنرانی، به تدریس. الله نعمت را از پیششان گرفته به کسی داده که همیشه به اون سخریه میکردن، همیشه سر او ریشخند میزدن و میگفتن فلانی بیدین است. در میان اصحاب پیامبر کسانی نبودن که شراب خورده باشن؟ بودن. تو چقدر جرمت کلان شد به اندازه وحشی ابن حرب جرمت کلان نمیشه. حضرت حمزه را جگرش را پاره کرد، جگرش را پاره کرد، شهیدش گردانید. سید الشهدا هست، خیلی جرم کلان است. این قلب رسول صلی الله علیه و سلم را زخم کرد، سید الشهدا را شهید کرد، قلبش را بیرون کرد. ولی وقت وحشی ابن حرب میخواست مسلمان شود، ورقه نوشته کرد به رسول خدا صلی الله علیه و سلم، گفت یا رسول الله. وقتی ورقه از مکه برده شد به مدینه و پیش رسول خدا، در او ورقه نوشته بود یا رسول الله من میخواهم مسلمان شوم، اما من قتل کردم، من بزرگترین گناه مرتکب شدم، بر علیه شما جنگیدم. آیه از فراز آسمان ها نازل می شود. چه آیه شیرین است، بار بار از علما شما را شنیدین. به وحشی ابن حرب آیه از آسمان نازل می شود. وحشی می گوید من بت پرستیدم، من شرک کردم، من قتل کردم، من زنا کردم، من شراب نوشیدم. این همه را به پیامبر نوشته کرده بود. یک آیه از آسمان نازل می شود. بسم الله الرحمن الرحیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. این آیه نازل شد ای محمد صلی الله علیه و سلم بگو به بندگان من، بگو به اونهایی که بینمازی کردن،
بونه هایی که شراب نوشیدن، بونه هایی که پدر و مادر آزار دادن، بونه هایی که قتل کردن، بونه هایی که قمار زدن، بونه هایی که خیانت کردن، بونه هایی که زنا کردن، به همهشان بگو لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت پروردگار ناامید نشوید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله کل گناهان شما را میبخشد. انه هو الغفور الرحیم. ای جوان، آیا جفاکاری نیست در برابر امت پروردگار نافرمانی؟ آیا بیوفایی نیست در برابر ای تو وفادار و مهربان که سجده نکنی؟ آیا بیوفایی نیست که وقتی میدانی فلانی چیز حرام است در دین ولی باز هم انجامش میدهی؟ آیا بیوفایی نیست؟ شهر ابن حویشب میگوید بعضی ها میگن که خدا غفور است، رحیم است، مهربان است، گناه میکنه. خواهی بنده، وقتی تو میدانی خدا غفور است و رحیم است، چرا دیده و دانسته گناه میکنی؟ چرا دیده و دانسته نافرمانی میکنی؟ اگر خطای از دست سرزن نگران نشو، توبه بکن. الله جل مجدود تو را میبخشد و دوستت هم دارد، رهایت نمیکنه. پس بناهن دوستان من، وقتی این آیه نازل میشود رسول خدا در ورقه نوشته کرد، به وحشی ابن حرب روان کرد. وحشی که این را دید گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. پس هر چقدر جرم تو بزرگ است از وحشی ابن حرب نیست. یک سوال دارم از تو عزیز من، با آواز بلند جواب بده. رحمت پروردگار بزرگ است یا گناهان انسانها و جنیات؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا آسمانها؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا دریاها؟ پس چرا ناامید باشی؟ یک بار با آواز بلند بگوین الله، ناامید از رحمتت نیستیم. وقتی که رحمت و از او از کل گناهان انسانها و جنیات بزرگتر است، چرا جوان ناامید شود که مرا خدا نمیبخشد؟ الله رحمتش از همه بزرگتر است. حدیث بخاری است، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ان رحمتی، الله میفرماید ان رحمتی سبقت غضبی، رحمت من سبقت کرده از غضب من، از غضب من رحمت من سبقت کرده است. یک روز پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن در مجلس، از باب بنی شیبه داخل شدن، داخل حرم شدن، دیدن که اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم در جای جمع هستند، میخندن. رسول الله صلی الله علیه و سلم میره، عطا ابن ابی رباح میگوید من از یکی از صحابه پیامبر شنیدم که اطلع علینا رسول الله صلی الله علیه و سلم و نحن نضحک، پیامبر صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن، ما میخندیدیم. بعد از اینکه پیامبر تشریف آوردن دیدن که اصحاب میخندن، فرمودن اتضحکون و النار من ورائکم، شما میخندین در حالی که آتش جهنم به پشت سر شما هست، شما میخندین. گفتن لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. ای اصحاب من، اگر چیزی را که من محمد میدانم شما بدانید، کم میخندین و زیاد گریه میکنید، کم میخندین زیاد گریه میکنید. حتی در روایت دیگر میآید اگر چیزی را من میدانم شما میدانستین، بستر گرم زنان خود را ترک میکردین، پای برهنه به صحرا میرفتین و گریه و زاری سر میدادین. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم میگوید وقتی این کلام را از پیامبر شنیدیم خشک ما زد، همه غمگین شدیم، درون ما پر از غم شد. رسول خدا تشریف بردن، دوباره رفتن، برگشتن و رفتن. چند لحظه و دقیقه نگذشته بود دیدیم که باز جمال نازنین محبوب ما، باز آفتاب تابناک
با چهره مهتاب که شب 14 است دوباره با ما رو آورد. وقتی که نزدیک شد به اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم نزدیک شد، همین که نزدیک شد این آیه را خواند: نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب الالیم. این آیه چی معنا دارد؟ آیه همی است: ای پیامبر ما، ای محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم، بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. ای اصحاب پیامبر، قلب شما نشکند، الله غفور و رحیم است. پس الله هر بنده را میبخشد، هر گناهی که مرتکب شده فقط توبه بکند، فقط توبه بکند. عزیز گرامی، دوست بسیار عزیز، تو خود مسئولیت خود را میدانی. مسئولیت ما بعد از اینکه عبادت خدا بکنیم دعوت دین رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بیاین جوانان ما، هر کدامتون یک دعوتگر باشه، هر کدامتون یک دعوتگر باشه. من 20 ساله بودم دعوت شروع کردم، 11 سال است تقریبا من امام هستم. هیچ کس نگویم من نمیتونم. وقتی دانستی که رحمت پروردگار یک بحر بزرگ است که وسعتش زمین و آسمان را هم داخل اون بحر رحمت بیاندازی گم میشوند، اصلا نمیبینی. وقت رحمت پروردگارت بزرگ است، از خدا بخوا پروردگارا مرا خادم دین خود بگردان. یا الله از من کار بگیر، یا الله از من حقیر و بیچاره و دربدر در پیشبرد دین خود کار بگیر. این دعا را بکن. پدر بزرگوار در حق فرزند خود همین دعا را بکن. پس عزیزان من، اکتفا نکنین به یک هفته که از این جمعه به این جمعه بیاین در این مسجد فقط ساعت صحبت بشنوین، بعد بروین بگوین دیگر همه جا را ما فتح کردیم، کلید جنت را گرفتیم. نه، اینجا به خاطر شستن میاییم که خود را بشوییم. ما خود را با رحمت پروردگار شستشو بدیم. جوان من، خود را مصروف پابجی نکن، خود را مصروف لدو نکن، خود را مصروف قلیون نکن، خود را مصروف بازی ها نکن. بهترین بازی این است که در میدان رسالت و در میدان دعوت دین الله سبقت بگیرید. اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم کل مسابقهشون، قرآن خودش میگه، کل مسابقه اصحاب پیامبر به سوی خیرات بود، به سوی کارهای نیک بود. و یکی دیگر مسابقه میدانن که چه کار بکنیم. اول کاری که میکنیم ما از پدر مادر خود دعا طلب بکنیم. علما میگن دعای پدر و مادر در حق فرزندش مثل دعای نبی در حق امت است. یک بار بگوین الله اکبر. قسمی که دعای نبی رد نمیشه، دعای پدر و مادر رد نمیشه. دعای پدر جان و مادر جان را بگیر که پدر جان، مادر جان به من دعا کن که من دعوتگر دین شوم، سبب عزت تو در دنیا و در آخرت شوم. فقط بدرقه راه خود دعای پدر و مادر. پیش هر عالم و دوست خدا که رفتی بگو در حق من دعا بکن. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم بعضت عمر میگفت عمر جان از دعایت مرا فراموش نکن. رسول خدا با عمر میگفت عمر جان از دعایت برادرت را که محمد است صلی الله علیه و سلم فراموش نکن. پس دعا طلب کن از هر بزرگه و دعوت دین الله را پیش ببر که رحمتش خیلی وسیع هست. بعضی عزیزانی که مشکل دارن، من هم مریض هستم، بسیار عزیزانی هستن که مریض هستن، گاهی وقت ناامید میشن، گاهی وقت خیلی ناامید میشن که زندگی در کام ما تلخ است. این را بدانی که هر درد حکمت دارد، هر درد رحمت از رحمتهای پروردگار عالم است. تو زیاد عزیز هستی به نزد پروردگار عالم یا حضرت یونس. حضرت یونس پیامبر خداست، داخل شکم ماهی 40 شبانه روز یا 9 شبانه روز یا 7 شبانه روز چه تکلیف هایی را که نکشید. انبیا، حضرت ایوب چندین سال به سختترین مرض گرفتار بود و سختی کشید. خود نبی ما صلی الله علیه و سلم
حضرت عایشه رضی الله عنها میفرماید در آخرین لحظات زندگی که از این دنیا میرفت تب کرده بود. اینقدر تب شدید بود که یک کاسه آب پیشش بردیم مانده، یک دستمال را تر میکرد، او را به سر خود میانداخت، چند دقیقه تیر نمیشد دستمال خشک میشد، باز تر میکرد به سر خود میماند، باز دستمال خشک میشد. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید من داخل شدم، همین که دست خود را به پیشانی محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشتم، پیشانی محبوب ما داغ بود. گفتم یا رسول الله 2 برابر ما تب کردین شما؟ گفت بله، ولی اجر من 2 برابر است. پس چقدر درد و رنج و تکلیف و فقر و بیچارگی که آزار داد. بدانی که چند جز رحمت را خدا پیش خود ذخیره کرده؟ 99 جز. یا الله، همیشه بگو یا الله، همون 99 جزه که به نزد تو است من آخرت میخواهم. یک نفر پسته، یک نفر بی قیمته، 10 مرتبه صدا کنی ای فلانی ای فلانی ای فلانی ای فلانی، بعد از 10 مرتبه میگه چی میگی؟ تو که قدر میگه الله الله الله، او جوابت نمیگه؟ وقتی تو میگه الله جوابت نمیگه؟ وقتی قطرات اشکت سر مریضی بچیت میرزه نمیبینه او؟ وقتی که در جیبت پول نداری، نان بچیت نداره، دخترت شکمش گرسنه است، همسرت لباس نداره، او نمیبینه؟ میبینه، ولی دوست داره پاکت بکنه. او درد و رنج در دنیا میآورد تا در آخرت تو عزیز شوی. گفتم یک کسی به ارزشه که چند مرتبه صدایش بکنی رو دار میگه چی میگی؟ تو خب بار بار او را الله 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 الله، این چی نام شیرین است، بار بار به زبان خود جاری بساز. انشاءالله انشاءالله الله جل مجدود تو را مستغرق رحمت میگردانه. یک مرد در بنی اسرائیل، حدیث بخاری است، 3478 رقم حدیث است. خدا از مال دنیا خیلی برش داده بود، حدیث بخاری است. این از مال از نعمتهای پروردگار میگرفت، معصیت میکرد، هیچ ذره گناه نبود مگر یک بار او را زده بود. بعد از این که در آخرین رمق زندگی آمد که قرار است از این دنیا میرفت، فرزندای خود جمع کرد، برای فرزندایش گفت فرزندانم من با شما چطور یک پدر بودم؟ فرزندان گفتند پدر جان تو بهترین پدر بودی. گفت فرزندانم من با شما بهترین پدر بودم، اما با الله بهترین بنده نبودم. بسیاری ها هستن در بچه خود موتر میخرن، لباس میخرن، موبایل میخرن، خانه برش درست میکنن، ناز میتن، در آغوششان میگیرن، ولی خودشان از آغوش رحمت خدا فرار میکنن. قسمی که من و تو بچه خود را دوست داری، 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. یک بار بگو الله اکبر. 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. گفت فرزندایم من خب با شما بهترین پدر بودم، اما به الله بهترین بنده نبودم. یک وصیت دارم به شما. گفت بفرمایید. گفت فرزندان وقت من مردم، بعد از مرگ من فاذا مت فاحرقونی، وقتی که من مردم مرا آتش بزنید، خوب آتش بزنید تا خاکستر شد. بعد از اینکه خاکستر مرا بگیرین، روزی که بسیار باد و شمال تند بود، ببرین تمام خاکستر مرا به باد بتین که باد ببره، که ما بسیار نافرمانی کردیم خدا مرا پیدا نکنه، خدا مرا به عذاب خود نگیره. بعد از اینکه وفات کرد فرزندایش رفتن جسد پدر را گرفتن، طبق وصیتش آتش زدن، خاکسترش کردن، به باد دادن. حدیث بخاری است، داستان و قصه نیست. 3478 حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بعدش وقتی که به باد دادن الله جمعش کرد، ففروا الی الله،
الله میگه فقط یک راه فرار است، او آغوش من. فاین المفر، ای بشریت کجا فرار میکنین؟ از ید قبضه پروردگار هیچ کس نمیتونه جای فرار بکنه، فقط به سوی پروردگار باید فرار بکنی. الله جمعش کرد، برش گفت بندیم چه این کار کردی؟ گفت خدایا از ترس تو، از ترس تو. گفت ترس من؟ برای پروردگار از ترس تو. دیگه چی باعث میشد که من خدا آتش بزنم؟ و بچه ها بگوی مرا آتش بزنن خاکستر شوم؟ ترس تو که مرا پروردگار رو تو پیدا نکنی. الله گفت تو از من میترسی؟ گفت بسیار. گفت برو به جنت. فتلقاه برحمته. در آخر حدیث میگه الله با رحمت با اون بنده ملاقات کرد. گفت برو بندم به طرف جنت. شاعر اگر عمری گناه کردی مشو نومید و از رحمت، تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من. اگر کل عمر گناه کردی از رحمت من ناامید نشو، تو فقط توبه نامه را بنویس، من امضایش میکنم. عزیز من امضایش میکنم. یک روز به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم محمد عمر سربازی در تبیین الفرقان تفسیرشی داستان رو میاره. از امام احمد در کتاب زهد این را نقل میکنه که یک روز جبریل امین آمد به محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم. پیامبر در مجلس تشریف داشتن، همه اصحاب نشسته بودن، پیامبر صحبت میکرد. یک مرد در همون گوشه فریاد میزد، گریه میکرد. این که پیامبر دعوت میداد گریه میکرد. جبریل امین آمد به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت رحمت از دیگر، از رحمت الله ناامید مباش. جبریل امین به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت یا رسول الله این به خاطر چی گریه میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود از ترس الله. گفت یا رسول الله اندازه و قدر این اشکایی که از چشم ازی جاری میشه میدانی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه خیر. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر یک قطره آب دیده از این بگیرم ببرم به طرف جهنم، به سر جهنم بیاندازم، همه جهنم را خاموش میکند، همه جهنم را خاموش میکند. یک قطره اشک بنده الله این اندازه ارزش دارد که از ترس الله، چون رحمت از دیگر. ابراهیم خلیل که ما در ملتش هستیم، امام الموحدین است. یک روز او مهمان نواز بود، خیلی مهمان ها را دوست داشت. یک وقت گفته بودم اما صحبت از رحمت الله ناامید مباش. این مثال ها را میزنم که تا خوب درونت پر از امید شود و این قصه ها را میکنم به خاطر که قلبت مملو از امید و رحمت شود. مهمان نواز بود، همیشه وقت غذا درست میشد بیرون دروازه میرفت انتظار میکشید که یک مهمان بیاید به همراه ما غذا بخوره. رسالة القشیریه عبدالکریم ابن حوازن قشیری این داستان نمی آورد. بیرون شد، دید که یک مرد از راه میگذرد، پیرمرد است. برش گفت که ای بنده خدا به همراه من بیا، مهمان من باش، به همراه من غذا بخور. زیاد اصرار کرد. اون مرد برگشت و آمد به حضرت ابراهیم خلیل، به همراه حضرت ابراهیم خلیل شروع میکرد به غذا خوردن. حضرت ابراهیم پرسان کرد که به کدام دین هستی؟ گفت من مجوسی و آتش پرست هستم. من مجوسی و آتش پرست هستم. گفت که دست به نان نزن، اگر مسلمان میشی از نان من بخور و اگر اسلام را قبول نداری بیرون شد. مجوسی دست خود را گرفت و
از جای خود بلند شد و حرکت کرد، رفت. الله جل مجده امین وحی جبریل امین رو فرستاد، آمد به محضر خلیلش. جبریل امین سلام کرد، ای خلیل الله، پروردگار به تو سلام میرساند، به تو میگوید که تو چگونه بنده ام را از خانه‌ات بیرون کردی. من 70 سال است کو در برابر آتش سجده میکند، روزی میدهم به اون. 70 سال است که به اون صحت دادم، 70 سال است که از زمین من استفاده میکند. تو یک بار نتونستی که شکمش سیر کنی؟ وقتی این کلام را حضرت ابراهیم خلیل میشنود، بیرون میشود سراسیمه به کوچه ها دنبال همین مجوسی است تا مجوسی را پیدا میکند، اصرار میکند، معذرت خواهی میکند. مجوسی بر میگردد، میآید سر دسترخوان می نشیند. پیش از این که به غذا شروع کنه مجوسی میگه سوال دارم، تو پیشتر من از خانه بیرون کرده بودی، بعدش اینقدر عذر کردی دوباره من آوردی به خاطر چی؟ حضرت ابراهیم فرمود خدایم مرا توبیخ کرد، به خاطر تو پروردگار مرا توبیخ کرد. گفت خدای تو اینقدر مهربان است، اینقدر مهربان است؟ گفت بله پروردگار من این اندازه مهربان است، تعامل الله با بندش نیست. گفت همون کلمه ای که مرا مسلمان میکنه بگو که من بخواهم بشم. پس عزیز من، الله این اندازه مهربان است. همین شعر یک خوب گوش کنید، خیلی شیرین است. بازا بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا. این درگه ما درگه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. غم مخور ای بنده غم خارت منم، این جهان و آن جهان یارت منم. چند روزی هر کجا خواهی برم، بازگشت آخر کارت منم. گر سحرگاهی بنالی زار زار، دوست دار ناله زارت منم. رو به داروخانه لطف منار، رو به داروخانه لطف منار، چون شفای جان بیمارت منم. گر به جنت می روی بی ما مرو، گر به جنت می روی بی ما مرو، چون صفای باغ و بستانت منم. الله اکبر، الله اکبر. چقدر شیرین است. غم مخور ای بنده غم خارت منم. ای الله، ما به در تو آمدیم، پروردگارا با قلب مملو از امید به رحمتت. یا الله ما را از در خودت امروز قسمی بیرون بگردان که با آب رحمتت ما را پاک کرده باشی. غمخوار ما الله است، الله جانا. یک روز یک جوان بوتل شراب در دستش، شراب نوش بود، شراب می نوشید. مکاشفت قلوب محمد غزالی رحمت الله علیه آورده، شراب می نوشید. بوتل شراب به دستش در کوچه و پس کوچه های مدینه پت و پنهان می گذشت که کسی مرا نبیند، که در همین اثنا عمر پیدا شد. خدا وقت تو را به رحمت خود بگیرد، وقت الله بخواهد گناه تو را بپوشاند، وقت الله بخواهد به لحظه
حالت را از این بر به اون بر می کند. عمر از راه رسید، بوتل شراب به دست جوان، بوتل خود را به زیر بغل خود زد. حضرت عمر از دور تماشا کرد، نزدیک آمد، به جوان گفت چیز زیر خودت. پیش از اینکه حضرت عمر برسد، این جوان به الله ناله می کند، خدایا این همه کردم، پروردگار این همه خطا و اشتباهی که من کردم، دل شکستگی را الله زیاد دوست دارد. من پیش از اینکه داستان بیان کنم یک مثال براتون بگویم. یک ظرف قیمت بها در داخل خانه داری تو. یکی از بزرگای مثال را میگفت، یک ظرف قیمت بها، فرزندت رفته یک روز رو میشکنانه، عتیقه است، قیمت بها، به سختی به دستش آوردی، طفل تو رو میشکنانه، بچه تو رو میشکنانه. بعد پدر از پیشش پرسان میکنه فرزندم چطور او ظرف را شکستاندی؟ بچه میگه دیگه شکست، دستم خورد شکست. خود چی شد؟ پدر 2 سیلی به صورت فرزند خود می نوازد، به خاطر که هم شکستانده و هم میگوید خوب کردم. معنیش نیست که خوب کردم شکستاندم. و اگر پدر پرسان بکنه از پسرش که پسرم چرا او را شکستاندی، پسر بگوید اشتباه کردم پدر جان، خطا کردم، نفهمیدم، دست من متوجه نبودم به اون اصابت کرد و افتاد و شکست. پدر اون فرزند داغوشش میگیره، میگه فرزندم نگران نباش، از او زیباترش میخرم، غمگین نباش. عزیز من، معامله ما با خدا همینطور است. وقتی گناه کردی نگو خوب کردم، نگو باز میکنم، بلکه بگو الله اشتباه کردم، خدایا خطا کردم. الله میگه بندم نگران نباش، بیا در آغوش من، بیا در آغوش من که من تو رو پاک میکنم، نگران نباش. وقتی بعضی ها میگن به رفیقایشان برو گناه بکن، من تاوانش میتونم، هر چقدر گناه میکنی بکن، گناهش تر من هستن. جوانانتانی جوان عزیز، بترس از این کلمه، بسیار خطرناک است. در برابر الله خود استاد نشو. وقتی کردی بگو اشتباه کردم، کردی بگو خطا کردم. مثل همین جوانی که شراب زیر بغلش، حضرت عمر گفت چی را زیر بغل خود پنهان کردی؟ گفت خدایا این همه کردم، خیلی کوتاه، وقت کم است. گفت این همه کردم پروردگار، اشتباه کردم، همین یک بار مرا ستر بکن دیگه شراب نمی نوشم، همین یک بار مرا آبروی من نبر دیگر شراب نمی نوشم. حضرت عمر نزدیک شد، درش گفت که چی زیر بغلت؟ گفت سرکه است، سرکه. گفت بکش. وقت بوتل رو کشید، به قدرت پروردگار شراب تبدیل به سرکه شد. شراب تبدیل به سرکه شده. توبه است دیگه. خدا به یک لحظه بعد از 50 سال گناه یک بار بگو الله، جواب میشنوی لبیک عبدی، لبیک عبدی. مثل همون بچه‌ای که 30 سال رفته به سفر، 30 سال رفته به سفر، نه پدرش دیده نه مادرش دیده. چقدر آرزو داره پدر و مادر که یک روز بچه دوباره برگرده، یک روز بچه دوباره برگرده. یا زن چقدر آرزو داره که همون شوهر 10 ساله‌ای که از من دور شده، که من به بویش دق شدیم، که بویش استشمام بکنم، ببینم، لباسش برش فوتو بکنم، بپوشه. چقدر دوست داره. وقتی که یک بنده بعد از 20 سال و 30 سال برمیگرده، تو بدان که الله چقدر خوشحال میشه. وقتی پدر و مادر قدر خوشحال میشه که از دست خوشی گریه میکنن، وقتی تو برگردی بعد از 20 سال و 30 سال و 40 سال، الله چقدر خوشحال میشه. در حدیث میگه همه قدر الله خوشحال میشه. مثل همون انسانی که در سفر رفته، با بار شتر که دارد زیر درخت خوابیده است، آب و نان همه بار و وسایلش سر شتر است. بعد از اینکه چشمایش پت میشه، حدیث مسلم است و حدیث بخاری است، میگه چشمایش پت میشه، خوابش میبره زیر درخت. بعد از این لحظاتی که چشم خود را باز میکنه، میبینه که شتر با بارش نیست، شتر با بارش نیست، تمام آب و نان و وسایلش بالای شتر است.
در یک بیابانی که نه زندگی هست، نه آب است و نه نان. هر طرف جستجو میکنه، شتر رو پیدا نمیکنه، مانده و خسته میشه. میآید زیر درخت استراحت میکند، میگوید انتظار مرگ میکشه که اسرائیل میآید. چون نه آب دارم نه نان دارم، اینم میان صحراست. انتظار مرگ میکشد که ناگهان چشمایش بود میشه، باز خوابش میبرد. بعد از دقایق چشمان خود را باز میکند که شتر بالای سرش ایستاده است. آنقدر خوشحال شده این بنده که دستای خود را بلند میکند، میگه پروردگارا انت عبدی و انا ربک. خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. اینقدر خوشحال میشه که نمیفهمه چی میگه. میگه خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. در حدیث میآید وقت بنده بر میگردد از گناه به سوی خدا، خدا از این هم بالاتر خوشحال میشه. بگو الله اکبر. از این بالاتر خوشحال میشه. پس فقط تو برگرد. یک داستان دیگر کوتاه میگم و دعا میکنم. رسالت القشیریه از عبدالوهاب ابن عبدالرحیم داستان را میآورد که روز از روزها از جایی میگذشتم، دیدم که یک جنازه را 3 نفر حمل میکنند. 3 نفر یک جنازه را میبرند، در بین 3 نفر یکیش زن است، 2 تاش مرد. میگه من وقتی که دیدم که یک پیرزن به زحمت یک پایی از تابوت را گرفته به زحمت میکشانه و 2 تا مردم هست، میگه دلم سوخت و نزدیک شدم، یک پایی تابوت را از دست زن گرفتم، گفتم من خودم میبرم. بعدش که بودیم سر قبر، برو زن گفت که چون همسایه نداشتی، در شهر مسلمان نیستن، خب مسلمان در شهر زیاد هستن. گفت فرزند من یک گناهگار است، اینی 2 نفرم کرا کردیم. من بعد از اینکه مرد هیچ کس به جنازه حاضر نشد، هیچ کس به جنازه از این حاضر نشد. بسیار کارهای زشت میکرد فرزند من و جنازهش هم کس نخوانده، مال سر قبر میجا آورده میشه. دیگه هیچ راه و چاره نداشت، من خودم به شانه خود گرفتم. این بزرگوار عبدالوهاب میگه در آتش گرفت درون من. بار آتش گرفت که بنده همه از این روی گردان هستن، خدا با این چه میکنه؟ چقدر گناهگار است که همه این کس آماده نشده به جنازه از این حاضر شود. جوان است، خودش جوان. میگه دلم بسیار سوخت. این مادرم گریه میکرد، فرزندش است، خب اشک میریزانه، هم به گناهش، هم که کسی به جنازهش نیست، کسی نماز جنازهش نخوانده، کسی تابوتش حمل نمیکنه. میگه بعد نماز جنازه فرش خواندم، دفنش کردیم. این مادر گفتم بیا مادر جان همراه من. بردیم چیزی که در خانه داشتیم برش دادم، گریه میکرد، اصلا گریهش خاموش نمیشه. بعد از این همین شب خود عبدالوهاب میگوید من خواب کردم با غم اندوه. در خواب دیدم که همین جوان یک تاج از طلا سرش است، سر یک تخت از طلا نشسته است در یک باغ بسیار زیبا. میگه من جوان نزدیک شدم، برش گفتم تو جوان کیستی؟ گفت من همون مخنثی که امروز کس جنازه مرا نمیخوان، همه از من روگردان بودن. گفتم خدا با تو چه کرده ای جوان؟ گفت پروردگار به من گفت ای بنده ام، اگر کل بندگان از تو روگردان شدن، من خدا هستم، من الله هستم. بنده من اینقدر نباید خوار شود، بنده من نباید اینقدر ذلیل شود. بنده ام رحمت من است، برو تو رو بخشیدم. گفت الان که میبینی جنت است. پس عزیز من هر چقدر روسیا هستی، من خودم هم خیلی روسیا هستم، من خودم خیلی گناه کردم. یه وقتی که در خلوت یادم میآید گناهان خودم، کاملا مایوس میشارم که چقدر نافرمانی خدا را ما کردیم. ولی وقت رحمت او را میشنویم، دل ما پر از امید و رحمت میشود. درس خواندم، یعنی خدمت 400 استاد را کردم و 4000 حدیث حفظ کردم و در میان 4000 حدیث من یک حدیث را انتخاب کردم برای عمل کردن. اون حدیث را آویزه گوش خود کردم، نصب العین خود قرار دادم
و امیدوار هستم که الله جل مجده نجات دنیا و آخرت را نصیب من بگرداند. حضرت شبلی رحمت الله علیه فرمود. برویم همون حدیث را که حضرت شبلی رحمت الله علیه برای نجات خودش در دنیا و در آخرت انتخاب کرده، ما و شما هم اون را آویزه گوش خود بکنیم. چرا امروز در دنیا هر کس دنبال کامیابی هست، هر کس در تلاش است کامیاب شود، هم در دنیا و هم در آخرت. ولی کامیاب واقعی چه کسی است؟ او کسی که در این حدیث عمل کرد. و این حدیث علم اولین و آخرین در این حدیث جمع شده که رسول پاک صلی الله علیه و سلم می فرماید اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. من به این باورم که این حدیث را سرلوحه کل مکاتب در افغانستان باید باشد. باید این را با خط زرین سر دانشگاه ها نوشته شود، سر پوهنتون ها نوشته شود، سر دروازه ورودی شهر نوشته شود که تا مردم دنیا بدانند، تا مسلمین بدانند که هر که دنبال کامیابی است در این دنیا قطعا کامیابی را نخواهد پیدا کرد تا زمانی که به این حدیث عمل نکنه. حالا برویم ببینیم که ما چی اندازه به این حدیث عمل کردیم. آیا این حدیث در زندگی ما احیا شده یا این حدیث در زندگی ما مرده است، مفقود است؟ رسول خدا فرمود اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. ای اولاد آدم، ای امتان من، برای دنیایتان آن اندازه تلاش کنین، آن اندازه زحمت بکشین به اندازه‌ای که در دنیا میمانین. برای دنیایتان آن اندازه تلاش بکنین به اندازه‌ای که قرار است در این دنیا زندگی کنیم. پس ما چی اندازه عمر داریم؟ 50 سال، 60 سال، 70 سال، انتهای 100 سال. ولی امروز مردم دنیا آن اندازه به دنیا چسبیدن، آن اندازه مصروف جمع کردن مال و ثروت و عیش و عشرت دنیا هستند که خبر از آخرت وجود ندارد و خبر از آخرت نیست، در حالی که رسول خدا فرمود اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. حالا شما ببینین عزیزان من، بودن انسانهایی که رفتن دنبال ثروت، پولهای انگفت به دست آوردن، عده‌ای رفتن قدرتهای کلان را به دست آوردن، عده‌ای دنبال نام بودن، اما بعد از این که میمیرن هنوز در قبرها دفن نشدن، نامشان تغییر میکنن. وقت تاجر میمیرد، رئیس جمهور میمیرد، وزیر میمیرد، عالم میمیرد، گفته میشود جسد میت کجاست؟ نام دیگر تغییر کرد، نمیگه رئیس جمهور کجاست، میگه جسد میت و مرده کجاست. همین که نزدیک میشوند شستشویش میدهند، میگویند جنازه در کجا هست؟ جنازه در کجاست؟ نام و شهرت دنیا، رفعت و مکنت دنیا همه از بین رفت تا هنوز به قبر نبردن. بعد میگن جنازه در کجاست؟ و در مرحله سوم میگن قبر مرده کجا هست؟ قبر مرده کجا هست؟ ببینین این دنیا ارزش این را ندارد عزیز من که برای این دنیا آخرت زیبای خود را از دست داد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به حضرت عبدالله ابن عمر فرمود ای عبدالله کن فی الدنیا کأنک غریب. در دنیا قسم زندگی کن گویا تو مسافری. در دنیا قسم زندگی کن گویا تو مسافری. وقت مسافر حرکت می کند می آید داخل شهر می شود. وقت همین را گفته بودم که اون مسافر تصمیم ندارد داخل اون شهر زندگی کند، بلکه برای سفر لحظه درنگ کرد، لحظه مکس کرد تا استراحت بکند. بعد از این از جای خود بلند می شود و حرکت می کند.
رسول خدا فرمود در دنیا قسم زندگی کنین ای امتان من مثل این که مسافر هستین او عابر السبیل، یا رهگذر هستین، یا رهگذر هستین. خود را رسول خدا این گونه ترسیم میکند، میگوید من محمد صلی الله علیه و سلم در دنیا این گونه هستم مثل مسافری که بیاید در کنار درختی که سایه دارد لحظه درنگ کند، بعد از لحظات از جای خود حرکت کند و برود دنبال سفر خودش. من در دنیای شما این گونه هستم. رسول خدا فرمود اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها، برای دنیای خود آن اندازه تلاش کن به اندازه‌ای که در دنیا میمانی. باور بکنین کسانی بودند پولهای زیاد را دفن کرده بودند، ناگاه مرگ به سراغشان آمد، اطلاعش غیر خودش به پیش کس دیگر نبود، از دنیا رفت، مال و ثروتش زیر زمین ماند. من کسی را سراغ دارم بعد از این که تبدیلی پولهای سابق به پولهای جدید شد، اون انسان از دنیا رفته بود، بعد از ماها قصر و تعمیرش را چاپه کردن، خواستن که از اول بسازن. فرزندانش زیرخانه را کندن، دیدن که چندین بوجی پر از پول هست که تا هنوز اون ورقش کنده نشده، ولی همه ناچل شده، همه ناچل شده. شما ببینین عزیزان من، بسیار ثروتمندان دنیا بودن، قدرتمندان دنیا بودن، ناگاه مرگ به سراغشان آمده، چقدر پولهایشان به نزد مردم بود که کسی خبر نداشت. از دنیا رفتن، نه خودشان استفاده کرد نه فرزندشان استفاده کرد، ظلم کردن، دروغ گفتن، خیانت کردن، به چشم مردم خاک زدن، پا را در گلون مردم ماندن، خون مردم را مکیدن، اما مال و ثروت و قدرتشان زیر پای دیگران شد، دیگران از اون استفاده کردن. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم واعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. امروز کسی به مال خود مینازد، کسی به قدرت خود مینازد، کسی به نسب خود مینازد، کسی به قومیت مینازد، کسی به صورت خود مینازد، کسی به زبان خود مینازد که من فلان هستم، افغانستان مال ما هست. هر کی به چیزی مینازد، اما دوستان خدا به چی مینازد؟ به الله. هر کسی بر چیز نازد، ما با آن بالا خدا. سوی او رو آرو بنه، هر کار دیگر این زمان. نام الله عزیزم دم بدم گوید زبان، نام الله عزیزم دم بدم گوید زبان. هر زمان نامش بود درمان درد بی کسان. اونهایی که عاشقن فقط به ذات الله مینازن، هر چه دارن. امروز مردم میگه همه پول هست دنیا، و هر کی میخواد در دنیا زندگی کند بدون پول زندگی کردن نمیتواند. یک کلیپ را کسی به من نشان داد، پدر میآید به خانه به پسرش میگه پسرم همه چیز امروز پول شده. پسر خودسار به پدرش میگه پدر جان همه چیز پول نیست، همه چیز خداست، الله هست، پول نیست. پس هر کی بر چیزی مینازد، اما بندگان راستین خدا به الله مینازد. حضرت شبلی رحمت الله علیه فرمود من حدیث را آویزه گوش خود کردم و من امیدوار هستم که نجات دنیا و آخرت از آن من است. اول جزش واعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها، برای دنیای خود آن اندازه تلاش کن که قرار است در دنیا بمانی. واعمل لآخرتک بقدر بقائک فیها، برای آخرت خود آن اندازه تلاش کن که قرار است در آخرت بمانی. چه اندازه در آخرت میمانیم ما؟ اصلا حد ندارد. امام محمد غزالی رحمت الله علیه فرمود اگر دنیا پر از ارزن باشد، کل جهان فرض بکن پر از ارزن باشد، کبوتر بیاید، مرغ بیاید، بعد از 1000 سال یک ارزن بردارد و برود، بعد از 1000 سال باز بیاید یک ارزن بردارد و برود، کل دنیا ارزنش تمام می شود، اما نعمتهای بهشت برای بهشتیان تمام نمی شود. واعمل لآخرتک بقدر بقائک فیها،
برای آخرت خود آن اندازه تلاش کن که قرار است در آخرت بمانی. و در روایت دیگر میآید واعمل لآخرتک کأنک تموت غد، برای آخرت خود آن اندازه تلاش کن که قرار است فردا بمیری. وقتی اگر انسان فردا بمیرد تمام روز خود را به گریه و زاری و به عبادت و به طاعت تیر میکند. امروز عده‌ای هستن میگه دنیا 2 روز است، برای رفیقش میگه دنیا 2 روز است، عیش کن. نه عزیز من، برای اینکه دنیا 2 روز است نباید عیش کرد. انسان عیش را در جایی میکند که عیش دوام داشته باشد، خوشی دوام داشته باشد، عزت دوام داشته باشد. اونی که میگوید دنیا 2 روز است، حضرت مولا علی قاری رحمت الله علیه میفرماید ان الدنیا ساعتا فاجعلها طاعتا که الا تحصل یوم القیامت ندامتا. محمد غزالی حضرت مولا علی قاری رحمت الله علیه میفرماید دنیای شما 1 ساعت است، این 1 ساعت را برای عبادت خدا صرف کنید که لا تحصل یوم القیامت ندامه، تا اینکه در روز قیامت ندامت را، پشیمانی را آرزو نکنین، پشیمان شوین در روز قیامت ای کاش این کار را نمی کردم. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم، با آواز بلند بگوین صلی الله علیه و سلم. فرمود رسول صلی الله علیه و سلم که ساعتی که در دنیا بنده بدون یاد خدا سپری کرده، ذکر الله را نکرده، طاعت نکرده، اونم ساعت است که اهل جنت وقت وارد جنت میشوند برای 1 ساعت افسوزی میخورند. اون کدام ساعت است؟ اون ساعتی که در دنیا به غیر از یاد پروردگار به اشیای دنیا با ما سوی الله این انسان گرفتار بوده. ساعتش تیر شده به تفریح، ساعتش تیر شده به چکر، ساعتش تیر شده به لهو و لعب، به گناهان. این همون ساعت است که اهل جنت در آخرت حسرت میخورن ای کاش همون ساعت را هم پر میکردیم. و بعد رسول صلی الله علیه و سلم فرمود واعمل لله بقدر حاجتک الی، برای پروردگارت آن اندازه عبادت بکن، آن اندازه برای خدایت عبادت بکن به اندازه‌ای که به خدا حاجت داری. به خدا چقدر نیاز داریم؟ آرا لحظه‌ای در زندگی میگذرد که ما نیاز به خدا نداشته باشیم؟ لحظه‌ای نمیگذرد، حتی در داخل شکم مادر لحظه به لحظه، دقیقه به دقیقه، ساعت به ساعت ما نیاز به پروردگار داریم. یکی از دانشمندان اروپا میگفتن که اگر هر روز انسانها برای اکسیژن پول بپردازن باید 13 لک افغانی هر روز پول بپردازن. از اکسیژن خدا ما استفاده میکنیم، از تنفس میکنیم. اگر هر کسی برای اکسیژن پول بپردازه هر روز باید 13 لک افغانی پول بپردازه. این همه نعمتهای خداست. واعمل لله بقدر حاجتک الی، برای پروردگارت آن اندازه عبادت بکن، آن اندازه طاعت کن به اندازه‌ای که به خدا حاجت داری، به خدا نیاز داری. وقتی کسی را به خدمت میگیرد، مردکار است، تمام روز برای اون مالک خود کار میکند تا 200 افغانی به دست بیاورد. همین قسم نیست؟ اگر کسی در جای نگهبان است، تمام شب در شبهای تار زمستان، شبهای دراز و سرد، اون سر پاها استاده است، چون نگهبان از 1 ماه باید 10,000 افغانی برایش بدهد. اما عزیز من، آیا متوجه شدی هر روز 13 لک اکسیژن مصرف میکنی؟ چقدر از نور خورشید مصرف میکنیم؟ 360 تا ملک را خدا فرستاده برای حفاظت و نگهبانی ما. 360 تا ملک موظف است تا ما را نگهبانی بکند. رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید از این 360 تا ملک 7 تا ملک موظف است که از چشم تو حفاظت کند. الله اکبر. از چشم تو حفاظت بکند که چیزی به چشمت، گزنده به چشمت نرسد. ضعیفترین پرده در کل بدن پرده چشم است، ولی 80 سال ایره که حفاظت میکنه. الله. موتر تو تصادم میکنه خراب میشه، تانگ تو تصادم میکنه خراب میشه، قوی ترین رنگ های به خانه میزنی 1 سال دیگر تمام میشه و خراب میشه، بهترین بوت میخری 1 سال و 2 سال تمام میشه. اما ضعیفترین پرده ای را خدا به نام چشم در وجود تو خلق کرده، ولی 80 سال نگاهش میکنه. متوجه نعمت هستی؟
و عمل لله بقدر حاجتک الی. ولی این چشم را به کجا مصرف میکنیم؟ خدا این چشم را برای این داده که باید مصرفش بکنیم در جایی که خدا میخواهد. قرار است این چشم ها دیر نگذشته، بسیار کم وقت این چشم ها افتخار نصیب میشان میشه، افتخار کسب میکنن به دیدار محمد صلی الله علیه و سلم. این چشم ها قرار است جمال نازنین رسول الله صلی الله علیه و سلم را ببینند. قرار است این چشم ها دیر نگذشته به دیدار پروردگار مشرف شود. ولی امروز چشم را به کجا مصرف میکنن؟ امروز ما به کجا مصرفش کردیم؟ چقدر آلودیش کردیم؟ اگر قرار است چرکه های گناه دیده میشد، اگر چشم ها را میشستیم، شاید حوض را پر از کثافت و نجاست میکرد اون چرکی که در چشم های ما از گناه جمع شده است. اگر این مثل چرک کالا می بود، گفتم اگر این چشم ها را میشستیم، حوض را نجاست پر میکرد. این را چقدر خراب کردیم. و عمل لله به قدر حاجتک الی. برای پروردگارت عمل بکن به اندازه‌ای که حاجت داری به پروردگارت. آخرش چی میگه؟ آخر حدیث و عمل للنار به قدر صبرک علیها. برای آتش جهنم آن اندازه تلاش کن، آن اندازه‌ای که رفتن به آتش را صبر داری. می شود؟ آیا امکان دارد لحظه ما داخل آتش که شعله‌ور باشد داخل شویم؟ نمی شود. محمد علی کلید را می شناسیم؟ عده‌ای شاید بشناسن جوانان. بوکسر بود، یکی از بوکسرهای مشهور دنیاست. مسلمان شد، بعد کبریت داشت، گوگرد داخل جیب خود می گشتان. کسی برش گفت که محمد علی آیا تو سیگرت میزنی؟ گفت نه، من سیگرتی نیستم، سیگرت در دین حرام است، سیگرت در شریعت حرام است، سیگرتی نیستم. گفت گوگرد برای چی میگردانی؟ گفت هر وقت که نفسم میلان به سوی گناه کرد، کبریت را آتش میزنم، دست خود را لحظه‌ای میگیرم که آیا توانایی آتش دنیا را دارم؟ عزیز من، محمد علی کبریت پسان مسلمان شد، مادر و پدرش کافر بودن، اما من و تو مادر و پدر ما هم مسلمان است. الله اکبر. اون یک بوکسر دنیاست، وقت مسلمان می شود کبریت به جیبش هر لحظه میگوید اگر میلان بکند نفسم به سوی گناه، آتش میزنم، دست خود را لحظه سر اون کبریت میگیرم که آیا تحمل آتش دنیا را دارم؟ اگر ندارم چگونه گناه میکنم؟ عزیز من، فرار کن از اونهایی که تو را از یاد خدا غافل میکنند، تو را از طاعت پروردگار باز میدارند، تو را از ذکر پروردگار غافل میکنن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم را الله دستور میده ولا تطع من اغفلنا قبله قلبه عن ذکرنا. ای رسول صلی الله علیه و سلم، هرگز فرمان مبر، هرگز اطاعت نکن کسی را که خدا غافل ساخت از قلبش را از یاد پروردگار. عزیز من، اونهایی که یاد خدا ندارن، می گفته شاعر عاشق نبود آن که خدا را نشناسد، بیمار نباشد آن که دوا را نشناسد. در خلق جهان سیرت انسان چو نباشد، آن کس که بود کور خدا را نشناسد. عارف و مؤمن اگر تو واقف اسرار خدایی، بگریز از آن کس که خدا را نشناسد. دوستان من، از اونهای فرار بکنین که شما را از یاد خدا غافل میکنن. و عمل للنار بقدر صبرک علیها. برای آتش جهنم، یعنی هر گناهی که میکنی، اگر نماز نمیخوانی، اگر زنا مرتکب میشی، اگر شراب میونوشی، اگر غیبت میکنی، اگر خیانت صورت میگیرد، اگر زن خود را رنج میدهی بدون گناه، و اگر همسایت از دست تو میرنجد، تو پس فکر بکن که چه اندازه آتش جهنم را تحمل داری. و عمل للنار بقدر صبرک علیها. حضرت شبلی فرمود این حدیث را آویزه گوش خود کردم، نصب العین خود کردم، در دنیا نیکبخت و سعادتمند شدم و امیدوار هستم که الله آخرت مرا هم بسازد.
بیاییم عزیزان من، این مقدمه بود که خدمت شما عزیزان عرض کردم، به این حدیث عمل باید کرد. پس این را با خط طلا سر قلب باید نوشت. بسیار جالب. بعمل لدنیا به قدر مقامک فیها، برای دنیای آن اندازه تلاش کن که قرار است در دنیا بمانی. و عمل لآخرتک به قدر بقائک فیها، برای آخرتت آن اندازه تلاش کن که قرار است در آخرت بمانی. و عمل لله به قدر حاجتک الی، برای پروردگارت آن اندازه طاعت کن که قرار است نیاز به خدا داری. و عمل للنار به قدر صبرک علیها، برای آتش جهنم آن اندازه تلاش کن که قرار است صبر و تحمل آتش جهنم رو داشته باشی. اما برمیگردیم به اصل موضوع صحبت. ما شما در شماره چند رسیده بودیم عزیزان من؟ 35م گروهی که مورد لعنت و نفرین حضرت حق سبحانه و تعالی قرار گرفته بود. شماره 36 جالب هست، خیلی جالب است. خوب دقیق گوش کنین. رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید، پیامبر بزرگوار ما، عده زیاد امت گرفتار این شدن: من ادعا الی غیر ابیه، من ادعا الی غیر ابیه. این شماره 36 هست. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که خود را منسوب می کند، کسی که خود را منسوب می کند به غیر از پدرش، به غیر از پدرش خود را منسوب می کند، فعليه لعنت الله المتتابعه الى یوم القیامه، بر این انسانی که غیر پدر خود را پدر میگوید لعنت پروردگار عالم تا روز قیامت بر بالای این انسان باد. امروز هستند کسانی که فرزندهای سببی گرفتن، فرزندخواندگی ها دارن. من کسانی را سراغ دارم که خبر دارن پدر مادر من چه کسی است، اما کس دیگر را پدر و مادر گفته میگردن. چرا مرا بزرگ کرده، در حالی که پدر و مادرش کس دیگر است. اون در آغوش کس دیگر بزرگ شده و اون کس را پدر و مادر میگوید. خبر دارد که پدر و مادر واقعی من چه کس است، اما به کس دیگر پدر و مادر صدا میزند. اگر برش بگوی فلانی پدرت است، میگه نه این پدرم است. رسول خدا فرمود من ادعا الی غیر ابیه، کسی که خود را منسوب میکند به غیر از پدرش، فعلیه لعنت الله، بر بالایش لعنت پروردگار عالم است تا روز قیامت. این چقدر خطرناک است عزیزان من. چیز به نام فرزندخواندگی، به نام پسرخواندگی، میگه فلانی را من برادر خواندم، فلانی را من فرزند خواندم، حتی رویگیری در خانه نداریم. کی برای تو این را اجازه داد؟ این را برای تو کی اجازه داد که فلانی برادر خواند تو هست، رویگیری در خانه نداری، محرم و نامحرم نمیشناسی؟ این اجازه را به تو کی داد؟ الله می فرماید کسانی که محرم است در قرآن معرفی شدند که چی کسانی هستند. هر کسی اگر خط در قرآن می نویسد یا چیزی را در قرآن اضافه می کند یا چیزی را از خود اضافه می کند نسبت می دهد به پیامبر، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود فلیتبوأ مقعده من النار، جایگاه خود را در آتش جهنم درست بکند. پس کسی که کسی را به پسرخواندگی می گیرد، اگر اون بیگانه هست، اون پسر بزرگ شود به زنش محرم نیست. اگر دختر است بزرگ می شود به همین مرد محرم نیست. خود همین مردی که اون را بزرگ کرده می تونه به ازدواجش بگیره، خود همون زنی که اون مرد اون بچه را بزرگ کرده می تونه اون را به ازدواج بگیره، همون کسی را که مادر میگویند. چون مادر نیست، الله فرمود اون مادر نیست، شما هستین که اون را مادر میگویین. الله فرمود و ما جعل ادعیاءکم ابناءکم، خدا پسرخوانده های شما را فرزندان شما قرار نداده. ذالکم قولکم بافواهکم، اینها را خود شما میگین به زبان های خودتان، اینها را خود شما میگین. والله یقول الحق، خدا حق میگوید. و یهدی الی سواء السبیل، و یهدی، الله جل مجده هدایت میکند به راه راست. پس عزیزان من، پسرخواندگی، پسر سببی گرفتن، اینها در شریعت مقدس اسلام نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من ادعا الی غیر ابی، کسی که خود را منسوب میکند به سوی پدر دیگر، به سوی مرد دیگر را پدر میگوید، فعلیه لعنت الله، پس بر بالایش لعنت پروردگار است، المتتابعه الی یوم القیامه. حتی بعضی ها جنجال شده بعد از اینکه مسائل را خبر شدن، پسر رفته پیش پدر و مادرش، این جنجال کرده که من 10 سال 12 سال 13 سال خرج کردم، پول من را بده. پول هم گرفته نمیتواند، پول هم گرفته نمیتواند، به خاطر که این شریعت مقدس اسلام این را اجازه به هیچ کسی نداره کسی را پسرخواندگی بگیرن، و اون که وقت بزرگ شد هیچ محرمیت به اون خانه ندارد.
رسول صلی الله علیه و سلم شماره 36 یک بیماری کشنده دیگر هم امروز در میان تجار ما هست. یک پیام برای تجار دارم که از این حدیث رسول صلی الله علیه و سلم باید گوششان باز شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود المحتکر ملعون، شماره 37 است. کسی که احتکار میکند ملعون است. یک بار بگوین نعوذ بالله. کسی که احتکار میکند ملعون است. احتکار چی هست، چی معنا دارد؟ احتکار چیزی را میگوید کسی غله را انبار میکند، گندم را جمع میکند، آرد را جمع میکند، روغن را انبار میکند برای اینکه گران بفروشد، برای اینکه قیمت بفروشد. من از شما پرسان میکنم چند فیصد تجار ما این عمل را انجام میدن؟ 95% یک استثناء داشته باشیم. 95% نه که بلکه 99%، 1% استثناء وجود دارد. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود المحتکر ملعون، کسی که احتکار میکند در لعنت خدا هست. الله او را لعنت کرده. اون میخرد روغن را، میخرد آرد را، میخرد گندم را، اون را در جای انبار میکند، هر روز نرخ میگیرد به بازار که چقدر نرخها بالا رفته، بعد پای خود را به گلون مسلمان میگذارد و نام خود را هم مانده مسلمان، نام خود را هم مانده امت محمد صلی الله علیه و سلم، و او امید شفاعت محمد امین صلی الله علیه و سلم را هم دارد، در حالی که رسول خدا میفرماید المحتکر ملعون، کسی که احتکار میکند ملعون است. یک حدیث دیگر خیلی جالب است در باب احتکار. رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید من احتکر علی المسلمین طعامهم، کسی که احتکار میکند برای مسلمان ها طعامشان را. حدیث 2155 ابن ماجه است. کسی که احتکار میکند، مال را جمع میکند، حبس میکند، گندم و آرد و روغن را، اونهایی که اشیای ضروری مردم که ضرر میرسد به مردم به انبار کردن اون، کسی که اون را احتکار میکند، رسول صلی الله علیه و سلم فرمود ضربه الله بالجزام والافلاس، خدا به اون تجار، به اون تاجر مرضهایی را پیدا میکند در زندگیش، مرضهایی را پیدا میکند که اون از نعمتهای دنیا استفاده کرده نمیتواند. اون را الله ابتلا میکند به مرضهای زیاد. والافلاس، الله اون را فقیر میگرداند. هیچ خیر و برکت در زندگی کسی که محتکر هست نیست. به یک بارگی آفت می آید، همه مالش را از دستش می گیرند. چقدر ظالمان بودن که مالشان از دستشان رفت، قصرشان از دستشان رفت، پولهایی که جمع کرده بودن فعلا دیگران استفاده می کنند. همون قسم هست یا نیست؟ رسول صلی الله علیه و سلم، الله جل مجدود در قرآن می فرماید الا لعنت الله علی الظالمین، لعنت پروردگار بر ظالمان هست. لعنت بر ظالمان، لعنت را معنایش در اول براتون کرده بودم، الابعاد عن الرحمه. لعنت کسی می شود که دور از رحمت پروردگار باشد و از رحمت خدا دور افتاده باشد. رسول خدا فرمود الابعاد، یعنی ملعون است کسی که احتکار میکنه، ملعون کسی که از رحمت خدا دور باشه. و الله فرمود لعنت خدا بر ظالمان است. ظلم سه قسم است، یکی ظلم بر نفس است، یکی ظلم بر خلق خداست، یکی ظلم بر الله است. ظلم بر نفس خودت، امین که نافرمانی الله را میکنی، نماز نمیخوانی، روزه نمیگیری، زکات نمیدهی، به شراب عادت کردی، به زنا عادت کردی، به چشم چرانی عادت کردی، به موسیقی عادت کردی، اینها همه ظلم است که بر نفس خود میکنیم. این ظلم است که خود را به آتش جهنم میاندازیم. الله در قرآن میفرماید پروردگار به هیچ کس ظلم نمی کند، ولکن کانوا انفسهم یظلمون. ای بندگان من، شما خود به خود ظلم میکنید. یک ظلم به خلق خدا هست، اینکه مال کسی را به اختلاس بگیری، مال کسی را به سرقت ببری، مال کسی را به خیانت بگیری، مال کسی را به ظلم بگیری. این ظلم به خلق خداست. حتی الله این انسان را نمیبخشد تا زمانی که اون بنده این را نبخشد. و یک ظلم بر الله هست. ظلم بر الله شرک به الله آوردن است، شرک به الله آوردن است، بدعت را انجام دادن است. الا لعنت الله علی الظالمین، الله میفرماید لعنت پروردگار عالم بر ظالمان هست. پس احتکار بدترین مرض و بیماری است که متاسفانه تجار ما امروز به این مرض گرفتار شده. الله تجار ما را از این مرض شفا نصیب بگردانه. چرا؟ اگر شفا حاصل نکردند، اگر دست از احتکار بر نداشتند، التجار یحشرون یوم القیامت فجارا، تاجران در روز قیامت فاجران حشر می شوند.
ظالمان و فاسقان حشر می شود. اگر تاجر بداند، من این را یک بار دیگر هم ترجمه کردم که لفظ تاجر تایش از تقوا گرفته شده. تاجر کسی است که باید متقی باشد. الفش از امانت داری گرفته شده، تاجر باید امین باشد. جیمش از جرأت گرفته شده، تاجر باید برای خرج کردن در راه خدا جرأت داشته باشد. ریش از ترحم گرفته شده و مهربانی، تاجر باید مهربان باشه به خلق خدا. بناهن رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من احتکر طعاما 40 لیلتا، کسی که احتکار میکند گندم و آرد و روغن را جمع میکند در جایی که برای اینکه قیمت بفروشد 40 شبانه روز، 40 شبانه روز این کار را میکند که مال را جمع میکند و انبار میکند. 40 شبانه روز. من احتکر طعاما 40 لیلتا، کسی که 40 شبانه روز طعام را ذخیره میکند، اون در غضب پروردگار عالم است. اون در غضب پروردگار عالم است. الله برکت و رحمت را از اون میگیرد. این شماره 37. شماره 38م این را هم گوش کنین عزیزان من. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من باع عیبا لم یبینه، کسی که چیز را به فروش میرساند، به تمام دکاندارا، به تمام تجار، به همه این متوجه هست. من باع، کسی که چیز را به فروش میرساند در حالی که اون چیز عیب دارد، لم یبین، اون عیبش را به مشتری بیان نمی کند، به خریدار نمی گوید که این تکه‌ای که تو میگیری این چینایی است، این بدل است، این رنگ میته، این مالی که تو میگیری عزیز من خراب است، این شکری که میگیری دوم است اول نیست، این گروپی را که میگیری دوم است اول نیست. و همین قبیل تمام اشیا را، هر چیز را که به فروش میرساند و عیبش را به مشتری نمیگوید، لم یزل فی مقت الله، این در غضب پروردگار عالم است. ولم تزل الملائکه تلعنه، تنها به غضب خدا نیست بلکه تمام فرشتگان آسمان به این انسان لعنت میکنند. این چقدر خطرناک است. چقدر مردم به این بیماری گرفتار هست. 99% مردم به این بیماری گرفتار هستند. هر که تلاش میکنند جنس پست خود را به فروش برسانند بدون اینکه عیب اون را بیان بکنند. حضرت امامنا ابو حنیفه، یک بار با آواز بلند رحمت الله علیه، حضرت امام ما ابو حنیفه رحمت الله علیه مقدار مال را به کس داد، گفت برو در فلانی سرزمین به تجارت میری، این مال را به فروش برسان. اما زمانی که این را به مشتری دادی، به مشتری خبر برسان که به این مال فلانی عیب وجود دارد. این تاجر رفت تمام مال حضرت امام را با پول زیاد به فروش رسانید، خیلی هم فایده کرد. دوباره برگشت حضرت امام رحمت الله علیه کل پولها را به پیش حضرت امام آورد. حضرت امام پیش از این که دست به پولها دراز کند پرسان کرد عیب مال مرا گفته بودی به مشتری؟ اون تاجر گفت که حضرت امام میبخشین من فراموش کردم. حضرت امام فرمود این پول نیست، این آتش جهنم است. این پول نیست، این آتش جهنم است. پول را برو صدقه بکن در راه خدا، من دست به این پول نمیزنم. عزیزان من ببینین ما پیرو چنین امام هستیم، ولی امروز متاسفانه هر که در تلاش است موتر خراب میگه موتر من نان دارد. هر کسی هر چیزی را به فروش میرسونه. هیچ کسی تا هنوز در این بازار نشده که گفته باشد این چیزی را که تو میخری مشکل دارد برادر، این چیز اصل است، این چیز بدل. بعضی ها میگن اگر این کار را بکنیم دیگر ما فروش نمیکنیم، تمام روز مجبور بنشینیم. نه عزیز من از شما یک سوال دارم. کسی که با خدایش آشتی بکنه، با پروردگار خود صلح بکنه، با محمد امین راست باشه و صادق باشه، خدا او را در دنیا ذلیل میکنه؟ روزی را که الله امروز در نام من و تو نوشته کرده، آیا از اون کسی چیزی کم کرده میتواند؟ آیا رسول الله صلی الله علیه و سلم خیانت برای کسی کرد؟ اصحاب رسول الله به کسی خیانت کرد؟ 1,24,000 انبیا کم و بیش به کسی خیانت کردند؟ زندگیشان تیر شد. عزیز من به این باور نباشین، این وساوس شیطان است، این وسوسه های شیطان است. از شیطان یعدکم الفقر، شیطان به شما وعده فقر میدهد. والله یعدکم مغفرة و فضلا، پروردگار به شما وعده میدهد فضل را و مغفرت را. یک بار با آواز بلند بگین الله اکبر. پس عزیز من صداقت را پیشه بکن و الا
امکان ندارد نجات پیدا کنی در روز قیامت. ویل للمطففین، هلاکت باد برای اونهایی که از ترازوها میزنن. هلاکت باد از اونهایی که از ترازوها میزنن. بسیار مردم ترازوی خود را بردن پشت مالهای خودشان گذاشتن، وقتی طول کردن اونجا طول میکنن که مقدار سبکتر بدهن، 10 افغانی 5 افغانی به طرفشان بیاید. اما خبر ندارن که الله میفرماید ویل للمطففین، هلاکت باد برای اونهایی که تطفیف میکنن، از ترازوها میزنن. من گفتم که تمام عبادت پروردگار عالم عزیز من ریش بزرگ نیست که کسی ریش بزرگی بگذارد، عمامه بپوشد، صف اول مسجد بنشیند، تسبیح بزرگی به دستش باشد. نه، دین مقدس اسلام یک بخشش، یک شاخهش همین نماز است. 70 و چند شاخه دیگر از مسلمان میخواهد. 70 و چند شاخه دیگر، صداقت، امانتداری، خیانت نکردن، عدالت داشتن، اخلاق داشتن، اینها همه لازمه این دین هستند. اگر اینها را از دین اسلام بگیری، این دین تبدیل به دین یهود و نصارا می شود. پس اونهایی که میگن اگر ما صداقت بکنیم کار و کسب ما کساد می شود، ما پول خوب به دست نمی آوریم، عزیز من و خدا قسم سخن این نیست، اشتباه است. این فقط وسوسه شیطان است که در گوش ما کرده است. اگر ما صداقت کردیم و راستی کردیم، الله جل مجده هیچ وقت صادقان را در دنیا خوار نمیگرداند. صدیق اکبر با صداقت خوار نشد، عمر با عدالت خوار نشد، عثمان با حیا خوار نشد، علی با شجاعت خوار نشد. الله بندگان نیک و بندگان نیک کردار خود را دوست دارد. پس عزیز من، همنشینی کس را به خود انتخاب بکن که اراده تو را قوی بکند. امروز انسان ها چرا گناه میکنند؟ انسان ها گناه میکنند به 3 جهت، به 3 دلیل. اولین دلیلی که انسان گناه میکند جهل است، نمیداند گناه میکنند. دومین دلیلی که انسان ها گناه میکنند تکبر است، میدانند ولی تکبر کرده گناه میکنند، مثل ظالمان، مثل سفاکان، مثل اونهایی که در عریکه های قدرت تکیه زده بودند و خون مردم را میمکیدند. الله در دنیا خارشان گردانید. و سوم دلیلی که انسان ها گناه میکنند به اراده ضعف اراده دارند، تصمیم میگیرن گناه نکنن. جوانان با من تماس میگیره، جناب مولانا من تصمیم گرفتم فلانی گناه را نکنم، باز نشد کردمش. تلاش کردم با فلانی صحبت نکنم، شد. تصمیم میگیرم نمازها قضا نمیشود، میشود. تصمیم میگیرم اخلاق نیک داشته باشم، باز با پدر و مادر درشت و تون میگویم. چی کار بکنم؟ برادر من ضعف اراده داری تو. خب درمانش چیست جناب مولانا؟ به کدام شفاخانه بروم؟ شفاخانه قرآن این تو را شفا میدهد. ضعف اراده داری، برو به نزد کسان بنشین که قوت اراده دارند. علما را هم نشین خود بگردان، صلحا را هم نشین خود بگردان، صوفیا را هم نشین خود بگردان، تبلیغی ها را هم نشین خود بگردان. چرا؟ ابو سعید ابوالخیر چه جالب شعر دارد، میگوید سرمایه عمر آدمی 1 نفس است. سرمایه عمر آدمی 1 نفس است. این 1 نفس از برای 1 هم نفس است. با هم نفس گر نفس بنشینی، مجموع حیات و عمر آن 1 نفس است. الله اکبر. میگه کل عمر تو 1 نفس است. اگر این نفس بند شد دیگر تو نیستی، انسان نیست، میمیرد. پس این 1 نفس را برای 1 هم نفس نگه بدار، برای 1 اهل دل، نه اهل گل. ما امروز اهل گل میپالیم، نه اهل دل. امروز کسی را پیدا میکنیم که ما را به زنا بکشاند، ما کسی را پیدا میکنیم که در کنار ما لدو بازی کند، ما کسی را پیدا میکنیم که در کنار ما پابجی بزند. از شما میشنوم اکثر جوانان همین قسم نیستند. ما کسی را پیدا میکنیم که در میدان فوتبال با ما فوتبال بکند، ما کسی را پیدا میکنیم که با ما قلیون بزند، در حالی که عزیز من اینها همه آتشند، اینها واسکت انتحاری دارند. در کنار اینها بودن ایمان را منفجر میکنند.
ایمان را منفجر میکنه. اگر تو در کنار عالم نشستی، در کنار مرد صالح نشستی، در کنار عابد و پرهیزگار نشستی، هر روز ببی قوی الاراده میشی، هر روز ببی از گناه فاصله میگیری. شما ببینی یک کسی که رفیق یک عالم میشود، بعد از مدت میبینی ریش پیدا کرده، بعد از مدت میبینی لنگی پوشیده، بعد از مدت میبینی اخلاق خوب پیدا کرده. اگر کسی 3 روز تبلیغی میرود به تبلیغ، بعد از 3 روز میای واقعا حالتش تغییر کرده است. یک حالت عجیب برش پیدا شده، اخلاق، به عالم احترام، به موسفید احترام، به همسایه احترام. اگر کسی به سیلی به صورتش بزنه میگه ببخشید برادر دست درد نکرد. ببین صحبت صالح تو را صالح کند. مولانا میگه صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند، نار خندان باغ را خندان کند، صحبت نیکاند از نیکان کند. در کنار مردان صالح که نشستی تغییر میکنه وجود انسان. پس اونهایی که گناه میکنن چند دلیل داشتن؟ 3 دلیل. امروز به جهل کسی گناه نمیکنه، چون همه میدانن چی چیز حرام است چی چیز حلال است، همه میدانن چی چیز حلال چی چیز حرام. به تکبر عده‌ای هستن که گناه میکنن، اما اکثر مردم به ضعف اراده گناه میکنن. تصمیم میگیرن نکنن میکنن. پس ضعف اراده داری. برات گفتم که ضعف اراده را چی درمان میکنه؟ هم نشینی با مردان نیک. کسی که تو را بارها تصمیم گرفتی لدو نزنی، چرا کسی که لدو میزنه رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که لدو میزنه او هم نافرمانی الله را کرده، هم نافرمانی رسول الله صلی الله علیه و سلم را کرده. شاید تو پرسان کنی لدو خو نو برآمده، رسول خدا 14 سال پیش گفته بود. عزیز من، لدوی الکترونیکی امروز کرامبول دیروز است. این ثابت برآمده بود در زمان پیامبر. فرمود رسول صلی الله علیه و سلم من لعب بالنرد فقد عصى الله و رسوله. کسی که لدو بازی میکند، کسی که لدو میزند، اون نافرمانی الله را هم کرده، نافرمانی رسول الله صلی الله علیه و سلم را کرده. میبینی که این حدیث را شنیدی، الان توبه کردی، نمیخواهی بکنی، اون رفیقی که بارها تو را به لدو دعوت کرده کنارش نمیشین. کسی زنا کرده بود الان توبه کرده نمیخواد زنا بکنه، اون رفیقی که تو را به زنا کشانده بود همراهش نمیشین. کسی که به تو پیام‌های نادرست میفرسته، به تو فیلم‌های نادرست میفرسته در واتساپ تو، در ایموی تو، پس همراهش دیگر واتساپش چی کن؟ بلاک کن. واتساپش بلاک کن. هر پولی که تو را به گناه وصل میسازه، اون پول را وقتی از سرش تیر شدی بچکانش، چپش کو که دوباره برنگردی به گناه. اگر کامپیوتر تو را به گناه میکشاند، شفت دلیدش بکن، چیزهایی که در داخلش دارد. اگر موبایل تو را به گناه میکشاند، پس تمام اشیایی که در داخل موبایلت است، بارها گفتی موسیقی نمیشنوی، بازم شنیدی، بارها تصمیم گرفتی به فیلم مبتذل نگاه نمیکنی، با هم نگاه کردی، پاکش بکن، پاکش بکن و از الله در 2 رکعت نماز حاجت و توبه بخوان. خدایا به من توفیق نصیب بگردان، یا الله به من توفیق توبه نصیب بگردان، یا الله من توبه کردم، من ضعیفم، شیطان، دنیا، نفس، رفیق مرا نمیگذارد. پروردگار تو از همه قوی تر هستی، مرا نگذار که به سوی گناه حرکت کنم. پس الله جل مجدو دست من و تو را میگیرد. شماره چند شد؟ 38م. شماره 39 رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید لعن الله، این خیلی جالب است، لعن الله من غیر منار الارض، لعنت خدا بر کسی که حدود زمین کسی را خراب میکند. لعنت خدا بر کسی که حدود زمین کسی را خراب میکند. چی معنا دارد؟ یعنی از زمین کسی دیگر دیوار خود را از سر زمین کسی دیگر بالا میکند. کسی دیروز آمده بود شکایت میکرد که من چند تا نمره زمین را فروختم، کسی خرید، من تکت هم برایش دادم، اما 1 سال و 2 سال شاید اون فقیر بوده، چیزی نداشته، عمارت آباد نکرده، زمین را دیوار نکرده، کسی دیگر آمده اون را به کسی دیگر فروخته. عزیز من، این پولها را چگونه هضم میکنن؟ من حیران میمانم. این پولهای به ظلم را، این پولهای به غصب را چگونه اینها هضم میکنن؟ این پولهای حرام را چگونه هضم میکنن؟ رسول خدا میفرماید عده هم هستن به خواهر خود میراث نمیدهند،
میراث پدر را گرفتن، زمین و باغ و دکانش را گرفتن. به خواهرش میگه دیگه تو میراث نگی، به ما عیب است که تو میراث بگیری. اقوام هستن در این افغانستان که عیب میپندارن میراث دادن رو به خواهران، در حالی که خبر نیستن. من اخذ شبرا من الارض توقه من 7 اراضین. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که یک بلس زمین کسی را میگیرد، خدای پروردگار عالم در روز قیامت زمین را 7 طبق زمین را حلقه میکند و به گردنش میاندازد. این حدیث امام بخاری است. عزیز من، اگر یک خواهرت 100 بار به تو گفت من میراث نمیگیرم، باز دعوا کرد، میراث گرفته میتواند. اگر 100 بار یک خواهر گفت من میراث خود را بخشیدم، بخشیده نمی شود. این را میگن حق اجباری از طرف الله جل مجدو مشخص شده. چیزی را که خدا بخشیده اون رد نمی شود. اگر 100 بار خواهر گفت من بخشیدم، فرزندش بلند شد از تو میتونه میراث خود را بگیره و تو هم میتونی میراث مادر خود را بگیری ولو که بخشیده باشند، مگر در صورتی که مادر مال خود را قبض کرده، زمین خود را گرفته، دکان خود را گرفته، بعد از این که به قبضش آمد، بعد از این فهمید این مال من است، بدونی که پیشانیت را ترش کردی، بدون از این که گفتی دیگه قطع ارتباط با من، تو از من میراث گرفتی، دیگه خواهر من نیستی. متاسفانه امروز چه مرضهایی که در بین ملت افغان نیست. از 4 طرف ما را مرض گرفته. باور بکنین 100% مشکل داریم ما، 100% نیاز به شفاخانه قرآن داریم که ما را درمان بکند. کسانی بودن مرد خوب بودن، نمازگزار، ولی حق خواهر خود را نمیدن. مرد خوب بودن، زمین را به غصب گرفتن، زمین مسلمان را گرفتن، به دعواهای باطل اون را به حلقه خود در آوردن، زمین مسلمان را دوباره مسترد نمی کنند، در حالی که رسول صلی الله علیه و سلم لعنت کرده کسی که منار زمین را خراب بکند، حدود کسی را بگیرد از زمینش. این خیلی خطرناک است، ولی کسی به این توجه نمی کند. بنان من پیشتر گفتم عزیزان من، ظلم ناپایدار است، ظلم به درازا نمی کشد. چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمی سوزد. اگر سوزد شبی سوزد، شبی دیگر نمی سوزد. دیدین اونهایی که ظلم کردن چی شدن؟ اونهایی که ظلم کردن کجا شدن؟ ظالمان را خدا چگونه خار و ذلیل در طول تاریخ گردانید. فرعون با اون دبدبه‌ای که داشت چگونه خدا خار و ذلیل گردانید. نمرود را خدا چگونه خار و ذلیل گردانید. پس هر که ظلم میکند اون ناپایدار است. ولی عدالت چیزی است که شاید یک چند روز تحت شعاع قدرت قرار بگیرد. حق چیزی است که تحت شعاع قدرت قرار میگیرد، اما یک روز از پشت پرده حق ظاهر می شود. الله جل مجدو حامی و نگهبان کسانی هستند که راستی دارند، صداقت دارند، عدالت دارند. الله نصیب کل ما و شما بگرداند. و شماره 40، رسول صلی الله علیه و سلم در شماره 40 می فرماید لعن عبد الدینار و لعن عبد الدرهم. لعنت شده از جانب خدا بنده پول را، لعنت کرده شده از جانب پروردگار بنده پول را، بنده دینار را، بنده درهم را. امروز تعبیرش لعنت کرده شده بنده دلار را و بنده افغانی را، که تا اینجا هم ما تشریح کردیم کلش همون می شود. یعنی لعنت کرده شده اونهایی که ایمان به پول آوردن، همه چیز را پول می دانند. رسول خدا فرمود الا ان الدنیا ملعونتون، بدان ای امتان من دنیا ملعون است، مطرود است، از نظر رحمت پروردگار دور افتاده است. از روزی که خدا این دنیا را خلق کرده یک بار به نظر رحمت به این دنیا نگاه نکرده. وقتی که نگاه میکنه میدونید کجا رو نگاه میکنه؟ قلب بنده مؤمن خود را. روز 70 مرتبه در یک حدیث داریم، روز 70 مرتبه پروردگار قلب بنده مسلمان خود نگاه میکنه. تکبیر! ان الله لا ينظر الى صوركم و اموالكم. یقینا پروردگار به مالهای شما نگاه نمی کند، به صورتهای شما نگاه نمی کند. پس نگاه پروردگار در کجا هست؟ ولکن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم. الله به قلبهای شما نگاه می کند و به اعمال شما نگاه می کند. پس این پول سبب نجات نیست.
لعن عبد الدینار و لعن عبد الدرهم، لعنت کرده شده بنده دلار را و لعنت کرده شده بنده افغانی را. من نمیگم پول زشت است، پول بد است، میتونی با پول خدا را به دست بیاوری. کسی که پول دارد زکات میپردازد، کسی پول دارد صدقه میدهد، کسی پول دارد مسجد اعمار میکند، کسی پول دارد مدرسه میسازد، کسی پول دارد طلبه علم را تمویل میکند، امرار معاشش را، کسی پول دارد به حج میرود، کسی پول دارد برادر مسلمانش را عروسیش را میکند. اینها همه رسیدن به خدا هستند. خدا به ما و شما پول عثمان غنی را نصیب بگرداند. صدیق اکبر 40,000 درهم داشت. چقدر؟ 40,000 درهم. وقتی غزوه تبوک شد رسول صلی الله علیه و سلم فراخوان داد که بیارین مالهایتان را بیارین که در مجاهدین کمک کنین. حضرت صدیق اکبر 40,000 درهم تمام ثروت خود را آورد به طبق اخلاص به پیش پیامبر گذاشت. رسول صلی الله علیه و سلم پرسان کرد ای ابابکر در خانه چی گذاشتی؟ چقدر مال در خانه گذاشتی؟ میدانید که چه گفت صدیق اکبر؟ حضرت صدیق اکبر گفت یا رسول الله در خانه الله و رسولش. ولی این کار را که ما نمیتونیم، امکان نداره ما صدیق شویم، امکان نداره ما صدیق شویم. حداقل مسیر صدیق اکبر را باید تعقیب کرد. عزیز من، صدیق اکبر چنان دل داشت، چنان ارتباط با پروردگارش برقرار کرده بود، چنان یقین برش حاصل شده بود که در جمعه قبلی من گفتم که امروز مردم میگه رازقی است الله، ولی به این یقین ندارن. تبلیغی ها یک جمله خیلی جالب داره، میگه این کلمه را خو میخوانیم، تلاش بکنیم که کلمه در کجا پایین شود؟ در قلب و دل پایین شود. عزیز من، ما میدانیم الله رازق است اما یقین نداریم. میگیم گرسنگی میمیریم، کارها در بازار نیست، از گرسنگی هیچ کسی از گرسنگی نمیمیرد. اگر کسی از گرسنگی مرد اون در تقدیرش نوشته شده است. ما به قضا و قدر پروردگار ایمان داریم. اگر کسی از گرسنگی میمیرد اون نوشته شده برایش. پس اگر قرار است از گرسنگی کسی بمیرد، اگر کل آبهای دنیا، کل غذاهای دنیا را جمع بکنی در گلونش بریزانی، باز هم از گرسنگی میمیرد. این یقین را باید داشته باشیم من و تو. پس خوردن و نوشیدن ما را سیر نمی کند. خدا هست که تأثیر را به غذا گذاشته است. اگر تأثیر را از غذا گرفت، غذا ما را سیر کرده نمیتواند. خدا هست که تأثیری که ما را سیراب میکند، آب الله با آب گذاشته، اگر این را گرفت از پیشش آب ما را سیراب کرده نمیتواند. این یقین را باید پیدا بکنیم. الله با ما و شما توفیق عمل نصیب بگردانه. دو زانو بشین انشاءالله دعا میکنیم. الله بكل شما اجر نصیب بگردانه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى اهل طاعتك اجمعين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الهی پروردگارا، ما را از نیکویی، بخشش و پرده پوششت محروم مگردان. الهی پروردگارا، ابر رحمتت را بر سر گناهانمان بینداز. الهی پروردگارا، باران رحمتت را به دلهای ما بباران. الهی پروردگارا، بنده هایی که گریخته است درگاه مولایش هستند، پروردگارا هیچ راه و مأوا و جایی جز درگاه مولایش نیست. پروردگارا، ما را همه را به درگاه خود برگردان. الهی پروردگارا، اگر ما فرار کردیم از درگاه تو، خدایا زنجیر محبتت را به گردنهای ما بینداز و ما را به سوی خود فرا بخوان. الهی پروردگارا، اگر جوانان تو را فراموش کردند، جوانان هستند که به گناه آلوده هستند، خدایا زنجیر محبتت را به گردنهایشان بینداز به سوی خودت بکشان. الهی به خواهران و مادران معفت و حیا و پاک دامنی نصیب بگردان. الهی اموات ما را غریق رحمت خویش بگردان. الهی مریضان ما را شفای عاجل نصیب بگردان. الهی عزیزان و دوستانی که از راههای دور تشریف آوردن در این خانه تو، یا الله تو کریم و مهربان هستی. پروردگار تو ستار هستی. خدایا تو گناهان زیادی از بندگان را نادیده گرفتی، اونها را بخشیدی. یا الله ما هم به در تو آمده این، پروردگار ما را از در خودت ناامید برمگردان. الهی هر مرضی که در وجود ما هست، هر گناهی که در وجود ما هست، پروردگار خودت شفا نصیب بگردان. الهی اون مرض را از بدن ما پاک بگردان. الهی فقر و بیچارگی که در میان امت اسلامی است، از خزانه های غیب خودت پروردگار این فقر را از میان امت اسلامی بردار. الهی پروردگار ما در خانه تو جمع شدیم، به ما فرزندان صالح و دیندار نصیب بگردان. الهی پروردگار دختران با حیا و با عفت نصیب بگردان. الهی زنان عابده و ساجده به ما نصیب بگردان. و صلی الله تعالی
تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین. بیاییم عفت خود را مثل همون جوان بکنیم، مثل همون جوان تابعی. جوان تابعین در یک از غزوات اشتراک کرده بود تا که الله را راضی بکند. سبحان الله، در سرزمین روم گرفتار شد همین جوان. وقتی به سرزمین روم گرفتار شد، خوب دقت بکنین عزیزان من، جوانان گل من، خوب دقت بکنین. من هم جوان هستم، شما هم جوان هستیم. دعا کنیم که خدا همه ما را توفیق نصیب بگرداند. خدایا با ما دلهای پاک نصیب بگردان. پروردگار، ما همیشه از صحابه میگیم، از بندگان نیک تو میگیم خدایا چی میشه بعد ما را هم نیک بگردان. این جوان در سرزمین روم گرفتار شد. پادشاه دستور داد که جوان را اعدام بکنیم. همین افسر جوان 30 ساله اعدامش بکنیم. وزیر آمد گفت پادشاه، این جوانی که ما اسیرش کردیم بسیار شجاع است. این جوانی که ما اسیر کردیم بسیار شجاع است و بسیار جنگجو است. نمی شود که ما تلاش بکنیم قلبش را به دست بیاوریم و برای ما خدمت بکند، دین ما را بپذیرد، عیسوی شود. پادشاه گفت کار نیکیست، خوب است. شروع کردن به توصیه کردن. هر چقدر توصیه کردن، هر راههایی که برش نشان دادن، پادشاه آمد به پیش جوان. بر جوان گفت جوان، اگر تو دین محمد را ترک کنی، سبحان الله، اگر تو دین رسول الله را ترک کنی بیایی به دین ما، من تو را در یکی از علاقه هایی که در اطراف روم است تو را گورنر قرار میدهم، تو را رئیس و حاکم قرار میدهم، بیا دین محمد را ترک کن. جوان گفت پادشاه، آن خیالی که در ذهنت است اون خیال را از ذهن خود پاک بکن و خدایی که محمد را به رسالت فرستاد اگر سرزمین روم را به من بدهی با تمام آنچه که داخل سرزمین روم است، یک وجب دنبال محمد را ترک نمی کنم. یک وجب دنبال رسول الله را ترک نمی کنم. جانم فدای محمد، اگر میکشی آماده هستم. سبحان الله، کجاست جوان امروز؟ پادشاه ناراحت شد و بیرون شد. دخترش پادشاه را گفت که پدر جان چرا زیاد ناراحت هستی؟ چی شده؟ پادشاه تمام داستان جوان را به دخترش تعریف کرد. دخترش گفت پدر جان شما بگذارین به دوش من او را قلبش به طرف خود مایل میکنم، بعد به دین خود ما دعوتش میکنیم. کلانترین دام از او من هستم، من خیلی قوی هستم. پدرش گفت کار بسیار نیک میکنی، خوب است انجامش بده. بعد از این ظرف غذا را همین دختر که خود را خیلی آرایش میکرد، دختر پادشاه زیبا هم بود، ظرف غذا را هر روز به پیش جوان میبرد و میگذاشت. و مجردی که دروازه زندان باز میشد، جوان چشمان خود را پایین میانداخت، میگفت خدایا من که بنده تو هستم، پروردگارا در اسارت دشمن تو هستم اما بنده تو، خدایا نمیخواهم از بندگی تو دور شوم، پروردگارا خودت به من نصرت بکن، خدایا خودت به من یاری برسان، پروردگارا قلب من مال تو است، قلب من مال تو است، پروردگارا خودت چاره ای بکن. دختر می آمد می نشست، با الفاظ بسیار شیرین صحبت می کرد. جوان چشم خود را بلند نمی کرد. دختر پشیمان می شد و می رفت. چندین روز پشت هم همین قسم آمد، نتیجه ندادی که از روزها دختر آمد داخل همان زندان. برای جوان گفت ای جوان تو سنگ هستی مگر؟ تو درخت هستی مگر؟ تو مگه مرد نیستی؟ مردها علاقه دارن با دختران تماس داشته باشن، حرف بزنن. دختر مثل من زیبا صورت با تو حرف بزنه، یک بار به طرف من نگاه کن. سبحان الله. جوان گریه کرد، گفت دختر از پروردگارم میترسم، من از خالق خود میترسم، اون پاکان را دوست دارد نه ناپاکان را. اون پاکان را دوست دارد نه ناپاکان را. در حرم از او پاکان را دارد، خودش پاک است، پاک را دوست دارد. سبحان الله. دختر متأثر شد،
گفت چه دین پاکی داری تو، به خدا قسم از دین من بهتر است. گفت ای جوان چی کار بکنم داخل دین تو شو؟ گفت بگو اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. من ترک شیئا لله، کسی که به خاطر خدا از گناه صرف و نظر می کند، کسی که به خاطر خدا چیزی را ترک می کند، الله میگوید عوضه الله خیرا من، ای بنده ام از او بهتر را به تو نصیب میگردانم. به یوسف نگاه کنی، یوسف شکار کرد، به چند درهم خریده شد، 20 درهم بردن به سرزمین مصر. جوان 13 ساله، جوان 13 ساله، 13 سال سن دارد. وقتی به سرزمین مصرش بردن، داخل خانه زلیخا کاخ است، قصر است، تمام اسباب رفاه و آسایش، هیچ کمبود ندارد. زلیخا به اون هم از زیبایی هر روز جلوه افروزی میکند. یوسف دید که ایمانش در خطر میافتد، یوسف دید که ناپاک میشود. ای جوان عزیز، به خدا قسم از یوسف باید یاد گرفت. نباید بگوییم که امروز جامعه کل فاسد شده، ما چی کار بکنیم؟ نباید مسلمان بگوید امروز کی هست که سود نخورد، امروز کی هست که دروغ نگوید، امروز کی هست که رشوت نخورد، امروز کو دختری که حجاب داشته باشد. نه، یوسف در سرزمین مصر، سرزمینی که همه کافر بودند، همه مشرک بودند، اصلا ارتباط با خدای خود نداشتند، هیچ معرفت با خدای خود نداشتند. یوسف در چنین سرزمین آمد، در کاخ عزیز مصر، در کاخ عزیز مصر، در همون خانه زلیخا پرورش یافت و رشد کرد. وقتی حضرت یوسف میبیند که دیگر در خطر میافتد، چه دعا میکند؟ این آیه قرآن از سوره یوسف آیه 33 را بخوانید. قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الیه. سبحان الله. قال ربی، ای پروردگار من. یوسف دعا میکند، همین جوان 23 ساله، یوسف 23 سال دارد، دعا میکند، چون 7 سال خانه زلیخا یا 10 سال خانه زلیخا بود، در کاخ زلیخا با اون همه رفاه و آسایشی. مهم نیست که ما در کجا زندگی میکنیم، مهم نیست که ما چی داریم، چقدر از نعمت خدا استفاده میکنی، استفاده کن، ولی او را پرستش بکن. سلیمان داشت با اون همه تخت و پادشاهی، ولی او را داشته باش. مهم نیست که ما در کجا زندگی میکنیم. قال رب السجن احب الی، پروردگارا. سبحان الله، دقت کنید چه قرآن عجیبی دارید. قال رب السجن احب الی، پروردگارا زندان برای من محبوب تر است از کاخ زلیخا. خدایا در زندانی که تو را دارم، اون زندان به من بهشت است. خدایا کاخ زلیخا با گناه، خدایا داخل زندان تو راضی، داخل کاخ زلیخا راضی. خدایا زندان میخواهم. سبحان الله. جوان من خوب دقت کن، حضرت یوسف میگوید پروردگارا سجن احب الی، زندان محبوب است به من از کاخ زلیخا، چون در زندان تو را راضی میکنم و تو را دارم، داخل کاخ زلیخا، زلیخا را راضی میکنم. پروردگارا رضای تو به من مهمتر است. سبحان الله، سبحان الله. یوسف جوان است، همون خدای یوسف خدای من و تو هم هست، همون خدای یوسف خدای من و تو هم هست. و خدا قسم اگر من و تو بخواهیم مثل یوسف زندگی کنیم مشکل نیست، زندگی میکنیم. فقط اراده کار دارد، فقط اراده کار دارد و تصمیم کار دارد که خدایا به من کمک کن، من میخواهم یوسف شوم. این جوان تابعی به خدا گفت خدایا میخوام یوسف شوم. دختر آمد مسلمان شد، رفت به نزد پدرش، ایمان خود را پنهان کرد. و پدرش گفت پدر جان، من جوان را به طرف خود مایل کردم، فقط 2 تا اسب بتین که ما گرد همین قصر چرخ بزنیم تا اینکه بیشتر قلب عزیره به طرف خود مایل کنم. پادشاه گفت بسیار کار خوبی کردی. 2 تا اسب داد، چند روز گرد همین حرم چرخ زدن. یکی از شبها در نیمه های شب دختر به همراه جوان فرار کرد. سبحان الله، سبحان الله. پادشاه دام گذاشت تا جوان را به دست بیاورد، اما جوانی که دام خدایی داشت، سبحان الله، شیطان را شکست داد.
امروز مسلمان رو میگی نکن گناه، میگه نمیتوانم. برش بگو جوان عزیز، برش بگو که تو خب بنده خوب بودی، چرا چرسی شدی؟ تو خب بسیار خوب بودی، چطور شراب نوشیدی؟ تو خب بسیار خوب بودی، چطور بی‌نماز شدی؟ میگه فلانی ها مرا بی‌نماز کرد، شیطان مرا کشانید. برش بگو جوان، تویی که خوب بودی، راه مستقیم روان بودی، الان منحرف شدی، شیطان تو را به بیراهه برد. پس امروز که وقت به سوی پروردگارت میایی، خدای جانان از تو حمایت میکند، پروردگار جانان دست تو را میگیرد، تو میگویی من نمیتوانم خوب شوم. خب بسیار سخن بی جای هست. وقت ما نیک هستیم گناه میکنیم، وقت ما بنده خدا هستیم گناه میکنیم. پس ما میتونیم که دست از گناه برداریم، بزور خوب شویم. اگر کسی میبینه که اخلاق خوب ندارد، بزور خدا خوش اخلاق بکنه، میشود. فقط وقت میخواییم ما درمان یک درد بکنیم، همین را میگم دعا میکنم، وقت ما میخواییم درمان یک درد را بکنیم که در بدن ماست، 3 تا چیز کار دارد. وقت درد در بدن ما پیدا شد، پیش کی میریم؟ بلند میشو، پیش دکتر. پیش کی میریم؟ دکتر. وقتی پیش دکتر میرویم، اول چیزی که به ما مهم است شناخت درد است، که ما درد را بشناسیم چه درد در بدن ماست. کجای بدن ما درد میکنه؟ سر ماست، پای ماست، شکم ماست، کجا درد میکنه؟ بعد از این چرا این درد پیدا شد؟ اول درد چیست؟ بعداً چرا این درد پیدا شد؟ چه کار کردم؟ مگر مرا سردی زد؟ مگر قندم بالا رفته؟ مشکل قلبی پیدا کردم؟ علتش چی هست؟ پایم درد میکنه، علتش چیست؟ مگر یخ زده پای من؟ دوم چیز که ما دنبالش میگردیم علت هست که چرا این درد در بدن من پیدا شد. و سوم اراده را به کار انداختن است. اراده را به کار انداختن است تا بخواهی که خوب شوی. وقت دکتر به ما درد ما را تشخیص کرد، علت درد را به ما گفت، بعد از این به ما نسخه نوشته میکند. در نسخه نوشته میکنه برادر فلانی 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 چیزها را دیگر نخور و این دوا را تو استفاده بکن. اول تشخیص، بعد تجویز. بعد از این که تجویز می شود، من از شما پرسان میکنم کسی که قند دارد دکتر برش گفته از شیرینی باب استفاده نکن، این انسان بگوید نسخه دکترت هم کار ندارم، شیرینی بابم میخورم، از تو پرسان میکنم او صحتمند میشه؟ نمیشود، چون نخواسته خوب شود. عزیز من، این سوم را اگر نداشته باشیم اصلا خوب نمیشیم. ما درد را فهمیدیم، میدانیم چرا بدزبان هستیم. این بدزبانی درد است. چیست درد ما در بدن؟ بدزبانی. چرا هستیم؟ چه سبب شده؟ آیا پدر و مادر ما بدزبان است؟ آیا تربیه‌ای بدزبانی به ما کرده؟ آیا در مکتب ما بدزبان شدیم؟ آیا رفیقای ما را به بیراه کشانده؟ دوم علتش پیدا میکنیم چرا این پیدا شده. سوم ما بخوایم که خوب شویم. پیامبر صلی الله علیه و سلم را الله اعلان کرد ای محمد صلی الله علیه و سلم، اونهایی که سوم را قبول نمیکنند بگذار، اونهایی که سوم را قبول نمیکنند ترکشان بکن، ذرهم بگذار. چون ابو جهل نمیخواید خوب شود بگذارش، ابو لهب نمیخواید خوب شود بگذارش. درد را فهمیده، علت درد را فهمیده، اما نمیخواهد خوب شود. عزیز من، وقت ما درد را دانستیم، گناه خود را دانستیم که چیست، چراست، سوم چی بکنیم؟ باید تصمیم بگیریم که خوب شویم. اگر ما تلاش نکنیم که خوب شویم، خوب نمیشه. پس ابو جهل نخواست خوب شود، خوب نشد. ابو لهب نخواست خوب شود، خوب نشد. فرعون نخواست خوب شود. حضرت موسی برش گفت، حضرت موسی به فرعون گفت من 4 قول به تو میتونم، تو 1 قول به من بدی. 4 وعده برای تو میدم، تو 1 وعده به من بدی. اولین وعده که به تو میتونم، وعده میتونم که هیچ وقت مریض نشی، تا دم مرگ صحتمند باشی. دوم وعده به تو میتونم پادشاهی هم از دستت نمیگیرم، پادشاهی هم از خودت، مال خودت، و پادشاهی به تخت باش. سوم وعده امی هست که هیچ درد و رنج و تکلیف و مشقت و مشکل به سوی تو نیاید. و 4م وعده امی است که مرگم به دلخواه خودت، هر وقت خودت خواستی بمار. چرا؟ به خاطر وقت بنده
با پروردگار خود ارتباط برقرار میکنه، به جای بنده میرسد که خود بنده علاقه میکند خدایا الان دیگر مشتاق دیدار هستم. خیزید عاشقان که تا آسمان رویم. وقتی انسان به پروردگار خود محبت می‌ورزد، یک وقتی به خدا میگوید خدایا الان میخواهم به تو نزدیک شوم، خدایا در ملاقات تو میآیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم را اسرائیل گفت یا رسول الله میخواهی که زندگانی عمر دراز داره تو بانم؟ از الله بخوایم عمر دراز داشته باشی؟ رسول معظم اسلام فرمود نه، نمیخواهم. این دعا را میکرد اللهم بالرفیق الاعلی، پروردگار مرا با خود وصل بساز. وقتی بنده با خدا ارتباط برقرار کرد از مرگ خوشش میآید. پیامبر فرمود الموت تحفة المؤمن. اصحاب پیامبر چطور شهید میشدن؟ جان خود را برای خدا میدادن، چرا؟ مشتاق دیدار خدا بودن. حضرت بلال در وقت سکرات مرگ در بستر خوابیده بود، زنش آمد گریه کرد. حضرت بلال فرمود چرا گریه میکنی؟ گفت تو میروی دیگه من تنها میمانم. گفت گریه نکن که امروز روز عروسی من است. گریه نکن که امروز روز عروسی من است. تو نمیدانی من به دیدار محمد میروم، من به دیدار الله میروم، تو گریه میکنی. سبحان الله. خیزید عاشقان که تا آسمان رویم، دیدید این جهان که تا آن جهان رویم. نینی که این دواغ اگرچه خوش است و خوب، زین حرف و بگذریم بدان باغبان رویم. زین کوه تعزیت به عروسی سفر کنیم، زین روی زعفران به رخ ارغوان رویم. نشان مرد مؤمن با تو گویم. سبحان الله. نشان مرد مؤمن با تو گویم که چون مرگش فرا رسد خندان بمیرد. حضرت بلال فرمود گریه نکن. حضرت موسی گفت 4 قول برای تو میتونم یک قول بده. قول تمیز که یک بار بگو لا اله الا الله. این 4 قول به تو میدم. اما فرعون این کار رو نکرد، چون نخواست خوب شود، چون نخواست که زندگی دنیا، پادشاهی دنیا را هم داشته باشه، پادشاهی بهش را نخواست. الله توفیقش نداد. رسول خدا فرمود 3 گروه داخل جنت نمی شود. یکی اونها کسانی هستند که قطع صله رحمی میکنن برای موارد بسیار اندک و ناچیز. فلانی دخترش را به من نداد، دیگر من قطع ارتباط میکنم با اون، هیچ نوع ارتباط ندارم. در حالی که ندادن دختر از او خیر تو بود، چون خدا میداند چی به خیر تو است. الله خیرخواه بنده است، هیچ وقت بنده را به ضرر نمی اندازد. الله هیچ وقت بنده را به ورطه هلاکت نمی کشاند. کسی که دختر را به تو نداد، خدا نخواست که دختر به تو داده شود. شاید تو بالاتر از دختر بودی که اون لیاقت تو را نداشت، و یا شاید تو خیلی پایین تر هستی، اون دختر با لیاقت تر و با تقواتر است. الله نمیخواست او را به چنگ تو بیاندازد. با این قطع صله رحمی میکنن. بعد رسول معظم اسلام فرمود 3مین انسانی که داخل جنت نمی شود چه کسی است؟ و مصدق بالسحر، کسی که تصدیق سحر و جادو را میکند. شما بروین در همین اطراف روضه یک پرسه بزنین، در همین اطراف روضه ببینین چقدر مسلمان های هستن، جوانان هستن، در حالی که جوان ستون فقرات جامعه اسلامی است، چشم و چراغ مسلمین است در دنیا که همیشه جوانان بودن. اگر در صدر اسلام شما مطالعه بکنین، اطراف پیامبر همه جوانان جمع بودن. با انرژی جوان اسلام تقویت پیدا می کند، با انرژی جوان اسلام گسترش پیدا می کند. جوانان ما را بروین دست خود را به دست یک دختر به نام جوگی است یا هرچی هست داده، میگه کف شناسی بکن، طالع مرا ببین، نامش گذاشته مسلمان. اگر پرسان کنی اسم چیست، میگن اسم من ابوبکر است، اسم من عمر است، اسم من عثمان است. رسول خدا فرمود 3 گروه هست داخل جنت نمیشوند. شما ببینین سحر و فالبینی و تالی دیدن یک گناه بی لذت، هیچ لذت ندارد. هر گناهی از خود لذت دارد، اما فالبینی، طالبینی، کفشناسی گناهی که هیچ لذت ندارد. بعد لذت خو ندارد، اما وعید را ببینین. حضرت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که به نزد جادوگر و ساحر و کفشناس و رمال و منجم و فالبین می رود و سخن او را تصدیق می کند،
از سخن حضرت رسول صلی الله علیه و سلم همین را دانسته می شود که اون انسان داخل جنت نمی شود. قضاوت به دست خود شما، داخل جنت نمی شود. حالا مسلمان فکر بکند که من به چه گناه ها و چه خطرناک مرض ها و در لجنزار معصیت افتاده هستم. چقدر خواهران هستند که این کار را میکنند، چقدر مادران هستند که این کار را میکنند، چقدر مادران سرسفید هستند که سنشان رفته به 60 و 70، ان قریب از پایشان به لب گور رسیده، به اصطلاح مردم عام هنوزم به سحر و جادوگری مصروف هستند. برای دختر خودشان، برای عروس خودشان، برای فرزند خودشان، برای شوهر خودشان به سحر و جادوگری مصروف هستند. در حالی که رسول خدا فرمود 3 گروه داخل جنت نمی شود. سوم کسی که داخل جنت نمی شود و مصدق بالسحر، کسی که تصدیق ساحر را می کند، کسی که تصدیق جادوگر را می کند. باور بکنین با همین عقل، با همین خرد، با 5 وقت نماز در مسجد، من بارها و بارها دیدم کسان بودن که رفتن بخشی آوردن، آتش را شعله‌ور کردن، بیل را سرخ میکنن، چندین تا مسلمان شب جمع میشود که الست میکنیم. الست میکنیم. معنای بخشی از سانسکریت بودها گرفته شده. بخشی به معنای کسی که عبادت بودا را میکنه. بخشی کسی که عبادت بودا را میکنه. بخشی کسی که ایمان به خدای آسمان ها ندارد. بخشی از سانسکریت بودا گرفته شده. بودا یک کسی است، یک بت بزرگ است در دنیا که تقریبا 5.5 میلیون انسان پیروان دارد فعلا در دنیا، در تبت و در چین و در هندوستان و بعض کشورهای دیگر. از بودا را خدا میگن و را پرستش میکنن. بخشی از سانسکریت بوداها گرفته شده، یعنی معبود بودا، کسی که بودا را پرستش میکنه، کسی که بت را پرستش میکنه. این بخشی را مسلمان میآورد در خانه خودش، چندین مسلمان دیگر هم جمع میشود، کارهای عجیب و غریب انجام میدهند، سخنهای کفر و شرک را انجام میدهند. در منطقه‌ای که 1 تا بخشی و ساحر و جادوگر هست، اگر کس مانع از او نمیشه، اگر جلوش را نمیگیره، اگر او را از این عمل نامشروع کفری و شرکی من نمیکند، الله جل مجلاله دعای او قوم قبول نمیکند. دعای امون منطقه را الله جل مجلاله قبول نمی کند. چرا؟ در میانشان کفر و شرک رواج دارد، اما کسی مانع نمی شود. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم فرمود، حدیث امام مسلم است، رقم حدیث 89 هست: اجتنبوا السبع الموبقات. ای امت من، ای امتان من، تا قیام قیامت این پیام برای شما: اجتنبوا السبع الموبقات، از 7 چیز و 7 گناهی که خطرناک است و در حقیقت 360 مفصل شما را از بین میبرد و شما را مستقیما وارد جهنم میکند، اجتناب بکنید. از 7 گناه هلاک کننده پرهیز کنین. پرسان کردن یا رسول الله، قیل و ما هن، این 7 تا گناهی که ما را هلاک میکند چی هست؟ پیامبر چی فرمود؟ الشرک بالله. اولین چیزی که ای امت من شما را هلاک میکنه شرک به الله هست. یعنی شرک به الله نیاورین، نه پیر را، نه عالم را، نه دکتر را، نه تعویذ نویس را، نه مردخانه را، نه قبرستان را، نه زیارت را. هیچ کدام اینها از پیششان چیز ساخته نیست تا زمانی که الله نخواهد. تا زمانی که الله نخواهد از پیش پیر سایم چیز ساخته نیست. حتی نبی چیز نمیتواند بدون اجازه الله، ولی چیز نمیتواند بدون اجازه الله، زیارت چیز نمیتواند بدون اجازه الله، عالم چیز نمیتواند بدون اجازه الله. هر وقت که الله بخواهد چیز را انجام بدهد انجام میپذیرد. اگر تیغ عالم بجنبد ز جا نبرد موتا نخواهد خدا. اولین چیزی که الله جل مجده از مسلمان خواسته که پرهیز کند، خاص الله از مسلمان چیست؟ اجتناب از شرک است. نباید مسلمان شرک به الله بیاورد. دوم و سحر. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود ای امتان من، از سحر و جادوگری دور باشین. امت پیامبر زنان هم هستن یا نیستن؟ به آواز بلند میشنوم هستن. وقتی که اصلا مادران ما هم امید بهشت دارند و دعا میکنیم پروردگار همه ما را وارد بهشت بگرداند. خواهران ما، همسران ما، همه ما
همه را دوست داریم که در کنار ما در بهشت باشند. پس ای پدر بزرگوار، ای برادر عزیز، اگر دلت میسوزد که مادر و خواهر و همسرت داخل جنت برود، باید این را به گوشش برسانی که دست از سحر و جادو و فال و بخشیگری و اینها بردارند. و الا رسول معظم اسلام فرمود کسی که به این عمل گرفتار می شود داخل جنت نمی شود. اجتنبوا السبع الموبقات، پرهیز کنین از 7 گناه هلاک کننده. اول شرک به الله و دومش و سحر. سروران عزیز، طفل هست در مدینه الرسول صلی الله علیه و سلم. در زمان پیامبر است نه خیر، در زمان امام ابو حنیفه است نه خیر، نزدیک به 1 قرنم نمی شود، 100 سالم نمی گذرد. طفل هست در مدینه الرسول. شیخ محمد قاسم نانوتوی رحمت الله علیه می گوید در یکی از سفرها که من رفتم در سرزمین عربستان سعودی به خاطر حج بیت الله، بعد از این که آمدم در مدینه الرسول صلی الله علیه و سلم، یک طفل را دیدم که در کوچه های مدینه آب فروشی می کند. یک طفل را دیدم که در کوچه های مدینه اسباب به دستش است، به حجاج چیزی می فروشد و آب می دهد. سبحان الله، این طفل را به نزد خود فرا خواندم، از پیشش پرسان کردم فرزند عزیزم برای چی این کار را می کنی؟ گفت پدر جان، کاکا جان، من یک مادر دارم، پدرم مرده هست و 2 تا خواهر دارم. تمام مسئولیت خانه به دوش من است، تمام نفقه خانه به دوش من است. قرار است من نفقه خانه را تضمین بکنم و آماده بکنم. وقتی این ذکاوت و این فطانت و این زیرکی این طفل خردسال را حضرت شیخ می‌بیند، به اون طفل میگوید فرزند عزیزم چی می شود که به همراه من بروی به دیوبند هندوستان در مدرسه درس بخوانی تا خادم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوی؟ با آواز بلند بگوین صلی الله علیه و سلم. وقت خاموشی به پایان رسید، خواب گران وقتش به پایان رسید، خوابهای خرگوشی وقتش به پایان رسید. باید جوان آماده باشد، باید جوان بیدار باشد که وقت بیداری و امت اسلامی فرا می رسد و انشاءالله فرا خواهد رسید. فرمود به این طفلک که چی می شود به همراه من بروی به دارالعلوم دیوبند هندوستان تعلیم دین بکنی و خدمت دین محمد صلی الله علیه و سلم را بکنی. فرزندم تو خیلی ذکاوت و فطانت داری. این طفل نگاه می اندازد. حضرت شیخ می گوید به من اجازه بدهید که من بروم یک مشوره از مادرجان بگیرم. اگر مادرجان به من اجازه داد، در حالی که من در خانه جز مادر و 2 تا خواهر کس دیگر ندارم، اگر اونها به من اجازه داد من این کار را میکنم. من هم دوست دارم عالم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوم. طفلک می رود، از مادر اجازه می گیرد. مادر می گوید اگر قرار است این گونه می شود که تو بروی خادم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوی، فرزندم ما تنهایی را تحمل می کنیم، ما دوری از تو را تحمل می کنیم، این که تو را نمی بینیم تحمل می کنیم. برو تو عالم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوی. ما در آخرت نیاز داریم این که شفاعت ما را بکنی. ما در آخرت نیاز داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم به من بگوید ای مادر تو فرزندت را برای دین من تربیه کردی. برو فرزندم. حرکت میکند، طفل می آید. فردای آن روز حضرت شیخ در جایی که گفته آنجا اون طفل استاده می شود. لحظات بعد حضرت شیخ می رسد، برای این طفل می گوید فرزندم آماده هستی که به همراه من به دیوبند بروی؟ مادر جان اجازه داد، مادر تو را گفت که برو. طفلک به شیخ می گوید بله شیخ، مادر جان به من اجازه داد من تا خدمت دین محمد صلی الله علیه و سلم بکنم. سبحان الله. وقت برگشت شیخ به طرف دیوبند فرا می رسد. حضرت شیخ دست طفل را می گیرد، می گوید فرزندم الان امروز می رویم به طرف هندوستان.
امروز می رویم به طرف هندوستان، به دارالعلوم دیوبند. از سرزمین عربستان سعودی، از مدینه الرسول امروز جدا می شویم. طفل نگاهی می اندازد به حضرت شیخ، می گوید ای شیخ یک سؤال دیگر هم دارم، این سؤال مرا جواب بده. اگر این سؤال من حل شد همراه تو می روم، اگر این سؤال من ناحل من همراه تو نمی روم. حضرت شیخ می فرماید چی می خواهی فرزندم؟ عرض می کند ای شیخ آیا در هندوستان گنبد سبز محمد هست یا نیست؟ سبحان الله. ای شیخ آیا در هندوستان هم مثل مدینه یک گنبد خضرا به نام محمد هست یا نیست؟ سبحان الله. وقتی این کلام از زبان این طفلک کنده می شود، حضرت شیخ دگرگون می شود، تمام وجودش به لرزه می آید که سبحان الله این چه عشقی است که به محمد دارد این طفل. عرض می کند ای طفلکم، ای فرزند عزیزم، یک گنبد خضرا وجود دارد، یک گنبد سبز است که فقط در مدینه است، دیگر دنیا گنبد سبز به نام گنبد محمد ندارد. سبحان الله. طفلک می گوید ای شیخ دست مرا رها کن که معامله من و تو نشد، دست مرا رها کن که من نمیتوانم رسول الله را ترک کنم، من نمیتوانم گنبد خضرای رسول الله را ترک کنم، من عاشق محمدم صلی الله علیه و سلم. ای جوان مسلمان قرن 21، ما در کجا قرار داریم؟ ما چه شناخت از صورت محمد صلی الله علیه و سلم داریم؟ به خدا قسم شکایت من، گلایه من از این نیست که یهود به پیامبر چی میکنن، نصارا به رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکنن. به تعبیر حضرت اقبال ننالم از کسی می نالم از خویش که ما شایان شأنی تو نبودیم. حضرت اقبال میگوید ننالم از کسی، ما از شارلی ابدو نمی نالیم، ما از ایمانوئیل و مکرون نمی نالیم، ما از یهود نمی نالیم، ما از نصارا نمی نالیم. نالیدن ما از ما هست، از خود ما هست، از خیشتن است که ما چه معرفی داریم، چه شناختی داریم از نبی خود محمد صلی الله علیه و سلم. باز میبیند که غروب آفتاب میشود. بعد از غروب آفتاب یک بار این طفلک، این عارف نگاه میکند، میگی طفلک با غصه و ترس به در مادر نگاه دارد که در باز میشود یا نمیشود. حالت ما است، خدا حالت ما است. حالت مثل اینی داستان است. این داستان را خوب گوش کنید، برای خود تکان داده این داستان، گرچه ربط به حضرت عثمان ندارد ولی حالت ما را خوب ترسیم میکند. عارف از اولیای الهی وارد شهر می شود، می آید میدان شهر، می بیند بچه های زیاد خودسال گرد هم جمع شدن، با هم بازی دارند، با هم شوخی دارند. وقتی این عارف می آید وارد شهر، می بیند بچه ها شوخی دارند، بازی دارند، می گوید اینجا حکمت هست. عرفا بصیرت دارند، عرفا بینایی درون دارند، چشم سر را همه دارند. چشم سر با جمله حیوان همدم است. این چشم حیوانات هم دارند، این چشم کفار هم دارند، این چشم منافقین هم دارند، این چشم فاسقین هم دارند. ولی صالحین و بندگان نیک یک چشم بنام چشم دل دارند. گفت در اینجا حکمت هست. بعد از لحظات نشست انتظار میکشید چه اتفاق میافتد. نظاره میکرد تا غروب آفتاب. شیخ فریدالدین عطار این را در تذکرة الاولیا میآورد، حالت ما را ترسیم میکند.
تا غروب آفتاب تماشا میکرد. بچه ها شب شد، تاریک شد، همه رفتن خانه خودشان، ولی یک تفلک رفت پشت درش، دروازه را زد، چند بار زد. مادرش پشت در آمد، گفت تو را امشب به خانه را نمیدم، امشب به تو اجازه نیست، به خانه را نمیدم. تفلک پشت در گریه میکرد، مادر جان در را باز کن. مادر میگفت چقدر من لباس به تو بشویم، من چقدر لباس تو را بشویم، من چقدر لباس تو را بدوزم. هر روز تو لباس پاره میکنی، هر روز تو لباس را نجس میکنی، من چقدر لباس بشویم. به خدا قسم امروز الله آنقدر گناه کردیم که الله صدا میزند بندم چقدر بشویم تو را، چقدر تو بی‌وفا هستی. بار تو را شستم ولی باز خود را آلوده کردی، بار تو را شستم باز خدا گنده کردی، بار ایمانت را دوختم باز خارش کردی. این حالت ما را خود ترسیم میکنه. مادر میگفت در را باز نمیکنم، چقدر لباس تو را بشویم، من چقدر لباس تو را بدوزم. این تفلک اینقدر ناله کرد. این عارف میگوید من حرکت کردم، آمدم پشت در، به مادرش گفتم که در را زدم، صدا زدم مادر جان من یکی از علما هستم، در را باز کنید. مادر دویده آمد در را باز کرد. گفتم مادر جان همین شب به خاطر شفاعت خواهی من، به خاطر که من شفاعتش میکنم همین شب به خانه بگذارید. گفت دیگر نمیکنی؟ گفت نه دیگر نمیکنم. گفت تفلک رفت داخل خانه، من رفتم شب در جای تیر کردم، ولی اینها میخواهند بندگی بیاموزند، اینها میخواهند محبت خدا را پیدا کنند، اینها میآیند میبینند که خدای کریم و مهربان چقدر مهربان است. مهربانی مادر را ببین عزیز من، مهربانی پدر را ببین، پس خودت مقایسه بکن ارحم الراحمین را. اون کسی که این محبت را به سینه مادر مانده، اون کسی که این محبت را به سینه پدر انداخته است، فردا این مرد عارف می آید در میدان شهر، می بیند که جوان این طفل خودسال از خانه بیرون می شود و مادر خود چیز می برد. بعد از این که چیز خورد می آید در میدان، باز شروع می کند به بازی و شوخی. آنقدر بازی و شوخی می کند که باز هم غروب آفتاب می شود. خب مصروف شوخی است طفل از دیگه. باز می بیند که غروب آفتاب می شود. بعد از غروب آفتاب یک بار این تفلک این عارف نگاه میکند، میگی تفلک با غصه و ترس به در مادر نگاه دارد که در باز میشود یا نمیشود. حالت ما هست، خدا حالت ما هست. خردسال با غصه و ترس به در مادر نگاه میکند. به رفیقی که در پالوش است اسمش محمد است، برش میگه محمد جان امشب مرا به خانه خود نمیبری؟ محمد میگوید مرا به زور پدرم قبول داره، تو را چگونه به خانه خود ببرم؟ طفلک دیگر در این گوشه استاده است، حسین نام دارد. برش میگه حسین جان مرا به خانه تان نمیبری؟ میگه که تو را به خانه ببرم مادرم مرا میکشه. میگه طفلک میبینم یه عارف میگه از دور تماشا دارم، اینجا درس عشق هست، اینجا درس محبت هست. میگه طفلک میبینم که نزدیکتر میشود به در مادر، دروازه را میزند مادر جان در باز کن. ای جوانانه که بارها از خدا دور بودی، بارها نافرمانی کردی، بارها بینمازی کردی، بارها گناه و معصیت
انجام دادی، فکر میکنیم او در را باز نمیکنه، ولی داستان را ببین، پس مقایسه بکن که ارحم الراحمین است. میگه در میزد، مادرش میگفت نه امشب در این خانه جا نداری. بعد از لحظاتی که فریاد و ناله کرد دید که در باز نمیشود. یا عارف میگوید شب تاریک شده ولی من متوجه حضرت حق سبحانه و تعالی هستم، من محبت او را میبینم. شب تاریک شده دیدم که طفلک آمد شکمش از زمین هموار کرد، صورتش به زمین خوابانید. بار متوجه شدم که مادر سر بام بالا شده طفلک خود را تماشا دارد. او از بالا گریه می کند به حال طفلش، طفل گریه می کند از پایین برای مادرش، ناله می کند، گریه می کند. بعد از اینکه این حالت را مادر می بیند تحمل نمی کند، دویده از بام پایین می شود، در را باز می کند، می گوید عزیز جانم بیا در بغلم. این طفل در آغوش مادر می رود. عزیز من، وقت از خدا دور شدی، وقت گناه کردی، وقت سخت‌ترین جرم مرتکب شدی و خیانت کردی، برو سرت را به زمین بگذار. الله این حالت را تحمل نمی‌تواند. الله این حالت را تحمل نمی‌تواند. تو را در آغوش خود می‌گیرد و تو را پاک می‌کند. دروازه باز می شود. مادر طفل خود را در آغوش می کشد. طفلک و مادر می گوید مادر جان، من امشب یک چیز را فهمیدم که پیش از این نمی فهمیدم. من امشب یک چیز را فهمیدم که پیش از این نمی فهمیدم. مادر می گوید چی را فهمیدی؟ میگه مادر جان، اگر دیگر دیر به خانه آمدم به من نان نده، مرا شلاق بزن، مرا از غذا محروم بکن، ولی مادر جان درت را بسته نکن، درت را بسته نکن، که من فهمیدم غیر از در مادر دیگر در ندارم. یا الله، اگر ما گناه میکنیم مصیبت به ما بیاوری بیاور، ولی درت را بروی ما بسته نکن که ما دیگر در نداریم. خدایا فقط در تو هست که بروی ما باز است. این حالت ما هست. ولی از این قصه چه حصه گرفتی دوست من، عزیز من، برادر من، گل من، پدر بزرگوار، برادر جوان، از این قصه چه حصه گرفتی؟ این قصه حصه ای که دارد همین است که هر چقدر گناه کردی ناامید نشوید. هر چقدر گناه کردی سرت را به آستانه اش بگذار، سرت را به خاک بگذار، و آغوش رحمت خود را باز میکند. هر گناه کردی نگو چی گناه کردی، فقط بگو خدایا اشتباه کرده، پروردگارا خطا کرده. همین را شما میدانید اگر این دنیا ارزش میداشت، اگر این دنیا قیمت میداشت، رسول خدا و سختی ها را نمیکشید، اون فقر را نمی کشید، اون ناداری را نمی کشید. روز از روزها حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها، سردار زنان جنت، تلاش می کند مقدار نان جو پیدا می کند، مقدار نان جو. اینکه این نان را می گیرد، حرکت می کند، می گوید شاید پدرجان من گرسنه باشد. می آید
همین که به محضر حضرت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم میرسد سلام میکند السلام علیک یا رسول الله. فاطمه جان به دست تو چی هست؟ عرض میکند یا رسول الله صلی الله علیه و سلم توته نان جو پیدا کردم آوردم، فکر کردم شما گرسنه باشید. رسول خدا همین توته نان را میگیرد، لقمه از بغل این نان قطع میکند، به دهن خود میاندازد، بعد میگوید ای فاطمه به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد بعد از 3 روز این اولین لقمه است که به دهن پدرتو میرود. این اولین لقمه است که بعد از 3 روز به دهن پدرتو میرود. اگر این دنیا ارزش می داشت آیا رسول خدا صلی الله علیه و سلم این همه رنج و درد و فقر و بیچارگی را می کشیدند؟ الله جل مجدود به پیامبر گفت اگر تو میخوای کوی ابو قبیس را تبدیل به طلا میکنم که تو از رفاه و آسایشی دنیا برخوردار شوی. رسول خدا فرمود نه یا الله، من فقر دنیا عزت آخرت میخوام. من فقر دنیا عزت آخرت میخوام. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه روز از روزها بعد از اینکه پیامبر مبارک ما از دنیا رفته است مقدار آب طلب میکند، خادمش آب میآورد به همراه عسل. همین که آب را میگیرد تا هنوز نزدیک دهنش نبرده که شروع میکند به گریه کردن. آنقدر گریه میکند که تمام اهل مجلس شروع میکنند به گریه کردن. لحظات گریه میکنند، بعد سکوت میکند. حضرت ابوبکر صدیق همه سکوت میکنند، باز مبارک به گریه شروع میکند، باز زیاد گریه میکند. آنقدر گریه میکنند که فکر میکنند دیگر ابوبکر صدیق خاموش نمی نشیند، دیگر ابوبکر صدیق آرام نمی نشیند، تا اینکه بعد از لحظات آرام می شود. بعد برایش میگویند که ای بزرگوار یا خلیفه رسول الله، ای خلیفه رسول خدا چرا گریه میکنی؟ گفت من روز از روزها در کنار محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم بودم. من در کنار محبوبم رسول الله صلی الله علیه و سلم بودم، دیدم که رسول ما با چیزی را با دست خود دور میکرد. من چیزی نمیدیدم اما با دست خود چیزی را دور میکرد. پرسان کردم فدایت شوم یا رسول الله چرا دور میکنین، چیز خونی است؟ فرمود دنیا خود را به من نزدیک کرد، من دنیا را از خود دور کردم. دنیا خود را به من نزدیک کرد، من دنیا را از خود دور کردم. ولی دنیا باز رو آورد. گفت ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم تو مرا از خود دور کردی، ولی کسانی که بعد از تو می آیند مرا دور کردن نمی توانند. صدیق اکبر فرمود گریه من به خاطر این است که امت رسول خدا صلی الله علیه و سلم را این دنیا به کام خود می کشاند. عزیز من باور بکنین شما نیم ساعت اینجا یا 1 ساعت یا 1.5 ساعت اینجا می نشینید و خدایی که محمد را به رسالت فرستاد تمام عمرتان که 50 سال گذشته است، این 1 ساعت ارزش دارد بالاتر از 50 سال. در روز قیامت همین ساعت را الله جل مجدوه می آورد. روز بسیار سخت است، آنقدر روز خطرناک است که سیدتنا عایشه رضی الله عنها، حضرت حسن بصری رضی الله تعالی عنه می فرماید روز از روزها رسول خدا سر مبارک خود را سر زانوی حضرت عایشه گذاشته بود، مبارک را خواب برده بود. در همین لحظه ای که رسول خدا در سر پای حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها خواب رفته، ناگهان حضرت عایشه یادش می آید که اینجا که رسول خدا در کنار من است، پیامبر در آغوش من است، اگر روز قیامت رسول خدا از من دور شود من چه کار کنم؟ یاد آخرت غمگین می کند حضرت عایشه صدیقه را. در همین لحظه ای که یاد آخرت می آید به دل حضرت عایشه، قطرات اشک حضرت عایشه از چشم سرازیر می شود. یک قطره به صورت نازنین محبوب ما رسول خدا می افتد. بعد پیامبر چشمان خود را باز می کند، صدا می زند ای عایشه چی تو را به گریه انداخته، چرا گریه می کنی؟ حضرت عایشه می گوید فدایت شوم یا رسول الله، من به یاد آخرت افتادم. چه یاد آخرت؟ چه تو را غمگین کرده؟ ای رسول خدا آیا در روز قیامت دست من عایشه را میگیری؟ ای رسول الله در روز قیامت آیا دست من عایشه را میگیری؟ رسول خدا فرمود
قسم به آن ذات که نفس من محمد به ید بلاکیف اوست، ای عایشه در روز قیامت در 3 جا من نزدیک تو شده نمیتوانم، من به هیچ کس نفع رسانده نمیتوانم. گفتن یا رسول الله چی وقت؟ گفت وقتی که ترازی میزان گذاشته می شود، وقتی که نامه اعمال وزن کرده می شود، در اینجا حتی من محمد نفسی نفسی می گویم، حتی من هم در غم خود می مانم. بعد عرض کردن یا رسول الله جای دوم؟ گفت جای دوم زمانی که خدای عزوجل به فرشتگان دستور می دهد که بیاورین نامه های اعمال بندگان مرا. نامه های اعمال را می آورد، همه اونجا انتظارن که کی کامیاب است و کی ناکام. پدر از پسر فرار میکنه، پسر از پدر فرار میکنه، دختر از مادر، مادر از دختر، شوهر از همسر فرار میکنه، تک و تنها، هیچ کس در کنارت نیست. ما در دنیا به خاطر اینکه دل زن خود را، دل فرزند خود را به دست بیاوریم 100 بار الله را ناراض کردیم، 100 بار رسول الله را قلبش را شکستاندیم، 100 بار الله جل مجده را نافرمانی کردیم برای اینکه همسر ما راضی شود، برای اینکه رفیق ما راضی شود. اما بیخبر از این هستیم که روز قیامت هیچ کس به درد ما نمیخورد. الله چه میفرماید؟ ولا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. این دعای حضرت ابراهیم خلیل است. چه دعا میکند؟ خدایا در روز قیامت مرا رسوا نکن، ولا تخزنی یوم یبعثون، روز قیامت مرا رسوا نکن. چند بار در دعای این دعا را کردی که خدای روز قیامت مرا رسوا نکن؟ چه روز است؟ یوم لا ینفع مال ولا بنون، روزی که نه مال به کس نفع میرساند و نه اولاد به کس نفع میرساند مگر کسی که دارای قلب با ایمان است. قلب با ایمان است، قلبی که محبت الله، قلبی که محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم در داخل او موج میزند. گفت در همون لحظه ای که نامه های اعمال آورده می شود، من محمد هم نمیدانم که به کدام دست من نامه اعمال داده می شود. الله اکبر. گفت در این لحظه من کسی را سراغش را نمیگیرم. یا رسول الله در جای سوم، مکان سوم کجاست؟ عرض کرد عایشه جان وقتی که در کنار پل صراط استاد می کند همه را، وقتی در کنار پل صراط استاده می شویم، اونجا هم همه به فکر خود هستند که چی کسی سقوط می کند به جهنم، چی کسی از سر پل صراط عبور می کند. عزیز من بیاییم به خاطر همون روز خطرناک این روز خطرناک را تحمل کنیم. هوا خیلی سرد است، ولی سردی هوا ارزش ندارد اگر رضای الله را به دست بیاوریم. یک بار بگوین جل مجده، اگر این سردی ما را اذیت میکنه، از راههای دور آمدیم، شاید طهارت ما هم تنگی بکنه، ارزش ندارد اگر در روز قیامت رسول الله صلی الله علیه و سلم صدا بزند بیا امت من، بیا امت من که امروز من تو را شفاعت میکنم. چرا در روزهای سرد زمستان از راه بسیار دور رفتی تا که کلام الله را بشنوی؟ عزیز من دعا کنیم که الله جل مجده من و تو را از شفاعت محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم در روز قیامت محروم نگرداند. اگر جوان به خدا شد نمیتواند کسی جوان را تکان بدهد، مثل کو می شود، هیچ گناهی تو را که تکان داده نمیتواند. ولی به پروردگار خود تکیه بکن، 5 وقت نمازش را بخوان، الله جل مجده تو را دوست دارد. دوست دارم من همیشه این شعر و نعت بخوانم، امروز براتون میخوانم. دلت را خانه من کن، مصفا کردنش با من، و من در
درد دل افشا کن مداوا کردنش با من بیفشان قطره اشک که من هستم خریدارش بیاور در ره اخلاص که دریا کردنش با من الله اکبر الله اکبر خیلی جالب است، خیلی جالب است. الله دنبال یک قطره میگرده، یک قطرهش. خب گوش کنید عزیزان من، گوش کنید. بیفشان قطره اشک که من هستم خریدارش بیاور در ره اخلاص که دریا کردنش با من اگر گم کرده ای جانا کلید خانه ما را بیا یک لحظه با ما باش که پیدا کردنش با من امروز می رویم شخص را دقیق و درست می شناسیم که شخص سوم اسلام است. اسمش از عمر رضی الله تعالی عنه. این شخصیت کسی است که رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم حدیث امام بخاری است می‌فرمایند که من در خواب رسول خدا می‌فرماید خواب انبیا وحی است میگوید من در خواب داخل جنت شدم
قصر را دیدم، بسیار قصر زیبا و مجلل، زن زیبا و قشنگ که بی‌نظیر بود، تا هنوز ندیده بودم. در پایین همین قصر وضو می گرفت. من پرسیدم این قصر مال چه کسی است؟ گفتن مال عمر است. مال عمر است. رسول خدا فردای آن روز به عمر می گوید ای عمر جان، من در شب در خواب در جنت رفتم، نزدیک قصر تو شدم، دیدم که زن اونجا طهارت می گرفت، وضو می گرفت. غیرت تو یادم آمد ای عمر، ای عمر، غیرت تو یادم آمد. من نزدیک نشدم، دوباره برگشتم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به عمر میگوید ای عمر، من نزدیک های قصر تو در جنت شدم، زن را دیدم وضو میگرفت. گفتم این قصر مال کیست؟ گفت مال عمر. گفتم این زن مال کیست؟ گفت این حور عمر. غیرت تو یادم آمد، نزدیک نشدم. عمر میگوید یا رسول الله فدایت شوم، به شما غیرت؟ این شخصیت را امروز بشناسیم. ای کاش که امروز عمر می بود. ای عمر جان، ای کاش امروز می بودی که تمام امت محمد تشنه عدالت تو هستند. ای عمر، ای کاش امروز می بودی، می دیدی که حجاب محمد را آتش می زند. ای عمر، ای کاش امروز می بودی، دختران امتت را می دیدی که چه کار می کنند، دختران امت رسول خدا را می دیدی که چه کار می کنند. ولی ای کاش عمر جان تو می دیدی و می بودی که می دیدی دختر از دختران رسول خدا برای حجابش در هندوستان چه زجر می کشد. امروز عمر نداریم، نام عمر است ولی خود عمر نیست. نام ابوبکر هست ولی خود ابوبکر نیست. ای کاش می بود. امروز عزیزترین امت در کره زمین و خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، اگر عمر می بود عزیزترین امت، امت رسول خدا در تمام کره زمین می بودند. حضرت عمر در 13 سال بعد از عام فیل به دنیا آمد. یعنی 13 سال از رسول خدا کوچکتر بودن، 13 سال خرد بودن از محبوب ما، از نبی ما صلی الله علیه و سلم. اسم پدرش خطاب است، خطاب. نام مادرش حنتمه بنت هشام است. وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم یک بار با آواز بلند زمزمه بکنید صلی الله علیه و سلم، وقتی به پیامبری مبعوث می شود، عمر 27 سال دارد. 27 سال دارد. سرسخت‌ترین مرد بود پیش از اسلام. مرد قوی هیکل، سر مبارکش تاس بود، مو نداشت، ریش بسیار بزرگ داشت، اینقدر هیکل بزرگ داشت که از دور که دیده میشد فکر میکردین که سر حیوان سوار هست. خیلی هیکل بزرگ داشت. چهرهش گندمی رنگ بود، مایل و سرخ. وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم در بلندهای کوی صفا اعلان میکند لا اله الا الله محمد رسول الله، عمر دشمنی را شروع میکند با محمد صلی الله علیه و سلم و اصحابش. سرسخت‌ترین دشمن اسلام بود. خیلی مسلمان ها را شکنجه میکرد، خیلی مسلمان ها را اذیت و آزار میداد.
تا اینکه سال 6 بعثت است که 6 سال تیر شده از اینکه رسول خدا با پیامبری مبعوث شده است. روز از روزها عمر تصمیم میگیرد که برود رسول خدا را شهید بگرداند. شمشیر بر می دارد، حرکت می کند. هوا گرم است. در کوچه های مکه کجا می رود عمر؟ در جستجوی محبوب ما رسول خدا هست صلی الله علیه و سلم. در همین اثنا مرد از قبیله بنی زهره که اسمش نعیم است سر راه عمر می آید و عمر می گوید ای عمر چرا عصبانی هستی؟ چی شده؟ می گوید می روم نعوذ بالله امروز مردم را از شر محمد صلی الله علیه و سلم خلاص می گردانم. نعیم می گوید تو دنبال رسول خدا چی می کنی؟ برو دنبال خواهرت و دنبال یزنه خود که مسلمان شدن. تو خبر نداری اسلام داخل خانه‌ات هست، تو خبر نداری. عمر سراسیمه می شود و عصبانی بر می گردد می رود. این زمان است که مسلمان ها 39 مردن 11 زن. مسلمان ها مجموعشان 39 مرد هستند 11 زن. ولی رسول خدا صلی الله علیه و سلم هر فقیری که مسلمان می شود، کسی که در میان اصحابش کمی غنیمت تر از ثروت دارد، زندگیش خوب است، این مرد فقیر را به اون مرد مسلمانی که ثروتمندتر است به اون می سپارد که خوراکش با تو باشد. در خانه داماد عمر، همون یزنه دیگه داماد میشه، داماد عمر خباب را رسول خدا فرستاده تا به اونها قرآن تعلیم بکند و همونجا غذای خود را هم بخورد. عمر می آید. وقت آواز پاهای عمر را خواهرش می شنود، اسم خواهرش فاطمه هست. وقت آواز پاهای عمر را می شنود سراسیمه می شوند، خباب را در جای پنهان می کنند، ولی عمر آواز قرآن را شنیده است. عمر آواز قرآن را شنیده، در را می زند، صدا می زنند داخل خانه چه کسی است؟ میگوید عمر است. در را باز می کنند. عمر می گوید چی می خواندین شما؟ خواهرش می گوید هیچ چیز، با هم صحبت می کردیم. حضرت عمر می گوید من اطلاع پیدا کردم و خبر شدم که شما مسلمان شدین. داماد عمر و اون یزنیش بر عمر می گوید اگر دین غیر از دین تو بهتر باشد باز چگونه؟ چی کار بکنیم ما؟ وقتی این سخن از زبان دامادش کنده می شود، عمر اون را به زیر پای خود می خواباند و خواهرش می دود تا شوهر خود را نجات بدهد از دست عمر. سیلی محکم عمر به صورت خواهر خود می زند. در روایت رد گوشواره پاره می شود یا اینکه صورتش خون آلود می شود. همین که خواهر عمر از دیگر مثل عمر است، با صدا می زند ای عمر هرچی از دستت می آید بکن. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. عمر وقتی به صورت خواهر نگاه می کند که صورت خواهر پر از خون است، شرمنده می شود. می گوید همون چیزی را که می خواندین به من بدهین. خواهرش برای حضرت عمر می گوید ای عمر تو نجسی، این کلام پروردگار من است، تو نجسی، تو جنوب شدی غسل نمی کنی، تا زمانی که غسل نکنی این را به دست تو نمی دهم. عمر حرکت می کند، می رود غسل می کند، بر می گردد، می گوید اون صحیفه را به من بده. وقت صحیفه را به دست خود می گیرد، عمر که دم آغازش نوشته هست
بسم الله الرحمن الرحیم طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ای رسول ما این قرآن را به تو نازل نکردیم که تو را به رنج بیندازد. قرآن کسی را رنج نمیدهد، آرام میکند. میفرماید تذکرة لمن یخشی، این پند است برای بندگانی که از خدا میترسند. یک بار با آواز بلند بگویین یا الله، ما از تو میترسیم. الا تذکرة لمن یخشی تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا. این قرآن نازل شده از آدرس آن خالق که آسمانها و این زمین، آسمانهای بلند و این زمین را ساخته است و خلق کرده است. 14 آیه از این میخواند تا در یک آیه های 14 میرسد که خدا چه زیبا خود را میگوید. میفرماید اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی. من هستم خدا، من هستم خالق آسمان ها و زمین، مرا عبادت بکنین. و اقیم الصلاة لذکری، نماز را برای یاد من اقامه بکنین. وقتی تا اینجا میرسد دیگر عمر جرأت ندارد، دیگر عمر دست و پایش میلرزد. این قرآن به کدام سینه داخل نشد که او سینه را دگرگون نکرده باشد. تو میدانی که سوز قرائت تو دگرگون ساخت تقدیر عمر را. حضرت عمر از جای خود بلند می شود و به هیچ کس توجه نمی کند، پرسان می کند. وقتی این آواز را خباب می شنود، حضرت عمر صدا می زند رسول خدا را به من نشان بدهیم کجا هست. خباب از اون جایی که پنهان شده بود پایین می شود، می آید، می گوید عمر دعای محبوب ما در حق تو قبول شد، در حق تو قبول شد. گفتم چه دعا کرده بود رسول خدا؟ گفت دعا کرد اللهم اعز الاسلام بعمر. ای الله اسلام را عزت بده به مسلمان شدن عمر. میگوید واقعا رسول خدا همین کلام را گفت؟ میگوید بله من خودم شنیدم. حرکت میکند عمر در کوچه های مکه. کجا میروی ای عمر؟ مگر میروی که رسول خدا را شهید بکنی؟ نه، میروم تا غلام محمد شوم، میروم تا غلام رسول خدا شوم.
حرکت می کند، آدرس را پرسان می کند که رسول خدا کجاست. هنوز پیامبر پنهان است، آدرس رسول خدا به کسی معلوم نبود. یک روز به خانه یک صحابه، روز دیگر به خانه دیگر صحابه. فدای تو شم یا رسول الله، به خاطر ما چه رنج هایی که نکشیدی. به خاطر من و تو چه سختی هایی که نکشید، ولی امروز امتش حجاب را آتش میزنند. کجا میروی عمر؟ در جستجوی رسول خدا هست. پیامبر کجاست؟ میگویند خانه ارقم ابن ارقم است. حرکت میکند، پشت در میرسد، در را میزند. کسی نزدیک در میشود، نزدیکتر و نزدیکتر از سوراخ دروازه نگاه میکند که عمر است. عمر که مرد با هیکل و شجاع و قوی بود. این صحابه ناراحت و این صحابه در ترس میشود که مبادا عمر به رسول خدا صدمه برساند. دوباره بر میگردد، میگوید یا رسول الله عمر آمده است، چیکار کنیم؟ در را باز کنیم؟ مرد شجاع سید الشهدا حضرت حمزه در کنار رسول خدا استاده است. عرض میکند برو در را باز کن، اگر به نیت درست آمده باشد خوب، و اگر نیت خراب داشته باشد با شمشیر خودش را نابود میکنم. برو. حمزه از دیگه شیر بود. می رود، در را باز می کنند. همین که در باز می شود، عمر داخل می شود. رسول خدا از جای خود حرکت می کند، گریبان عمر را می گیرد، محکم می گوید ای پسر خطاب برای چی آمدی؟ می گوید یا رسول الله اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. من مسلمان شدم یا رسول الله. رسول خدا آنقدر خوشحال می شود، آنقدر خوشحال می شود که چهره رسول خدا می درخشد. چقدر حریص بود، چقدر پیامبر نازدانه و محبوب ما حریص بود که یک فرد امت بیایند مسلمان شود، یک فرد امت بیایند خدا را پرستش کنند، یک فرد امت داخل جهنم نرود. آنقدر حریص بودند، خیلی خوشحال شدند. بعدش حضرت عمر رو میکند به رسول خدا، عرض میکند یا رسول الله آیا ما به حق نیستیم؟ رسول خدا میفرماید بله عمر جان ما به حق هستیم. میگوید رسول ای یا رسول الله امروز دیگر نباید اسلام مخفی بماند. عمر کل جانش را فدای اسلام میکند. باید اسلام به گوش همگان برسد. رسول خدا میگوید ما اندکیم، 40 نفر هستیم. حضرت عمر میگوید یا رسول الله این 40 نفر را به 2 گروه تقسیم بکنیم. در سر یک گروه من استاد میشوم، در سر گروه دیگر حمزه استاد میشود. شما به پشت ما باشید، هر آسیبی که میرسد جان عمر فدای محمد، جان عمر فدای رسول خدا. چنان تکبیر بلند میگویند، یک بار با آواز بلند الله اکبر،
مسلمانان تکبیر بلند میگویند که تمام اهل مکه میشنوند. چی شده؟ میگوید عمر مسلمان شده. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد آنقدر عزت پیدا کرد اسلام به مسلمان شدن عمر که پیش از اون ما مثالش را ندیده بودیم. اسلام قوت گرفت که عمر مسلمان شد. عزیزان من، این شخصیت را باید بشناسیم. ای جوانان، عمر در ششم بعثت مسلمان شد. 27 ساله بود که پیامبر و پیامبری مبعوث شد. ششک سر 27 باری چند میشه؟ 33. عمر به 33 سالگی به رسول خدا اعلان میکند یا رسول الله، جان عمر فدای اسلام. یا رسول الله، نباید اسلام بعد از این که عمر مسلمان شده مخفی بماند. ای جوانی 33 ساله، ای پدر 40 ساله، ای کاکای 50 ساله، من و تو هم پیرو عمر هستیم. من و تو هم پیشوای ما و مقتدای ما عمر است. ای جوان، چگونه تمام شب را به گیم مصروف باشی تو در حالی که پیشوای مثل عمر داری؟ چگونه شبها به فیلمهای مبتذل خود را مصروف بکنی در حالی که عمر برای تو 6 تا کار در شکمش خورده است؟ روز قیامت از خونهای شهدا از من تو پرسیده می شود. من دیروز در یک مجلس گفتم، در یک مجلس دیروز من گفتم که به خدا قسم در روز قیامت خون حیات الدین صاحبی از امت پرسیده می شود که چرا حیات الدین شهید شد. خون ایاز نیازی از امت پرسیده می شود. خون مسلمیان از امت پرسیده می شود. اینا چی کرده بودن؟ اینا چی کرده بودن جز اینکه میخواستن جوان امت نجات پیدا کنند، خواهر امت نجات پیدا کنند. گناهشان چی بود؟ گناهشان این بود که میخواستن من و تو به جنت برویم، برای من و تو شهید شدن. این از تک تک و فرد امت پرسیده می شود. خون حضرت عمر، خون حضرت عثمان، خون حضرت علی از امت پرسیده می شود. بعد زمان هجرت فرا می رسد. زمان هجرت فرا می رسد چون مسلمان ها بسیار مورد آزار و اذیت هستند در مکه. خود رسول خدا صلی الله علیه و سلم هم مورد آزار و اذیت است. اصحاب پیامبر شبانه پنهان که کسی نبیند مخفی از مکه می روند به طرف مدینه. از راههای می روند که راههای عبور مرور همیشگی مردم نبود، از ترس که مبادا اهل مکه خبر شوند و ما را بکشند و شهید بگردانند. نوبت عمر می رسد. ای جوان، به خدا هر فرد من و تو مثل عمر می توانیم. خدای عمر خدای من و تو هست. خدای عمر ضعیف نشده، خدای عمر ضعیف نیست، خدای عمر غافل نیست، خدای عمر درمانده نشده، هنوزم خالق آسمان ها و زمین است. عمر حرکت می کند، شمشیر به دست دارد، کمان را هم به گردن خود آویخته است، تیرها را به دست خود گرفته می آید، به گرد کعبه طواف می زند، 7 طواف. بعد صدا می زند ای اهل مکه، ای ابا جهل، ای ابا سفیان، ای صنادید قریش، ای مشرکین، ای دشمنان خدا، آگاه باشید که عمر امروز هجرت می کند.
عمر امروز هجرت میکند به طرف مدینه الرسول. یا الله همه ما را به مدینه الرسول برسان. یا الله امروز از این افغانستان، از این زبانهای پر از گناه، یک سلام ما را به محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم به مدینه برسان. عمر صدا میزند که امروز عمر میخواهد هجرت بکند. هر کسی که میخواهد مادرش در عزایش بنشیند، زنش بیوه شود، فرزندش یتیم شود، بیاید در جلو عمر استاده شود. عمر امروز هجرت میکند به طرف مدینه الرسول. هر کی میخواهد مادرش در عزایش بنشیند، زنش بیوه شود، فرزندش یتیم شود، بیاید در برابر عمر، به جلو عمر را بگیرد. چی می شود که جوان از جای خود بلند شود، صدا بزند که من میخواهم نکاح سنتی بکنم، من میخواهم زنم را مثل که علی فاطمه را عروسی کرد عروسی بکنم. کسی که جرأت دارد در برابر من استاده شود. کجاست این جوان؟ کجاست که دست پای این جوان را ببوسیم؟ مثل که عمر در برابر مشرکین، سران قریش، دشمنان اسلام استاده می شود. می گوید اگر می خواهیم که مادرتان در عزایتان بنشیند، زنانتان بیوه شود، فرزندانتان یتیم شود، بیا این جلو عمر را بگیریم. کجاست امروز جوانی که بلند شود در خانه که خواهرم اگر بار دیگر تو را به حجاب دیدم، هیچ کسی این خانه نمیتواند جلو من را بگیرد، من خود را فدای دین الله میکنم. کجاست این جوان؟ جوانان میگن ما عروسی اسلامی کردن نمیتوانیم به خاطر که زن ما نمیماند ما را. افسوس نیست به حال این امت؟ افسوس نیست به حال این جوان؟ این زن گرفته برای خودش یا شوهر گرفته برای خودش، میگه زنم نمیپذیرد. خو این زنی که نمیپذیرد در آینده چی توقع داری از این زن؟ امام ابو حنیفه به دنیا می آورد این زن، عمر گونه ها به دنیا می آورد این زن. من امیدوار هستم که انشاءالله جوانانی که اینجا هستن بعد از این انشاءالله نکاح خود را اسلامی میگیرن. دستا بدن. عزیزان من، مثل عمر شجاع باش. چرا انسانی که ترسوس زندگی لذت ندارد با ترس، زندگی با ترس لذت ندارد. الله بنده ترسو را دوست ندارد. الله از بنده ای که میترسد خوشش نمی آید. الله فقط دوست دارد بنده اش فقط از خودش بترسد. حرکت می کند، می رود به طرف مدینه. کس جرأت نمی کند به دنبال عمر برود. همین عمر شجاع، همین عمر دلاور، همین عمری که تمام وجودش ایمان بود. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود شب از شبها در خواب می بینم که مردمان را به من پیش می کردن. هر کسی که به من پیش می شد می دیدم که لباس دارد، یکی تا زانو، دیگر پایین تر از زانو. عمر را به من آوردن. وقتی دیدم که لباس عمر آنقدر دراز است که از پاشینه های پایش پایین آمده، حتی به زمین اصابت می کند، پرسیدن یا رسول الله تعبیر این خواب چیست؟ رسول خدا فرمود تعبیر این خواب این است که عمر تمام وجودش ایمان است. تمام وجودش ایمان است. همین عمر شجاع، همین عمر دلاور وقت در مدینه می رود، اونجا امیر المؤمنین می شود بعد از صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه. یک روز اصحاب عمر
حرکت میکنن که حضرت عمر را جستجو میکنن کجا رفته عمر. میبینن که یک مشک پر از آب به سر شانه عمر است. خودش حکومت میکند به ثلث کره زمین. یک مشک پر از آب به سر شانه عمر است. در کوچه های مدینه کوچه به کوچه میگردد. پرسان کردن عمر جان این مشک آب به خاطر چی سر شانه های تو است؟ مشک را به ما بده، تو امیر المؤمنین هستی. حضرت عمر میگوید بگذارین این مشک آب پیرزن است که در اینجا مزدور ندارد، من مزدور اون پیرزنم. میگوید امروز خبر رسید از سرزمین روم و سرزمین ایران که ای عمر وقت نام تو را پادشاه روم میشنود پشتش میلرزد. دیدم که نفسم کمی حرکت کرد، ترسیدم که نفسم غرور نکند، تکبر نکند. نفس خود را درس دادم که دیگر دعوا نکند، دیگر غرور نکند. این مشک آب را به سر شانه خود گذاشتم. به نفس خود گفتم ای نفس تو چیزی نیستی، همه مال خداست. روز از روزها حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بعد از اینکه کار خلافت روز به پایان می رسید، در بعض امورات مردم مصروف می شد و مشغول می شد. مرد آمد به حضرت عمر نزدیک شد و نزدیکتر به حضرت عمر گفت که یا امیر المؤمنین من با فلانی دعوا دارم، چی می شود همراه من بروی اون دعوا را حل بکنی؟ حضرت عمر دره خود را کشید محکم به سر اون مرد زد. گفت وقتی که من اونجا جایی که فیصله ها صورت میگیرد، قضاوت ها صورت میگیرد، تمام روز اونجا انتظار میکشم نمیایی. وقتی که من از اونجا پایین شدم الان مصروف دیگر امور هستم، میایی که با فلانی دعوا دارم. این مرد حرکت میکند. امین که حرکت میکند یک بار عمر متوجه میشود که چی کار کرده است. صدا میزند اون مرد را زود دوباره برش گردانید. مردم میروند مرد رو میگیرن میآورن. وقتی نزدیک عمر استاده میکنن چشمان عمر پر از اشک شده است. دره را به دست اون مرد میدهد، برایش میگوید تو را به خدا به سر عمر بزن. کجاست این امیر امروز؟ ای کاش که چون این امیرهای در این دنیا می داشتید که به رعیت خود میگو بگیر این دره را به سر من بزن که من به تو ظلم کردم. دره را میدهد به دست آن رعیت. اون مرد اجنبی میگوید بزن به سر امیر المؤمنین که من تو را بیجا زدم. میگوید که نه، من تو را به خدا واگذار میکنم. حضرت عمر میگوید یا به سرم بزن یا مرا ببخش، من غلط کردم. بعدش اون مرد میگوید من تو را بخشیدم. حضرت عمر حرکت میکند. حضرت اسلم میگوید من رفتم به دنبال عمر. وقتی رفتم دیدم داخل حجره شد، سر نماز استاده شد. دیدم که فریاد عمر، گریه عمر تمام این فضا را گرفته است. بعد از اینکه نماز به پایان رسید صدا میزد ای عمر تو گوسفند چران بودی؟ ای عمر تو مسلمان نبودی؟ ای عمر تو ارزش نداشتی؟ ای عمر تو چوپان خطاب بودی؟ الان الله به تو ایمان نصیب گردانید، الله به تو خلافت داد، الله تو را امیر المؤمنین کرد. چگونه با مسلمان ها این گونه رفتار میکنی؟ خود را سرزنش میکرد و گریه میکرد. این گونه تواضع داشت. روز از روزها از کوچه های مدینه میگذشت، بچه ها با هم بازی میکردن، بچه های خردسال. حضرت عمر یک بچه خردسال 5 ساله را دستکش را گرفت، 1 تا درهم به کف دستش گذاشت، گفت با عمر یک دعا بکن، به خاطر که تو طفل بیگناه هستی، شاید الله دعای تو را قبول کند، روز قیامت عمر از عذاب الله نجات پیدا کند. در حالی که رسول خدا با عمر میگوید من قصر تو را در جنت دیدم، ولی عمر این گونه از خدا میترسد.
امروز 4 رکعت نماز ما چقدر غرور میکنیم، با 3 روز تبلیغ چقدر غرور میکنیم، با 1 شب جمعه در حلقه ذکر چقدر غرور میکنیم، با 1 صحبت در روز جمعه سر منبر چقدر غرور میکنیم. بیایم عذر بکنیم یا الله. بیاییم عذر بکنیم به الله که الله ما کی بودیم که ما را مسلمان خلق کردی؟ ما چه کرده بودیم که ما را امت رسول الله خلق کردی؟ همه ما باید بگوییم یا الله ما کی بودیم که ما را از کجا به نماز جمعه اینجا آوردی؟ جوان دعا کن که خدا دست من و تو را از زنا گرفته است. پدر و مادر من تو مسلمان است. یک دعوتگر که در آمریکا مسلمان شده بود، خودش در سخنرانی میگفت ای مسلمین شکر خدا را بجا کنید که شما میتوانید به پدر و مادرتان دعا کنید، ولی من نمیتوانم. پدر من کافر است، مادر من کافر است، الله اجازه نداده است، ولی پدر و مادر من تو مسلمان است. عزیز دل، ما چه کرده بودیم که الله این اندازه نعمت به ما داده است؟ چقدر شکرش رو باید بجا بکنیم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه در زمان خلافت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه پیرزن در نواحی مدینه قرار دارد، هیچ کس ندارد، هیچ کس کوی ندارد که خدمتش را بکند. عمر شبها پنهان صورت خود را می پوشاند، می رود تا مزدوری خانه اون پیرزن را بکند. حرکت می کند، می آید نزدیکه های خانه آن پیرزن می شود، می بیند که تمام کار پیرزن را کس دیگر کرده است، تمام چیز به سر جایش است، هیچ نیازی این پیرزن ندارد. پرسان می کند مادر جان چی کس آمده بود؟ می گوید من نمیدانم، کس آمده بود صورتش پنهان بود، کار کرد و رفت. عمر می گوید این چه کس است؟ این چه کس است که پنهان می آید پیش از این که من بیایم، پیش از این که خدا این اجر را به من بدهد اون می گیرد. شب در قابو می نشیند، ناگهان می بیند که در کوچه های همین، در کوچه همین پیرزن آواز پای می آید، نزدیکتر و نزدیکتر می شود. عمر خوب تماشا می کند، می بیند که صدیق اکبر است. ما چگونه مقتداهای داشتیم، چگونه پیشواهای داشتیم. می بیند که صدیق اکبر است، وارد خانه پیرزن می شود، جارو به دستش، اولی را جارو می زند. عزیز من غرور نکن که غرور به مسلمان نمی زیبد، غرور به بنده نمی زیبد. تکبر صفت خداست، تکبر به خدا می زیبد. تواضع و شکستگی و عاجزی. وقت سر موتر آخرین سیستم سار میشی به سر مسلمان فخر نکن. وقت لباس خوب داری به مسلمانی که فقیر است فخر نکن. وقت تعمیر بلند داری به همسایه فقیری که نان ندارد فخر نکن. چرا؟ شاید اون همسایه تو به نزد خدا از تو عزیزتر باشد. شاید اون عزیزی که چبلی تکه تکه به پایش است، پایایش هم کفیده است، تو موتر زیبایی داری، شاید به پیشگاه خدا اون از تو عزیزتر باشد. عزیزان من بیاییم که مثل عمر زندگی کنیم. حضرت
حافظ ابو نعیم اصفهانی میفرماید عمر آنقدر گریه میکرد و فی وجهه خطان اسودان، آنقدر گریه میکرد که در صورت عمر 2 خط پیدا شده بود سیاه، 2 خط سیاه به صورتش پیدا شده بود. آنقدر گریه میکرد که تمام روز به گریه بود، شبها به گریه بود. مرد از سرزمین شام می آید، وارد مدینه می شود، شب ناوقت شده است، می خواهد مشکل دارد به پیش امیر المؤمنین عمر برود. می گوید فعلا شب است، عمر خوابیده است، من امیر المؤمنین را اذیت نمی کنم، شب داخل مسجد النبی می خوابم، بعد از این که صبح شد می روم به آدرس حضرت عمر، مشکل خود را اونجا می گویم. داخل مسجد می شود، می خواهد که بخوابد. شب تاریک است، چراغ نبود در مسجد النبی، شب تاریک است، در گوشه مسجد خوابیده است که ناگاه آواز گریه‌ای به گوشش می رسد، آواز فریاد به گوشش می رسد، آواز ناله‌ای به گوشش می رسد، آواز زاری به گوشش می رسد. سر خود را بلند می کند، چون مسجد تاریک است این طرف و طرف نگاه می کند، کس را نمی بیند، می بیند که آواز از گوشه مسجد است. حرکت می کند، می آید ببیند کدام مسلمان و جوان اینجا گریه می کند. همین که می نشیند به نزدیک این شخص نگاه می کند که عمر است، دستانش به طرف آسمان بلند است. برش میگه یا امیر المؤمنین، تو تمام روز در خدمت مسلمین هستی، تمام روز آزار و اذیت‌های بیخوابی میکشی، در شبها هم نمیخوابی. عمر رو میکند به این مرد، میگوید ای مرد تو چی میگویی؟ من که روزها در امور مسلمان ها مصروفم، شبها اگر به خدمت رب خود نباشم، به خدمت مولای خود نباشم، روز قیامت من چی جواب دارم؟ امروز چقدر ما شبها راحت میخوابیم. این عمر جان است که روزها در امور مسلمان ها قرار دارد، در امور مسلمان ها مصروف است، ولی شبها یاد الله نمیماند بخوابد. عمر شبها عمر را خواب نمیبرد. حضرت همسرش کلثوم دختر حضرت علی هست، یک زن حضرت عمر دختر حضرت علی هست. اون قصه می کند که شب از شبها عمر داخل شد، داخل حجره خودش بعد از نماز خفتن، دیدم که حضرت عمر سر نماز استاده شد، بعد سوره یاسین را تلاوت می کرد. در یکی از آیه های سوره یاسین رسید که الله جل مجده میگه بسم الله الرحمن الرحیم وامتازوا اليوم ایها المجرمون. الله در این آیه میگوید روز قیامت صف مجرمان را از صف صالحان جدا میکنیم، صف فاسقان را از صف صالحان جدا میکنیم، صف بینمازان را از صف نمازخوانان جدا میکنیم. ای جوانی که پدر و مادر خود را آزار میدهی، میدانی که الله چی میفرماید؟ وامتازوا الیوم ایها المجرمون، روز قیامت صف مجرمان را ما از صف صالحان جدا میکنیم، صف بینمازان را از صف نمازخوانان جدا میکنیم. حال ما تو میدانیم که در کدام صف هستیم، ما تو میدانیم در کدام صف هستیم؟ نمیدانیم. برای چی اینقدر میخندیم؟ برای چی اینقدر مست هستیم در حالی که نمیدانیم در کدام صف قرار داریم؟ حضرت کلثوم میگوید عمر آنقدر گریه کرد، آنقدر گریه کرد تا مؤذن به نماز صبح اذان داد این آیه را تلاوت میکرد. بگو الله اکبر. عزیزان من به هر قدمتان بنازم، من بنازم به او جوانی
که وقت اذان میشنود بیقرار میشود. من بنازم به او جوانه که پدر مادرش بعد از این میگوید پدر جان مادر جان من خطا کرده بودم، من تا این دم حق و حقوق تو را پامال کردم، بعد از این نمی کنم. پس بیاییم با پروردگار خود صلح کنیم، از خدای خود بخواهیم که یا رب روز قیامت ما را در کنار عمر قرار بده، ما را در کنار ابوبکر صدیق قرار بده رضی الله تعالی عنهما. پس عزیزان من، عمر جوان بود. من گفتم 33 سال عمرش بود که مسلمان شده بود. 33 سال عمر داشت که مسلمان شده بود. سوره بقره 286 آیه داره. 12 سال حضرت عمر تفسیر سوره بقره را میخواند. 12 سال. چون سوره بقره سوره بسیار با برکت است. ولی امروز جوان، بعضی از عزیزان در کشورهای همجوار ما مسافر هستند، به ما تماس میگیرن جناب مولانا صاحب ما 2 سوره از قرآن بلد هستیم، همین 2 سوره را همیشه در نماز بخوانیم. برشان میگم برادر شبا چی کار میکنیم؟ میگه لدو میزنیم مولوی صاحب. شبا چی کار میکنیم؟ میگه پابجی میزنیم مولوی صاحب. کیچه بازی و قطه بازی میکنیم. پس جوان عزیز، چرا الله تا پرستش نمی کنی؟ چند ساعت خوابت برات حرام میشه، ولی روز قیامت الله جل مجدو از اون چند ساعت من تو پرسان میکند. چرا در اون چند ساعت قرآن کلام الله را باز نمی کنی و به چشمای خود نمی مالی؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه صبح که میشد قرآن را میگرفت، اول به سینه خود میگذاشت، بعد به چشمای خود میمالید، میگویی کلام پروردگار من است. 12 سال تنها سوره بقره را تفسیر و ترجمه خوانده است برای اینکه کلام خدای خود را خوب بفهمد. ولی امروز جوان ساعت را مصروف قطه بازی است. بازم میزنه مولوی صاحب ما قطه بازی میکنیم، سر قمار نیستن. برادر گل من، برادر عزیز من، به جای قطه برو چند سوره قرآن حفظ بکن که داخل قبر به درد تو میخورد، قبر تو را پر نور میکند، روز قیامت تو را با آبرو میکند. از قطه چی ساخته است؟ اونهایی که 40,000 خواندن کردن. لتا منگشکر میگه چی میگه؟ لتا منگشکر همین هفته‌ای که جاری بود در هندوستان درگذشت، مرد، 92 سال سن داشت. در کتاب گینس هم ثبت شده بود 40,000 خواندن یا 50,000 آهنگ خوانده است. 50,000 آهنگ خوانده است. افسوس میخورم به خدا من به حال جوان مسلمان، به حال جوان افغان در کمند لتا منگیش مشرک و کافره که الان در آتش جهنم است. در کمندش جوان مسلمان نوشته کرده الله جنت برین نصیبت بگرداند. در کمند لتا منگشکر مشرک و کافر که الان به آتش جهنم است، جوان مسلمان در کمندش نوشته کرده که جنت نصیبت خدا بگرداند. آیا لتا منگشکر به جنت میرود یا به جهنم؟ یک کس در دنیا شک دارد که الله جل مجدوه مشرک را نمی بخشد؟ کس شک ندارد الله مشرک را نمی بخشد ولو چقدر خدمت کرده باشد. خدمت مشرک هر اندازه باشد به اندازه ابو طالب نیست. ابو طالب تمام عمر خود را وقف خدمت رسول خدا کرد، وقف رسول خدا صلی الله علیه و سلم و وقف دین اسلام کرد، ولی اسلام نیاورد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید کاکای من در داخل جهنم است، 2 کفشش از آتش است، مغز سرش می جوشد. کاکای من 2 کفش از آتش دارد، مغز سرش می جوشد. هر چقدر من و تو عزیز شویم از ابراهیم خلیل عزیز نمی شویم. امام الموحدین است ولی پدرش روز قیامت به جهنم انداخته می شود، چون پدرش مشرک بود، فرزندش
امام الموحدین لتا منگشکر، جوان مسلمان خواب افغانستان، جوان مسلمان بیخبر از دین افغانستان، در پایینش نوشته کرده که جنت برین خدا نصیبت بگردانه. قضاوت به دست خود شما. چرا امروز جوان اینقدر از دین غافل مانده؟ چرا امروز جوان از دین اینقدر به دور مانده؟ امروز لتا منگشکر به اون نامش، به اون شهرتش که دو روز تمام هندوستان عزاداری اعلان کردن، تمام هندوستان، ولی الان به آتش جهنم است. بدترین مخلوقات خدا اونقدر خار و ذلیل نیست که خدا لتا منگشکر خار و ذلیل کردنده است. پس عزیز من، چیزی که به درد من تو میخورد، چیزی که من تو را نجات میدهد، اون آهنگ خداست که اسمش از قرآن. چه زمزمه دارد، چه ترنم دارد، چه زیبا است. عمر میخواند طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. چه ترنم زیبایی دارد این کلام خدا. پس بیاییم عزیزان من این قصه ها را برای این نمی کنم که اینجا فکاهی بگویم، این قصه ها را برای این می کنم تا پند و عبرت بگیرد مسلمان. من این قصه ها را در اینجا می کنم تا مسلمان از قصه من حصه بگیرد، تا جوان خود را آماده بکند مثل عمر بگرداند، تا جوان مثل عمر از خدا بترسد، تا جوان مثل عمر شجاع شود، تا جوان مثل عمر شجاعت داشته باشد و غیرت داشته باشد. آنقدر مرتبه و مقام عمر بلند می شود. عمر که 2 خرما را می گرفت می گفت خدایم است، نعوذ بالله، 2 خرما را پرستش می کرد. وقت در سفر می رفت گرسنه می شد، باز خدای خود را می خوردن. عزیز من، تو نگو آیت گذشته خوب ندارم. گذشته تو هر چی هست باشد. گذشته من قمارباز بودم، گذشته من شرابی بودم، گذشته من زناکار بودم. من الان محبوب خدا نمی شوم. قطعا این سخن را به زبان نیاور. نگو 70 سال سن من به گناه تیر شده، آلده چند سالی که من عبادت بکنم کجا را میگیره. هرگز این گپ نزن. در یک روز محبوب خدا میشه. بگو الله اکبر. عمر بت پرستش میکرد. عمر نگفت که من گذشته خراب دارم، حال نمیشه. گذشته من دشمنی با رسول خدا بود، گذشته من سنت رسول خدا را من پابند نبودم، گذشته نداشتم فرض الله را می شکستاندم. بعد از این که عمر مسلمان می شود، بعد از این که توبه می کند از شرک و کفر، عمر به کجا می رسد که رسول خدا اعلان می کند، میگه لو کان بعدی نبیا لکان عمر ابن الخطاب. اگر بعد از من پیامبر در روی زمین می آمد، قطعا اون پیامبر عمر می بود. پس ناراحت نباش جوان من، عزیزی که گناه کردی، اصلا ناراحت نباش، ناامید نشو. من خود ثابت دارم سر این که ناامیدی کفر است. فقط امید به الله داشته باش. عمر به جای می رسد. جوان مثل عمر باش. رسول خدا فرمود والذی نفسی بیده، قسم به آن ذات که نفس من محمد صلی الله علیه و سلم به ید بلا کیف اوست. ای عمر، سبحان الله، عمر جان به کجا می رسد؟ رسول خدا سوگن یاد می کند، میگه یا عمر ما لقیک الشیطان قط سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک. ای عمر، در کدام کوچه ای که تو داخل می شوی، شیطان به اون کوچه داخل نمی شود. ای عمر، شیطان آنقدر از تو می ترسد
در کوچه‌ای که تو داخل میشوی شیطان جرأت ندارد به اون کوچه داخل شود. در حالی که عمر 33 سالش به شرک و کفر گذشته است، ولی الحمدلله 33 سال موتو به اسلام گذشته است. بگو یک بار الحمدلله. از مادر تولد شدیم مسلمان. خیلی پس جای ناامیدی هست؟ نه خیر. هیچ کس حق ندارد به خودش یا به دیگری بگوید که الله ما را نمیبخشد. هیچ کسی حق ندارد که من گذشته خرابی داشتم الان دعوتگر نمیشوم. هیچ کسی حق ندارد به کسی که توبه کرده برای او بگوید تا دیروز تو چی کاره بودی آل آمدی خود شیخ میگیری به من. بدترین انسان اینمی انسان است. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود هیچ گناهی بزرگتر از گناهی نیست که مسلمان توبه کرده الان آمده خوب شده دعوتگر شده و صالح شده مرد دیگری از جای خود بلند شود به اون بگوید تو تا دیروز چی بودی آل آمدی شیخ شدی. گذشته را بگذار الان میخواهد عمر شود. الان میخواهد عمر شود. الان توبه کرده میخواهد الله خود را خوشحال بسازد و راضی بسازد. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم عمر جان آنقدر شیطان از تو میترسد در کوچه‌ای که تو داخل میشی در کوچه شیطان داخل نمیشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم همین حدیث را میگویم و دعا میکنم. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم به حضرت عمر میگوید عمر جان چقدر مرا دوست داری؟ حضرت عمر میگوید یا رسول الله از کل زندگی خود بیشتر تو را دوست دارم، اما به جان خود در شکم. یا از جان خود هم بیشتر شما را دوست دارم یا نه؟ در این در شکم. ولی دیگر از کل زندگی و سرمایه و کل اولاد و زن از همه شما را بیشتر دوست دارم، ولی در نفس خود در شکم که آیا از جان خود هم شما را بیشتر دوست دارم یا ندارم. رسول خدا میفرماید عمر ایمانت هنوز کامل نیست، مرا باید از جانت بیشتر دوست داشته باشی. جوان عزیزم، پدر بزرگوار، مادر گرامی، رسول خدا از جان من و تو باید به من و تو عزیزتر باشد. شما بونهای ببینین، بونهای تماشا بکنین که به خاطر دین رسول الله جان دادن، خون دادن، شهید شدن، ولی من و تو آرزوی یک ساعته خود را قربان رضای خدا کرده نمیتوانیم. من و تو آرزو و تمنای زن خود را فدای آرزوی خدا کرده نمیتوانیم. چگونه باز جوان میگه و تماس میگیره که جناب مولانا من میخواهم عروسی اسلامی داشته باشم اما زنم نمیخواهد. حضرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم به عمر گفت هنوز ایمانت کامل نشده. حضرت عمر گفت یا رسول الله الان شما را از جان خود بیشتر دوست دارم، از جان خود بیشتر دوست دارم. رسول خدا فرمود الان ای عمر ایمانت کامل شد. فقط این را میگویم که عمر در وقت نماز ظهر یا عصر داخل محراب استاده بود. مرد به نام ابو لؤلؤ مجوسی هست، کافر هست، در صف اول آمد، در صف مسلمان ها استاد شد. حضرت عمر در صف است. 10 سال و 6 ماه و 9 روز خلافت حضرت عمر شد. در صف استاد است. همین که تکبیر گفته شد حضرت عمر الله اکبر گفت. امام است دیگه. این بدبخت تاریخ، این بیشرف، این جهنمی از صف خود را جدا کرد. کارده که 2 تا سر داشت، 2 تا سر داشت، این را با زهر آلوده کرده بود. از پشت سر به حضرت عمر به محبوب ما حمله کرد و یک خنجر به پشت کتف عمر و شانه عمر فرو برد. عزیز من نگو که علما شهید می شوند. چرا؟ چون سنت همین است. عمر شهید شده است برای این دین، عثمان شهید شده به خاطر این دین، علی شهید شده به خاطر این دین. آرزوی هر عالم امین است که خدای شهادت در راه خودت نصیب من بگردان. کی نمی میرد؟ هیچ کس پیش از مرگ خود نمی میرد.
همه به مرگ خود میمیرن، ولی دعا کن. من دعایم همین است که یا الله مرا شهید در راه خودت بگردان، مرا شهید در دین خودت بگردان. از پشت سر به عمر حمله میکنن، به شانه عمر به اون خنجر میزند. حضرت عمر هنوز دستای خود را باز نکرده و پیشگاه الله استاده است. خنجر دیگر میزند، 6 تا خنجر به عمر میزند تا عمر به زمین میافتد. اون وقت حضرت عمر هنوز به زمین افتاده است، کسی از جای خود تکان نمیخورد. عبدالرحمن ابن عوف پیش میشود، نماز تمام شود. نماز چقدر مهم است، نماز چقدر عزیز است، نماز چقدر قیمت دارد. عمر 6 خنجر خورده به زمین افتاده است، ولی کسی دست به عمر نمیزند. نزدیک می شود، عبدالرحمن ابن عوف در محراب استاده می شود تا نماز تمام شود. این ابو لولو می خواهد از صف بیرون شود، ولی صف اصحاب پیامبر مانند ستونهای آهنی بود. بسیار صف محکمی می گرفتن. 13 نفر دیگر را به خنجر می زند تا از صفها بیرون شود. 7 نفر دیگر هم به جنت فرستاده می شود. 7 نفر دیگر شهید می شود تا ابو لولو به دروازه مسجد می رسد. اون وقت نماز مسلمان ها تمام می شود. ابو لولو را می گیرن، همون جا به جهنم می فرستنش. عمر را می برن به خانه. حضرت عمر را به خانه انتقال می دهند. وقتی به عمر شیر می دهند، تشنه شده عمر، فدای تو شدم ای عمر، ای کاش که امروز می بودی تو. حضرت عمر تشنه شده. وقتی شیر را برای حضرت عمر می دهند، شیر را حضرت عمر بالا می کند. از جایی که زخم خورده شیر از اونجا بیرون می شود. همه ناامید می شوند که دیگر عمر زنده نمی ماند. عمر می گوید پیش از این که بمیرم یک پیام دارم. می گوید بفرمایید یا امیرالمؤمنین پیام تو چی است؟ می گوید برویم به حضرت عایشه سلام برسانیم، به مادرمان سلام برسانیم، پیش عایشه برویم. با عایشه نگوییم که امیرالمؤمنین گفته است، با عایشه بگوییم که عمر گفته است، چون الان دیگر من امیرالمؤمنین نیستم. چی بگوییم؟ ای عمر جان چی میخواهی؟ با عایشه چی پیام برسانه؟ ای عمر با عایشه چی پیام برسانیم؟ میگه بریم به حضرت عایشه رضی الله عنها بگوییم که همو جایی را حضرت عایشه یک جایی که در کنار محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم برای خود نگاه کرده بود که وقت عایشه مرد این را در کنار محبوبش دفن بکنیم. میگه بریم با حضرت عایشه بگوییم که ای مادر اگر اجازه بدی عمر در کنار رسول الله دفن شود چه می شود؟ من در زندگی در کنار رسول الله بودم، دوست دارم بعد از مرگم در کنار محبوب خود باشم. حضرت عایشه میگوید گرچه من اینجا را دوست دارم از جان خود بیشتر، ولی من این را برای عمر ایثار میکنم، این را برای عمر میدهم. بعد حضرت عمر مبارک شهید می شود، جسد مبارکش را میبرند در کنار محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم دفن میکنند. پس عزیز من، درسی که از این داستان گرفتیم، درسی که از این زندگی عمر گرفتیم این است که باید ما شجاع باشیم به خاطر دعوت دین خدا. ما باید حقگو باشیم مثل عمر، ما باید ناترس باشیم برای بیان حق مثل عمر. حضرت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم یک روز از جای میگذشت، دید یک کسی سر نماز استاد است، با ریش خود بازی کرده است، ریش خود دست میزنه. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود اگر قلب از این مصلی و نمازگزار خشوع می داشت، اگر در قلب این ترس خدا می بود، اگر در قلب از این می دانست که در برابر کی استاده هست، هرگز دستش با ریشش بازی نمی کرد. قلب این مسلمان خشوع ندارد.
ما گاهی وقت جای ما نمیخوره، همین که سر نمازش داشتیم خاردن شروع میکنیم. شیطان میرسنی؟ شیطان نمیخواد بهترین تو نماز بخوانی. ای عزیز من، مسلمان غم داره، مسلمان تشویش داره، مسلمان فقیر میشه، مسلمان درد به جانش میرسه، مسلمان فرزندش مریض میشه، ولی اگر دیدی مشکلات روز افزون زیاد است رهایت نمیکنه. به خدا نگو خدایا چرا مرا رها نمیکنی که من نماز میخوانم. نه، به خدا بگو خدایا شاید من نماز خوب نمیخوانم که مشکلات من زیاد شده. اگر دیدی که مشکلات روز افزون زیاد است، دیدی که زن اصلا با تو صلح نمیکنه، فرزند اصلا سخنت گوش نمیکنه، در بازار برکت نداری، دکانت برکت نداره، به طلا دست میزنی خواب میشه، بدانی که نماز مشکل پیدا کرده. نماز مشکل پیدا کرد. نماز یک دفعه بررسی بکن. نماز ببین کدام گوشه نماز میلنگد. شاید رکوع نکردی درست، سجده نکردی، خشوع نداشتی، گریه نداشتی. حضرت حذیفه ابن یمان صاحب سر رسول صلی الله علیه و سلم است. حدیث امام بخاری 389 رقم حدیث است. رأى رجلا، یک مرد را دید، لا یتم رکوعه ولا سجوده، دید که نه رکوعی صحیح داره نه سجده درست داره. باور بکنین بعض وقت ما که سلام دارم ایتون در بعد پایمت نماز یکم عزیزا را میبینم که سر نماز هستن، یک از گوشه چشم نگاه میکنم چگونه نماز میخونه، چه رکوعی میکنه، چه سجده‌ای میکنه. آدم میترسه که همین لحظه آتش از آسمان بیایره بسوزانه. با خدا بازی میکنه، با خدا شوخی میکنه. ما به همه چیز فرصتهای زیاد داریم، ولی چیزی که برایش فرصت نیست، چیزی که فقط فکر میکنیم یک چیزی اضافی است، یک چیزی اضافی است، یک چیزی نابکار است، نماز است. یک کسی را دید که نه رکوع صحیح داره نه سجده درست داره. بعد فرمود بیا اینجا. در یک روایت می آخرش پرسان کرد چند سال است تو نماز میخوانی؟ گفت 40 سال شده تو نماز میخوانم. و می نمازت است؟ بله. ما صلیت، دم 40 سال تو نماز نخواندی. این شاگرد رسول صلی الله علیه و سلم است. بعد فرمود لو مت على غیر سنت محمد صلی الله علیه و سلم. ای برادر من، اگر تو بمیری به طریق محمد نمردی، به سنت رسول الله از دنیا نرفتی، امت اصیل پیامبر از دنیا نرفتی، چون این نمازی که تو میخوانی نه تنها خدا را راضی نمیکنه بلکه خدایت را اذیت کردی، بلکه خدایت را ناراض کردی. گاهی وقت سجده های ما الله را ناراض میکنه، رکوع ما الله را ناراض میکنه. عزیز من، کمال ادب باید در نماز باشه. قسم نماز بخوانیم. صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه وقت سر نماز استاد میشدی بزرگوار. حضرت عبدالله ابن زبیر میگه فکر میکردیم یک دانه چوب خشک بر زمین خلانده هستیم که پرنده ها میآمد سرش مینشست ولی تکان نمیخورد. تو نماز میخوان گویا مثل چوب خشکی که حرکت نکنه. ما چگونه نماز بخوانیم؟ چگونه نماز بخوانیم؟ عزیز من، اولین چیزی که الله جل مجده از مسلمان طلب میکند یکی فرض قبل از فرض داریم، یکی فرض بعد از فرض داریم. فرض قبل از فرض آموختن علم نماز پیش از نماز است. آموختن علم نماز پیش از نماز است که مسلمان باید وقت بگذاره برای آموختن نماز. شما ببینید به هر چیز ما فرصت برای خود داریم. جوان ما برای فوتبال فرصت داره، ما و شما به خاطر رفتن به عروسی در اوتل فرصت داریم، به خاطر جنازه برادر مسلمان فرصت داریم، به فاتحه گیری فرصت داریم، در چکر و سفر فرصت داریم، به سیاحت فرصت داریم، در حوض آب بازی شبها فرصت داریم، در سونا رفتن فرصت داریم، در حمام فرصت داریم، به همراه زن خود صحبت میکنیم فرصت داریم، به همراه فرند خود صحبت میکنیم فرصت داریم. ولی چی میشود که نیم ساعت برای آموختن علم نماز، با اسرار نماز آشنا شدیم، با معنویت نماز آشنا شدیم، با روح نماز آشنا شدیم. و خدا قسم روز ما مسلمان را بلد هستم، مسلمان را میشناسم، مسلمان را دیدیم که اذان مؤذن بلند شده از فراز مناره مسجد
او در بیرون مسجد با رفیق خود صحبت داره، رکعت اول، دوم و سوم امام خوانده، وارد مسجد نمی شود. وارد مسجد نمی شود. شما چه فکر میکنین؟ این واقعا مسلمان است که قدر نماز میدانه؟ واقعا مسلمان است که به خدای خود احترام داره؟ نماز انتهای و کمال ادب میگه. وقتی ما نماز میخوانیم یا انتهای ادب باید یاد بگیریم. کسی که نماز میخوانه بی ادب نیست، کسی که نماز میخوانه بد اخلاق نیست، کسی که نماز میخوانه چشم چران نیست، کسی که نماز میخوانه زناکار نیست. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه شاگرد محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم است. فرمود کسی را که نماز میخوانه، نمازش او را امر به معروف و نهی از منکر نمیکنه، این نماز او را از خدا دور کرده، به خدا نزدیکش نمیکنه. نمازی که هنوز بیرون برایم چشم چرانی کنیم، هنوز بیرون برایم نجابت چشم پیدا نکردیم، هنوز بیرون برایم طهارت و پاکی دل پیدا نکنیم، هنوز بیرون برایم رشوت، هنوز بیرون برایم سود، هنوز بیرون برایم دروغ، هنوز بیرون برایم غیبت. مسلمان هم نماز میکنه هم غیبت میکنه، هم نماز میکنه هم دروغ میگه، هم نماز میکنه هم سخنچینی میکنه، هم نماز میکنه هم قسم میخوره، هم نماز میکنه هم رشوت، هم نماز میخوانه هم خیانت، هم نماز میکنه هم ظلم. واقعا این نماز است که کافر بر مسلمانی ما میخنده، کافر بر مسلمانی ما میخنده. چگونه نماز بخوانیم عزیزان من؟ الله جل مجدو در یک آیه کل گپ خلاصه میکنه، میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذين هم على صلاتهم خاشعون. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. مؤمنان رستگار شدن، به فلاح رسیدن، به سعادت رسیدن، رضای الله را به دست آوردن، رضای محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم را به دست آوردن. کدام مؤمنان؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون. مؤمنانی که در نماز خود خشوع دارند، تکبیر، در نماز خود تضرع دارند، در نماز خود تواضع دارند، در نماز خود انکساری دارند، در نماز خود وقت داخل میشوند از عالم دنیا کاملا بیرون میشوند. لحظات بعد جبریل امین وحی از آسمان می آید، به رسول صلی الله علیه و سلم سلام می کند، یا رسول الله این جوان به خاطر چی گریه می کند؟ پیامبر می فرماید از ترس خدا، از ترس پروردگارش گریه می کند، از آتش جهنم ترس دارد، از روبرو شدن به الله ترس دارد، از قبر ترس دارد، از سؤال نکیر و منکر ترس دارد، از پل صراط ترس دارد، از اینکه خدا چهره برگرداند ترس دارد، از اینکه در زیر سایه عرشش جا ندهد ترس دارد. به خاطر این گریه میکند. موضوع صحبت ترس بنده از الله، ترس و خوف از رب العزت و الجلال. این بسیار مهم است. بعد از ایمان به الله، بعد از ایمان به الله هیچ شی آنقدر مطلوب نیست برای یک فرد مسلمان از اینکه بنده از الله بترسد. اگر امروز مسلمین در دنیا از الله می ترسیدن، اگر به معنای واقعیش از الله می ترسیدن، آن اندازه‌ای که امروز مردم از فقر می ترسند، آن اندازه‌ای که مردم امروز از امراض می ترسند، آن اندازه‌ای که مردم امروز از نابسامانی‌های کشور می ترسند، از اوضاع کنونی می ترسند، اگر همین اندازه بندگان خدا از الله می ترسیدن، الله جنت را واجب می کرد برشان، جنت را برشان واجب می کرد. باور بکنین یک اندو به بت خود همه قدر احترام داره،
از بت خودمق میترسه که امروز مسلمان از رب خود نمیترسه. یک دانشمند میگه من در هندوستان رفتم، یک جای عبور میکردم، دیدم که یک قصاب است، گوشت میدهد، قصاب اندوست، گوشت میدهد. چندین مشتری در قطار استاد هستند به نوبت. وقتی که گوشت را طول میکنه، یک پرده است جلوی روی قصاب، پرده را بلند میکند و بعد پرده را پایین میکنه، گوشت را به مشتری میدهد. بعد مشتری دوم میآید، گوشت وقت طول میکنه، پرده را بلند میکنه، باز پرده را رها میکنه، گوشت به مشتری دوم میده. این دانشمند میگه من مشکوک شدم، به فکر آمدم که چیه معامله هست پشت پرده. چی میکنی پشت پرده؟ چرا پشت پرده نگاه میکنه؟ میگه چندین بار تکرار شد، مشتری ها می آمدن، گوشت میگرفتن، این اون دو پرده رو میزد کنار، چیزی رو نگاه میکرد، پس دوباره پرده رها میکرد. تا اینکه همه تمام شد، من نزدیک شدم، گفتم تو را به هر چی که به مقدساتتان است، به هر چیزی که اعتقاد داری، به تو را قسم میتم که من یک روحانی هستم، یک عالم مسلمان هستم. همین پشت پرده رو تو چی سعی میکنی؟ برای چی سعی میکنی؟ من خب نمیخوایم فضولی بکنم، اما من به فکر آمدم که پشت پرده رو چرا بار نگاه کردی؟ میگه اون دو رو میکند به همین عالم مسلمان، میگه پشت این پرده خدای من است، پشت این پرده خدای من است. وقتی که من گوش را طول میکنم، به هر کس میدم، پرده را بلند میکنم، میگویم ای بت من، ای خدای من، ببین که من در بین مشتری ها هیچ فرق قائل نیستم، به همه یکسان گوش میدم. گفت چرا؟ گفت من از این میترسم. میگه یک بار این عالم دین همونجا شروع کرد به گریه. گفت از یک سنگ مرده میترسی، تو از یک سنگ نابکار میترسی، تو از یک سنگی که با دست خود تراشیدی میترسی، ولی من از الله جانان نترسم. از الله که لحظه به لحظه، دقیقه به دقیقه، در تاریکی شب، در روشنایی روز، در خشکی، در بحر، در هر جا تو را میبیند. فرشتگان مراقب اعمال من و تو هستند، میبینن الله جل مجده. الم یعلم بان الله یراه. انسان نمیداند که خدا میبیند؟ میبیند. عزیز من، اون موبایلی که به دست میگیریم، من زیادی را تاکید میکنم به خاطری که از این ناحیه بسیار تماس میشدم. جوان من، وقتی موبایل به دست میگیری پیام میکنی به یک فرند حرام، به یک فرندی که الله را به خشم میآورد، الله را ناراض میکند. یک خواهر با حیای خود را با کلمات خودت بی حیا میکنی. از الله شرم نداریم من و تو؟ از الله حیا نداریم من و تو؟ اگر با خواهر خودمان همون قسم شود چی می شود؟ اگر با دختر خودمان همون قسم شود ببینیم چه میکنیم؟ پس الله جل مجدو میبیند. میگه در نماز من لذت نیست، از کجا لذت بیاید؟ جوان دستش به پابجی مصروف است، عالم برش میگه پابجی حرام است، میگه عالم نمیفهمه. اگر دین را عالم نمیفهمه از کی پرسان میکنیم شما؟ پس دوست عزیز، الله جانان میبیند. پس بنابراین رسول الله صلی الله علیه و سلم، یکی از آیه های قرآن نازل می شود. او آیه قرآن کدام است؟ آیه 6 سوره تحریم است. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا وقودها الناس والحجاره. ای پدر بزرگوار، ای برادر بزرگوار، یک درس الله دارد، یک پیام الله دارد، یک استارد الله به تو داده است. یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان. و کفار خطاب نکرده. جوان شرابی مؤمن از خدا به او هم خطاب میکنه، جوان زناکار هم مؤمن از خدا به او هم خطاب میکنه. ای مؤمنان، قو انفسکم، خودتان را، اهل خانواده تان را از آتش جهنم نجات بدهیم. باید محبت الله اینجا جا بگیرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که محبت غیر الله را به دل خود جا میدهد، الله اون را از لیست بندگی خود میکشد.
و بعد میفرماید کسی که از غیر الله میترسد، از فقر، از نظام، از دزد، از این و آن، که من نمیرم، مرض مرا نکشد، فقر مرا نکشد، من خاف الله. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم میگه کسی که از الله میترسد، الله همه چیز را از او میترساند، و کسی که از الله نمیترسد، الله اون شخص را از همه چیز میترساند. تکبیر! حتی او از مگس هم میترسه، او از مگس هم میترسه، از سایه خودم میترسه. او چرا از الله نمیترسه؟ کسی که از الله ترسید قلبش قوی میشه، قلبش خیلی زیاد قوی میشه، از هیچ چیز ترس نمیداشته باشه. پس عزیز من، وقتی این آیه نازل میشود، یک مرد سیاه‌پوست هست از حبشه، یک مرد سیاه‌پوست از حبشه است، جوان است، او هم در حدیث فتا میآید، جوان است. وقتی این آیه نازل میشه شروع میکنه این جوان به گریه کردن، اینقدر گریه میکنه که گریهش در فراز آسمان ها شنیده میشود. لحظات بعد جبریل امین وحی از آسمان میآید، بر رسول صلی الله علیه و سلم سلام میکند، یا رسول الله این جوان به خاطر چی گریه میکند؟ پیامبر میفرماید از ترس خدا، از ترس پروردگارش گریه میکنه، از آتش جهنم ترس دارد، از روبرو شدن به الله ترس دارد، از قبر ترس دارد، از سؤال نکیر و منکر ترس دارد، از پل صراط ترس دارد، از اینکه خدا چهره برگرداند ترس دارد، از اینکه در زیر سایه عرشش جا ندهد ترس دارد. به خاطر این گریه میکنه. جبریل امین عرض کرد یا رسول الله، الله سلام میرساند و بعدش میگوید هر بنده ام من گریه بکند، قطره از چشمون کنده شود، این بنده را در روز قیامت بسیار میخندانم، این بنده را در روز قیامت بسیار میخندانم. خنده های دنیا زودگذر است، هر خنده غم دارد، هر خوشی غم دارد، هر آسودگی سختی دارد، ولی خنده روز قیامت غم به همراه ندارد. خنده روز قیامت، خوشی روز قیامت دشواری به همراه ندارد. انسان مستقیما هر لحظه تراوت و شادابی تازه برش می آید در جنت. بیا جوان عزیز، از الله بترسید. وقتی من هفته قبل هم گفتم، وقتی خواهر تماس میکشد برای تو که میخواهد همراه تو فرین شود، دوست شود، برش بگو خواهرم از الله میترسم. یک حدیث در بخاری میں شق شیرین است، جوانا به خدا من آرزو دارم که کل جوانان امت محمد صلی الله علیه و سلم در زیر سایه عرش رحمان باشند. بگو الله اکبر. این حدیث در بخاری 660 رقم حدیث است. 7 نفر در زیر سایه. چند نفر؟ 7 نفر. یک از او کی است؟ یک از او و طلبته رجل طلبته امرأة ذات منصب و جمال فقال اینی اخاف الله. یکی از او کی است؟ یکی از او نمو جوانی است که یک دختر زیبا صورت، یک دختر صاحب منصب و نسب برش میگه بیا به همراه تو من رفیقی میکنم، و این جوان چی میگه؟ اینی اخاف الله، از الله میترسم. یا رسول الله عمر گریه داره، یا رسول الله عمر خیلی گریه کرده، از صبح گریه میکنه تا این دم. رسول پاک صلی الله علیه و سلم چون دوست داره گلهای نازنین خود را، چون دوست داره عمری که سر تا پا ایمان بود، از جای خود بلند می شود که برود سراغ عمر. چرا گریه می کند؟ می آید به سراغ حضرت عمر، می گوید عمر جان چرا گریه می کنی؟ تمام روز خبر شدم گریه کردی. یا رسول الله مرا امروز یک چیز آزار داد، مرا امروز یک چیز قلب مرا ناآرام کرده است، اشک من آرام نمی شود، دست و پای من بلرزه است. عمر جان چرا گریه میکنی؟ چی چیز تو را ناآرام کرده؟ حضرت عمر میگه یا رسول الله صلی الله علیه و سلم مرا این ناآرام کرده که اگر در روز قیامت حضرت حق
مرا این ناآرام کرده اگر حضرت حق سبحانه و تعالی در روز قیامت مرا پیش خود استاد بکند، به من بگوید ای عمر مگر به تو عقل نداده بودم؟ مگر من تو را خلق نکرده بودم؟ مگر نعمت ها از من نبود؟ مگر جان را من برای تو نداده بودم؟ مگر پدر و مادر را من نداده بودم؟ مگر فرزندان را به تو من نداده بودم؟ اون قوت و انرژی را به تو من نداده بودم؟ ای عمر با این عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی مرا کردی؟ چگونه از من حیا نکردی و شرم نکردی، گناه کردی؟ حضرت عمر سوز قبل از اسلام خود را میخورد، گناهایی که قبل از اسلام انجام داده عمر را دیگرگون کرده، در حالی که عمر میداند هر که مسلمان شود کل گناهان او را خدا میبخشد. وقتی این سخن از زبان عمر کنده می شود، رسول خدا هم به گریه می شود. بعد نگاه می کند به حضرت عمر، می گوید عمر جان تو نگران نباش، خدا با هر که آشتی بکند در روز قیامت او را بیابرو نمی کند. بیاییم که با خدای خدا آشتی کنیم امروز، بیاییم که با پروردگار خود صلح کنیم امروز، بیاییم که توبه کنیم، به الله بگوییم خدایا همون قسمی که در دنیا رسول خدا گناهان ما را ندید، یا الله در روز قیامت ما را به پیش محبوب ما رسول الله بیابرو مگردان، و پیش انبیا بیابرو مگردان. الله اکبر. حضرت عمر میگوید من از این شرم دارم که در روز قیامت الله پرسان کنه عمر با اون عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی الله را کردی؟ بیاییم سروران من که ما توبه بکنیم. توبه، الله جل مجدو فرمود التائبون، توبه کنندگان. چقدر ما را دوست دارد، چقدر به ما عشق می‌ورزد، چقدر ابراز محبت میکنه. در آیه 222 سوره بقره چی میفرماید الله؟ ای جوانی که تا این دم توبه نکرده بودی دستت به گناه آلوده بود. ای خواهر، ای مادری که تا این دم از خدا بریده بودی، به خدا پشت کرده بودی، این آیه را گوش کن، این آیه را گوش کن و محبت پروردگار را نسبت به خودت ببین. ایره به شرابی هم اعلان میکنه، به زناکارم اعلان میکنه، به دزدم اعلان میکنه، به کوتاه طریق هم اعلان میکنه، به خائنم اعلان میکنه، به سودخورم اعلان میکنه، به شرابی و قاتلم اعلان میکنه. حضرت حق سبحانه و تعالی ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ان الله يحب التوابين، یقینا بدون شک الله توبه کنندگان را محبوب خود می‌دارد و می‌گرداند. بگوین الله اکبر. توبه کنندگان محبوب الله هستند. ان الله يحب التوابين، خدا زناکاری که توبه کرده دوست دارد، شرابی که توبه کرده دوست دارد، روزخوری که توبه کرده دوست دارد، کسی که ترک نماز کرده و توبه کرده دوستش دارد. ان الله يحب التوابين، خداوند توبه کنندگان را دوست دارد. اینم کافی نیست، شاید به دل ما این سخن بگذره که خدایا ما خود توبه کرده بودیم، با کردیم، خدایا خود ما بار توبه کردیم، بار گناه کردیم. شاید به ذهن ما بگرده که خدایا ما بار توبه کردیم و بار شکستیم. الله جل مجدو هیچ وقت قلب بنده را نمی شکناند. و ما هستیم که همیشه پروردگار خود را به گناه خود آزار میدیم.
در آیه 25 سوره اسراء الله جل مجدو یک اعلان دیگر دارد به اونهایی که بار بار توبه کردن و بار بار گناه کردن. میفرماید انه کان للأوابین غفورا. الله اکبر. سعید بن مسیب که از شخصیت‌های برجسته امت است، که از علمای پیشتاز و نخبه امت است، و در ذیل این آیه می فرماید انه کان للأوابین غفورا، یقینا پروردگار برای اونهایی که اواب هستند غفور است و بخشنده و مهربان است. سعید بن مسیب میگوید اونها چی کسانی هستند؟ میگه اونهایی کسانی هستند که یذنبوا فیستغفروا، یذنبوا فیستغفروا، گناه میکنن توبه میکنن، گناه میکنن توبه میکنن. الله به اونها هم اعلان کرده که ای بندگان من نومید نشوین، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. الله اکبر، الله اکبر. گر تو طلبی داری بیداری شبها کو، با ذکر خدا بودن در خلوت تنها کو. بسیار گناه کردی از حق تو نترسیدی، بسیار گناه کردی از حق تو نترسیدی. از ترس عذاب حق نالیدن شبها کو. چون گوی تو یا الله، الله اکبر، چون گوی تو یا الله گویم به تو لبیک. این بنده نوازی ها جز حضرت ما را کو. وقتی قلب زن خود را میشکنانیم چند بار برش میگیم یک گلاس آب بده و ما نمیدهد. وقتی فرزند قلب پدر و مادر را میشکناند سلام میدهد، پدر و مادر جواب سلام نمیدهد. یک بار بیا یک شناخت از این محبوب خود پیدا بکنیم. الله جل مجدوه می فرماید ای بنده من اگر یک بار بگوی الله، 70 بار به تو میگم لبیک عبدی، لبیک عبدی، لبیک عبدی. بنده من چی میخواهی؟ بیاییم که توبه کنیم، بیاییم که محبوب حضرت حق سبحانه و تعالی شویم. این قطرات اشکی که ما میریزانیم خیلی ارزش داره، خیلی قیمت داره. باور بکنین وقتی در ذخایر حدیث داخل میشویم، وقتی کتابهای توبه، کتابهای حدیث را بررسی میکنیم، به احادیث سر میخوریم، احادیث را میبینیم که درون آدم پر از امید می شود که چقدر خدای مهربان دارم من، چقدر خدای کریم دارم من که در هیچ لحظه زندگی من و تو را یک بار هم که شدن امید نمی کند. من یک حدیث بعد از این که حدیث را دیدم، شاید 1 سال قبل دیده باشم این حدیث را، کل یأس و ناامیدی ما دور شد. حالا بسیار مردم ها چی میگن؟ خدا ما را نمی بخشد. برادران من این کلمه کلمه کفر است. چطور به خدا گمان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ای کاش فلانی را رفیق نمی گرفتم، ای کاش فلانی را رفیق نمی گرفتم. این آرزوی هشتمه که در روز قیامت مجرمان، فاسقان، ظالمان، متکبران، اونهایی که به خاطر رفیق خود الله را ناراض کردند، به خاطر رفیق خود رسول الله را ناراض کردند، به خاطر رفیق خودشان دین الله را زیر پا کردند، روز قیامت چی آرزو میکنند؟ یا ویلتا، ای وای بر من، یا لیتنی، ای کاش، لم اتخذ فلانا خلیلا، ای کاش فلانی را به رفاقت نمی گرفتم. پیش از اینکه آرزو را بکنیم،
پیش از اینکه آرزو رو بکنیم بیایم که رفیقای خود چنج بکنیم. من هم رفیق دارم، خیلی رفیق دارم. من رفیق قمارباز دارم، شرابی دارم، زناکار دارم، اما وقتی که در کنار من بنشینن توبه میکنن. وقتی در کنار من بنشینن شرمنده میشوند، در کنار من بنشینن پشیمان میشوند. بیا عزیز من، اگر دوستش داری، اگر رفیق تو هست، دستش را بگیر، هر دویتان داخل جنت شوید. من نمیخواهم رفیقت را داخل جهنم بفرستی. من آرزو دارم دست رفیق زناکار، شرابی، دوست، قمارباز همه بنده خدا هستن و امت محمد امین هستن صلی الله علیه و سلم. دستش را بگیر داخل جنت، دستش را بگیر، بیار و مسجد صحبت علما بشنود. بعضی از جوانان تماس میگیرن جناب مولانا خواهر من نماز نمیخواند. من شنیدم که برادر مسئولیت داره. فدای تو شمای جوان، بنازم تو جوانم که تو مسئولیت پذیر شدی، به خاطر خواهر درد میکشی، به خاطر مادر درد میکشی. جوان پیش من آمد و من گفت جناب مولانا پدر من 60 ساله است زنا میکنه، من خبر دارم، چند بار گیر کردم، اما یک کار بکن، من چی کار کنم که پدر من دست از زنا برداره؟ بنازم به تو جوان، بنازم به تو جوان. ایره بدانی که رسول خدا هم افتخار میکند به تو جوان، الله هم فخر میکند در صف فرشتگان به وجود تو جوان، که تو جوان هستی. ترس خدا تو را نگران کرده، تو جوان هستی، رفتن پدرت به جهنم تو را نگران کرده. نمیخوایی پدرت بسوزد، مادرت بسوزد، خواهرت بسوزد. بنازم به تو جوان، نگران نباش، دعا کن. من هم دعا میکنم پروردگار پدرت را توفیق نصیب بگرداند. یا لیتنی اتخذت، یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ای کاش فلانی را به رفاقت نمیگرفتم. پس بیاییم عزیزان من، اونهایی که میشوند دستشان را بگیریم به جنت ببریم. اونهایی که نمیشوند، میبینی که ضعیف هستی، بی اراده هستی، ضعیف الاراده هستی، تو را از راه میکشد. کوچه خود را جدا کن، رفاقت را به اون ببر که نشود روز قیامت افسوس بخوری ولی فایده نکند، افسوس بخوری فایده نکند. دوم آرزویی که در روز قیامت خلائق میکنند، انسان ها میکنند، چه میگن؟ یا لیتنی کنت معهم فافوز فوزا عظیما. چه امروز کفار به سر ما میخندن، چه امروز کفار به سر ما میخندن. الله در یکی از آیه های قرآن میگه بسم الله الرحمن الرحیم ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. مجرمان در دنیا سر مسلمانان میخندن، امروز سر ریش صوفی مردم میخندند، سر کشتاره تبلیغی امروز مردم میخندند. ای برادر تبلیغی من، ای برادر صوفی من، اگر امروز سر سرمه چشمان تو مردم میخندند، روز قیامت باز تو سر تختهای از نور نشسته هستی، سر مجرمان میخندی. نگران نباش، الله این حالت را ترسیم کرده. مجرمان در دنیا سر مؤمنان میخندند، به لنگی مولا مردم امروز میخندند، به گریه مولا امروز مردم میخندند، به گریه جوان مردم میخندند. شکایت ها میآیند که فلانی ها خیلی مثل زنا گریه میکنند. یا برادر من به تو یک توصیه میکنم، تو هم گریه بکن که رسول خدا مردم را صفتش را گریه بیان کرده. زنان به خاطر لبشیرین گریه میکنند، زنان به خاطر رفتن به لباس هوتل گریه میکنند، ولی مردان از ترس خدا گریه میکنند، از ترس خدا گریه میکنند. میخندند مجرمان در دنیا سر شما. ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون واذا مروا بهم يتغامزون. وقتی که مسلمان ها از کنارشان رد میشوند و یکی دیگرشان چشمک میزنه، بی بیچاره. الله ترسیم کرده حالات کفار را که چه رقمی حالات دارن در دنیا، سر ما میخندن، ولی در روز قیامت باز مسلمان ها سر کفار میخندن، مسلمان ها سر مجرمان میخندن، سر تقوها نشسته هستن.
اون روز قیامت وقت مسلمان ها در رفاه و آسایشی میرسن، وقت به ناز و نعمت میرسن، وقت به جنت میرسن، وقت رضای الله اعلان میشود برشان، وقت در کنار محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار میگیرن، و کفار چی میگن؟ فاجران چی میگن؟ فاسقان چی میگن؟ یا لیتنی کنت معهم، ای کاش من هم همراهم اینا میبودم، ای کاش من هم همراهم اینا میبودم، فافوز فوزا عظیما، که به یک کامیابی بزرگ دست پیدا میکرده، به یک کامیابی بزرگ نائل میشدم، ای کاش در کنار مؤمنان میبودم. شماره 10 آرزویی که پس از مرگ انسان ها میکنند. 10 آرزو، فقط 10 آرزو پس از مرگ انسان ها دارند. الحمدلله ما در وقت زندگی هر 10 آرزو را فهمیدیم. امیدوار هستیم که الله جل مجدود و ما شما توفیق نصیب بگرداند که کار را بکنیم که در روز قیامت آرزو نکنیم. آخرین آرزو، یا لیتنی لم اشرک بربی احدا. ایرم گوساله پرستای هندو، سکا، مشرکین، بودایی ها، اونهایی که سر خدای ما میخندند، اونهایی که رفتن به خدا قسم این چی عقل و منطق است که میروند فضله گاو را میگیرن به سر صورت خود میمالن، میگن برکت پیدا کنیم، میرن پیشاب گاو را میگیرن مینوشن، میگه ما نعوذ بالله پیشاب خدای خود را نوشیدیم. این چی عقل و منطق است؟ ای مسلمان چرا دنبال اون دوی گاو پرست رفتی؟ چرا امروز تو تقلید میکنی از بچه فیلم و دختر فیلمی که گاو میپرسته؟ تو خیلی با ارزشی، خالق آسمان ها و زمین نام پرستی، ولی پیش گاو رفته سجده میکنه. در هندوستان 1 میلیون موش پرست وجود داره، 3 میلیون ذکر پرست وجود داره. آلی تناسلی مردا را خدا میگن. نعوذ بالله. شما خبر دارین از اینا؟ شما در یوتیوب شاید ببینین، در صفحات مجازی میبینین شرمگاه زنان را 1 میلیون پرستنده داره در هندوستان. ولی مشرکین در روز قیامت چه میگن؟ یا لیتنی لم اشرک بربی احدا. ای کاش به خدای خود چیز شریک مقرر نمیکردیم، ای کاش به پروردگار خود چیز را شریک مقرر نمیکردیم. پس عزیز من به زیارت قبر برو، مستحب و سنت است، ولی قبر نپرست. از قبر چیز طلب نکن، از قبر مدد طلب نکن، از قبر ولد نخواه، از قبر روزی نخواه، از مرده نخواه که گناههای تو را ببخشد، از مرده نخواه که به تو ولد بدهد، از مرده نخواه که مریضی تو را شفا بدهد. با آواز بلند میشنوم شفا دهنده کیست؟ روزی دهنده کی است؟ مشکل که باز میکنه، مشکل گشا، حاجت برا، حاجت روا کیست؟ پس وقتی این الله مهربان و نازدانه‌ای داریم که در هر جای آواز من و تو را میشنود، دیگر چه نیاز است به مرده‌ای که آواز تو را نمیشنود؟ به عقیده یک عده از صحابه و بزرگان دین مرده ها نمیشنوند، و اگر بشنوند به عقیده بعض اهل سنت، اونها نمیتوانند اجابت بکنند، اونها نمیتوانند مشکل تو را حل بکنند. پیر خود را احترام داشته باش، اما پیر را عبادت نکن، پیر را به خدا شریک مقرر نکن. نگو پیر از همه حالات ما با خبر است، نگو پیر حاضر و ناظر است. و پیر خود احترام بگذار، به خاطر احترام به پیر تو را به کمال میرساند، ولی پیر خود را خدای خود قرار نده. با عالم احترام بگذار، ولی عالم را در کنار خدای خود قرار نده. و رسول الله صلی الله علیه و سلم که کل ما فدایش، یک بار با آواز بلند بگویید صلی الله علیه و سلم. و رسول خدا همون جایگاهی که دارد برایش بده، او را به مقام خدایی نرساند. رسول خدا را نگو که به ما اولاد بده، اولاد کی میتن؟ پس 10 آرزویی که مشرکین میکنن، آرزو میکنن که ای کاش در دنیا با الله چیز را شریک نمی آوردیم. و دعا میکنیم حسان بشینیم. الله اکبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى وصلى الله تعالى وسلم على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ابو جهل بدبخت، ابو جهل ملعون، ابو جهل که دشمن الله و رسول بود از جای خود بلند شد، گفت چند تا جوان از چند قبیله میچینیم، چند تا جوان از چند تا قبیله ما انتخاب میکنیم، با شمشیرهای برنده در تاریکی شب هجوم میآوریم، محمد را در بسترش شهید میگردانیم. رسول الله را در بستر شهید میکنیم و به قتل میرسانیم. در همین اثنا بود که شیطان که به صورت شیخ نجدی وارد مجلس شده بود از جای خود بلند شد، گفت بهترین رأی و مشوره را تو دادی ای ابا جهل، ای ابوالحکم، بهترین مشوره تو است، دیگر راهی وجود ندارد، باید محمد از زمین محو شود. اما نمیدانند که محمد خدای دارد، رسول الله حافظ دارد، محمد نگهبان دارد. اونها نمیدانند با چه قومی روبرو هستند، با چه شخصیت روبرو هستند که اسم او محمد است، محمد صلی الله علیه و سلم. گفتن دیگر راه نیست، بهترین مشوره ابو جهل است. نزدیک به 40 تا مرد بیباک قریش، جوانان بیباک قریش با شمشیرهای برنده حرکت کردن، آمدن. وقتی هوا تاریکتر شد آمدن، پیش از این که بیاین در همین اثنا وقتی اینها مشوره را تمام کردن، مجلس تمام شد و ریزنی تمام شد، امین وحی جبریل امین از آسمان ها می آید. بسم الله الرحمن الرحیم. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. الله امین وحی را میفرستد، الله جبریل امین را میفرستد. جبریل امین میآید میگوید ای محمد، ای حبیب ما، ای رسول ما، تو خبر نداری که مشرکین مکه در جلسه دارالندوه اونها جلسه گرفتن و مشوره دادن و میخواهن ای محمد تو را به قتل برسانن. ای رسول خدا، پیامبر فرمود الله چه دستور داده؟ الله از من محمد چه میخواهد؟ فرمود الله میخواهد که این سرزمین را ترک کنی. مکه که خانه تو هست، زادگاه تو هست، باید ترکش بکنی. این قوم تو قدر تو را ندانستن، قدر محمد را ندانستن. ای رسول خدا، مکه را به قصد مدینه باید ترک کنی، زمان هجرت فرا رسید. سبحان الله، اینجا دیگر عشق شروع می شود. در چنین شرایطی که همه دشمن تو باشن عزیزان من، در چنین شرایطی که همه تصمیم قتل تو را بگیرن، اگر یار و مددگار و غمخوار و مونس نداشته باشی، سراغ کی می روی؟ دنبال کی می روی؟ رسول خدا در حالی که مشرکین مکه تصمیم دارند که امشب رسول خدا را در بستر به قتل برسانند، و پیامبر خبر می رسد یا رسول الله امشب قرار است تو در بستر قتل شوی، رسول الله جل مجده دستور می دهد که زمان هجرت فرا رسیده، تو باید هجرت بکنی. رسول خدا در نیمه های روز است، گرمی مکه هم خیلی
سخت گرم بود، ردای مبارک را بر سر خود انداخته به کوچه های مدینه به کوچه های مکه قدم میگذارد. کجا می رود رسول خدا؟ آیا به نزد بنو هاشم می رود؟ آیا به نزد بنو عبدمناف می رود؟ به کجا می رود رسول خدا؟ رسول خدا جای ندارد جز خانه ابوبکر. فدای شوم ای ابابکر صدیق که در چنین روز سخت مولای ما را همکاری کردی. فدای خاندان شوم ای ابابکر. رسول خدا در گرمای سوزان مکه قدمهای مبارکش کشانیده می شود، ردای مبارک را بر سر خود انداخته، جای ندارد جز خانه ابوبکر. حرکت می کند. حضرت عایشه صدیقه می فرماید رسول خدا عادت نداشتند در گرمی های سوزان به سوی خانه ما بیایند، همیشه عادتشان امی بود یا در اول روز یا در اخیر روز به سوی خانه ما تشریف فرما می شدند. ناگاه متوجه شدم که ردای رسول خدا بر سرش به سوی خانه ما می آید. این حدیث را در بخاری 5807 مطالعه بکنین. هذا رسول الله صلی الله علیه و سلم مقبلا متقنعا. حضرت عایشه صدیقه صدا میزند یا یک گوینده دیگر صدا میزند ای ابابکر، محمد به سوی خانه تو در حرکت است. سبحان الله، برق خوشحالی به چشمان ابوبکر صدیق نقش میبندد که رسول خدا در این نیمه روز به سوی خانه من چیکار میکند؟ از جای خود مثل پرنده‌ای که پرواز میکند حرکت میکند، میآید به استقبال رسول خدا. فدایت شوم پدر و مادرم فدایت یا رسول الله، چه جز شما را اینجا کشانید؟ سبحان الله، رسول خدا نزدیک می شود. وقتی نزدیکتر و نزدیکتر می شود اجازه می خواهد از ابوبکر صدیق ای ابابکر اجازه است وارد خانه شود؟ ای ابابکر اجازه است وارد خانه شوم؟ فدای تو شوم ای ابابکر. رسول خدا از ابوبکر اجازه میخواهد، اجازه است وارد خانه شوم؟ میفرماید بفرمایید پدر و مادرم فدایت یا رسول الله. وقتی وارد خانه میشود پیامبر بزرگوار اسلام به حضرت ابوبکر صدیق میگوید اهل خانواده ات را بیرون کن که خبر مهم دارم. خوب دقت کنین اینجا، ای ابابکر اهل خانواده ات را بیرون کن که امر مهم است. حضرت صدیق اکبر رو می کند فدایت شوم یا رسول الله، این عایشه همسرتان، این اسما خواهرزنتان، این عبدالله خسرگره شما، اینها همه اهل خانواده شما است. یا رسول الله بفرمایید چه امر مهمی است؟ پیامبر بزرگوار اسلام عرض می کند ای ابابکر زمان هجرت فرا رسیده است. زمان هجرت فرا رسیده. الله جل مجدوه دستور داده که من مکه را به قصد مدینه ترک کنم. خبر نداری که مشرکین قصد جان مرا کردند. سبحان الله، در همین اثنا صدیق اکبر رو میکند به پیامبر میگوید یا رسول الله آیا در این سفر رفیق هم برای شما انتخاب کرده است الله؟ آیا رفیق هم انتخاب شده، هم رکاب هم انتخاب شده؟ رسول خدا عرض می کند ای ابابکر رفیق من تو را خدا انتخاب کرده است. در این سفر باید صدیق اکبر در رکاب من باشد. حضرت عایشه میگوید یک بار دیدم که تبسم به لبان پدر من نقش بست، دیدم که چشمانش پر از اشک شد. صدا زنم پدر جان چرا گریه میکنی؟ آیا بالاترین سعادت این نیست که در رکاب رسول خدا در چنین سفری که سرنوشت ساز تاریخ بشریت است تو انتخاب شدی؟ گریه برای چی است؟ صدیق اکبر به عایشه رو میکند میگوید دخترم این گریه گریه شوق است، این گریه گریه عشق است، این گریه گریه خوشحالی است. حضرت عایشه میگوید بار اول در زندگی من دانستم که خوشی هم گریه دارد. سبحان الله. پیامبر به صدیق اکبر میگوید در اول شب بیرون میشویم، همه چیز را آماده بکن. حضرت صدیق اکبر به فرزند خود دستور میدهد که 2 شتر خریداری بکن. رسول خدا دوباره برمیگردد میرود به حجره مبارک. هنوز هوا تاریکتر و تاریکتر، آنقدر تاریکتر نشده که دیگر را تشخیص میدهند مردم که نزدیک به 40 مرد
که در رأس اونها ابو جهل است، در رأس اونها عقبه ابن ابی معیط است و در رأس اونها امیه ابن خلف است. با نزدیک به 40 مرد بیباک قریش، جوانان بیباک قریش با شمشیرهای برنده میآیند گرد حجره رسول خدا را حلقه میزنند. پیامبر داخل حجره است. حجره پیامبر دیوارهای بلند نداشت، حرمسرای نداشت، جای فرار از پشت سر هم نداشت. پیامبر داخل حجره است، هوا تاریک نشده. پیامبر صلی الله علیه و سلم به حضرت علی دستور میدهد، میگوید علی جان، ای جوانان عزیز، ای جوانانی که از دورها تشریف فرما شدین، به خاطر این آمدین که قلبتان از عشق محمد پور شود. به خدا قسم دل ما از عشق محمد صلی الله علیه و سلم توانا می شود. بیاییم این علاقه و عشق علی را به محمد صلی الله علیه و سلم ببینیم. حضرت علی 22 سال دارد، 22 ساله است، مثل من و تو جوان است. پیامبر به حضرت علی میگوید ای علی جان، ما امشب از مکه بیرون میشویم، تو در رخت خواب من بخواب، در رخت خواب من بخواب تا امانتهای مردم را فردا به مردم تسلیم بکنی، تا مردم نگویند محمد به امانتهای ما خیانت کرد. سبحان الله، فدای حضرت علی شویم. حضرت علی میداند که در چنین رخت و خواب اگر هر کس امشب بخوابد قطعا کشته باید شد. اما حضرت علی با عشقی که به محمد دارد خود را فدای رسول خدا میکند، فدای رسول خدا میکند. تاریکتر و تاریکتر می شود هوا. پیامبر دروازه حجره مبارک خود را باز می کند، مشت خاک از زمین بر می دارد. و جعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. به مشت خاک ای را می دمد، وقتی میدمد میپاشد. پیامبر بزرگوار اسلام به قدرت پروردگار عالم پرده می شود، جلو چشم 40 مرد را میگیرد. رسول خدا با متانت و وقار و اطمینان از عبور میکند از میان 40 مرد، هیچ کس متوجه نمی شود. باز رسول خدا در این تاریکی شب کجا می رود؟ به خانه ای که می رود بنو عبدمناف، به خانه هاشم. کجا می رود؟ پیامبر خانه ای ندارد جز خانه ابوبکر صدیق. حرکت می کند، می آید در خانه حضرت ابوبکر صدیق. می گوید زمان فرا رسید. حضرت ابوبکر صدیق با پیامبر حرکت می کنند، هر دوتا حرکت می کنند. چی حادثات و وقایعی است در این راه، سبحان الله، چه حادثات و وقایعی هست. وقتی حضرت رسول صلی الله علیه و سلم با صدیق اکبر حرکت می کند، هوا تاریک شده. پیامبر بزرگوار اسلام متوجه می شود که صدیق اکبر گاهی وقت می رود به پیش رو دویده، گاهی وقت می بیند که صدیق اکبر به پشت سر می دود و می آید، گاهی وقت به طرف راست، گاهی وقت به طرف چپ. حضرت رسول خدا رو می کند به صدیق اکبر، می فرماید ای یار من، چی تو را نگران کرده، چرا این طرف و اون طرف می دوی؟ می گوید یا رسول الله، همین که پیش رو می روم می ترسم که از پشت سر دشمن به محمد حمله نکند. می آیم پشت سر، همین که پشت سر می آید می ترسم که از طرف راست حمله نکند. می روم به طرف راست، همین که به طرف راست می روم ترس می کنم که مبادا از طرف چپ حمله بکند. ای رسول خدا، اگر ابوبکر کشته شود فقط یک نفر است که مرده است. ای رسول خدا، اگر محمد کشته شود جهان تاریک می شود. یا رسول الله، غم شما مرا بی قرار کرده، من به این طرف و اون طرف میرسم تا به محمد گزنده نرسد. سبحان الله، وقتی به نزدیکی های کوی ثور میرسند، حجاج که اونجا رفتن کوی ثور را دیدند، اون کو بوی عشق میدهد، اون کو بوی محبت میدهد، اون کو بوی فداکاری و ایثارگری میدهد. وقتی نزدیک کوی ثور میآید، حضرت صدیق اکبر متوجه میشود که پاهای نازنین رسول خدا را سنگهای برنده کوی ثور زخمی کرده. پیامبر نمیتواند راه برود. میآید
خم می شود یا رسول الله با پشت ابوبکر سوار شویم. پیامبر می گوید نه. باز می بیند صدیق اکبر که پاهای رسول خدا را سنگهای بلنده کوه ثور می زند. باز می آید خم می شود یا رسول الله با پشت ابوبکر سوار شویم تا من تو را به کوه بالا بکنم. سبحان الله. ابوبکر خم می شود، رسول خدا با پشت ابوبکر سوار می شود. تمام این کوه را ابوبکر بالا می شود در حالی که محبوب رب العالمین به پشت ابوبکر است. ای جوان، امروز محمد از من و تو چیزی میخواهد. ای خواهر و مادر، امروز رسول الله از من و تو چیزی میخواهد. چه شده که ما هم عشق ابوبکر به قلب داشته باشیم؟ تمام کوه را رسول خدا بالا می شود در حال ابوبکر بالا می شود در حالی که رسول خدا به پشت ابوبکر صدیق است. سبحان الله. همین که به نزدیک غار ثور می رسد، پیامبر بزرگوار اسلام را از پشت خود پایین می کند. یا رسول الله شما اینجا انتظار بکشین تا من غار را آماده کنم. داخل غار می شود، با لباس مبارک خود غار را پاک می کند. بعد می آید یا رسول الله تشریف فرما شوین، بیاین غار آماده است. وقتی رسول خدا وارد غار می شود، صدیق اکبر متوجه می شود که محمد خسته شده، رسول الله خسته شده. محمدی که باید مردمان را به سوی بهشت دعوت بکنن، قومش رسول الله را خسته کرده. وقتی به چهره محمد نگاه می کند، عرض می کند یا رسول الله چی می شود؟ سر نازنین خود را به زانوی من بگذارید و خواب بکنین. 4 زانو می نشیند. پیامبر سر مبارک را به زانوی ابوبکر صدیق می گذارد. بدای تو شما ای ابوبکر. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم سر مبارک را بران حضرت ابوبکر صدیق میماند، به خواب می رود. حضرت ابوبکر صدیق متوجه می شود که غار ثور سوراخ‌هایی دارد. نگران می شود که مبادا از این سوراخ‌ها چیزی بیرون شود به رسول خدا صدمه برساند. لباس مبارک را پاره می کند و به این سوراخ‌ها می گذارد. یک سوراخ باقی می ماند. حضرت صدیق اکبر انگشت مبارک خود را به اون سوراخ بسته می کند که مبادا از این سوراخ چیزی بیرون شود. بعد از لحظات صدیق اکبر متوجه می شود که چیز نرم به پای صدیق اکبر لمس می کند. پای مبارک را دور می کند، می بیند که ماره هست. سبحان الله. فدای تو شوم ای ابابکر صدیق، فدای این عشق و محبت تو شوم که نسبت به مولای ما محمد صلی الله علیه و سلم داشتی. همون است که رسول خدا می فرماید آفتاب طلوع نمی کند و غروب نمی کند بعد از محمد و بعد از انبیا به بهترین شخص جز به ابوبکر صدیق. رسول خدا فرمود لو وزن ایمان ابی بکر، اگر وزن کرده شود ایمان ابوبکر صدیق را به ایمان تمام ساکنان زمین
به تمام مؤمنان زمین. لرجحهم، رسول خدا میفرماید ایمان ابوبکر صدیق به ایمان کل بشریت سنگینی میکند. سبحان الله. وقتی انگشت مبارک را دور میکند میبیند که مار است که لمس میکند پای ابوبکر صدیق را. به خدا قسم ابوبکر صدیق از اول هم محکمتر پای خود را در اون سوراخ میبندد. بعد از لحظاتی که مار هر چقدر تلاش میکند که از سوراخ بیرون شود نمیتواند، ناگاه نیش میزند به پای صدیق اکبر، یار غار رسول خدا. وقتی این نیش به پای صدیق اکبر زده میشود، اون مبارک در جسمش به درد می شود، آنقدر درد فشار می آورد. اون نمی خواهد که رسول خدا را اذیت بکند، پیامبر از خواب بیدار شود، نمی خواهد. یک لحظات بعد قطرات اشک از چشمان صدیق اکبر سرازیر می شود و به رخسار رسول خدا اصابت می کند. پیامبر چشمان نازنین خود را باز می کند، می بیند که صدیق اکبر در حالت گریه است. پرسان می کند ای یار من چرا گریه میکنی؟ ای ابابکر چرا گریه میکنی؟ یا رسول الله پای مرا مار نیش زد. سبحان الله. پیامبر بزرگوار اسلام میگوید کجای پای تو هست؟ حضرت صدیق اکبر نشان میدهد. رسول خدا لعاب مبارک پاک خود را میگذارد دست خود، بعد به آن جایی که مار نیش زده میگذارد. صدیق اکبر میفرماید به خدایی که محمد را بر رسالت فرستاد هیچ درد در بدن خود احساس نمی کردم، مثل که از مادر تولد شده باشم، همین گونه بدن من بدون درد شد. سبحان الله. بیاییم می رویم در اون ابتدای داستان. ابو جهل با اون نزدیک به 40 مرد بیباک قریش که به گرد خانه رسول خدا حجره پیامبر صف کشیده بودند که رسول الله را به قتل برسانند، تاریکی شب شد، یورش بردن. وقت داخل خانه شدن دیدن میخواستن که این کسی که در این رخت خواب خوابیده است به قتل برسانند. وقتی از صورتش اون ردا را دور کردن دیدن که حضرت علی خوابیده است. ابو جهل پرسان کرد علی محمد کجا شد؟ صلی الله علیه و سلم. با آواز بلند یک بار زمزمه بکنین صلی الله علیه و سلم. پرسان میکند علی محمد کجا شد؟ حضرت علی میگفت بیرون رفت. چه وقت؟ اول شب رفت. ابو جهل با این 40 مرد بیباک قریش تصمیم میگیرند که بروند خانه ابوبکر صدیق. ابو جهل هم میداند که در چنین شرایط خطرناک محمد صلی الله علیه و سلم جز ابوبکر غمخوار و مونس و همدم در عالم دنیا ندارد. سراسیمه میروند به خانه ابوبکر صدیق. ابو جهل با لگد خود محکم به دروازه ابوبکر صدیق میزند، دروازه باز میشود. اسما دختر صدیق اکبر میآید. ابو جهل صدا میزند محمد کجا شد با پدرت؟ اسما میگوید من نمیدانم. با اون دستای کثیف خود ابو جهل سیلی محکم به صورت اسما میزند که رد گوش گوشواره حضرت اسما پاره میشود و صورت حضرت اسما پر از خون میشود. میگوید بگو و الا تو را میکشم. سبحان الله. حضرت اسما میگوید اگر تکه تکه ام بکنی من نخواهم گفت محمد کجا شد. سبحان الله. این عشق هست که خاندان ابوبکر نسبت به رسول خدا دارند. ابو جهل راهنمای به همراه خود میگیرد که در تاریخ و سیرت نوشته میکنند با بو کردن هوا رد پرنده را پیدا میکرد. این راهنما را به همراه خود میگیرد، حرکت میکند در همین تاریکی شب. راهنما میآید در کنار دروازه غار ثور. در کنار دروازه غار ثور استاده می شود. بعد رو می کند به ابو جهل میگوید ای ابوالحکم، یا محمد پر پیدا کرده با آسمان پرواز کرده، یا از زمین شگاف شده به زمین داخل شده، یا داخل این غار است. این راهنما می آید به دروازه غار ثور، رو می کند به ابو جهل میگوید ای ابوالحکم، یا محمد بال پیدا کرده با آسمان پرواز کرده، یا زمین شگاف شده به زمین رفته، یا محمد داخل این غار است. سبحان الله. الله کرشمه های دارد. ای عزیزان من،
چرا ما احساس میکنیم کسی را نداریم که از ما دفاع میکند؟ چرا ما احساس میکنیم که تنها شدیم؟ با آواز بلند میشنوم محمد را کی حفظ کرد؟ الله. الله میمیرد، حالا زنده هست، از من و تو دفاع میکند، از امت محمد دفاع میکند، از کلمه گوی امت محمد دفاع میکند. ان الله یدافع عن الذین آمنوا، از هر مؤمن الله دفاع میکند. همون قسمی که از پیامبر نازنینش محمد صلی الله علیه و سلم دفاع میکند. میآید رهنما میگوید یا محمد به آسمان رفته یا به زمین یا داخل این غار است. پروردگار عالم قدرت خود را به نمایش میگذارد. چند تا کبوتری کوی آمده به دهن این غار، اونجا لانه ساخته و تخم گذاری کرده. الله عنکبوت را میفرستد. چقدر خانه نازک دارد، تمام این دهن غار را با تار خود میدمد، هیچ تار پاره شده ندارد. حضرت صدیق اکبر وقت ابوجهل نزدیک غار می شود به پیامبر رو می کند: یا رسول الله لو ان احدهم نظر الى تحت قدمیه ابصرنا. یا رسول الله اگر ابوجهل پایین پای خود را نگاه کند ما او تو را می بیند. یا رسول الله اگر ابوجهل پایین نگاه کند، زیر پای خود نگاه کند، ما را می بیند. رسول معظم اسلام با اون همه اطمینان خاطر که دارد، با اون ایمان قوی که دارد، با اون توکلی که به رب العزت و الجلال دارد، رو می کند به ابوبکر صدیق، عرض می کند: ای ابابکر ما ظنک باثنین ثالثهم الله. ای ابابکر چه گمان میکنی به دو نفر که سومی از او الله است؟ سوم از او الله است. اذ قال لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. سبحان الله. به صدیق اکبر میگوید رسول معظم اسلام: ای ابابکر غم نخور خدا با ماست. ای امت رسول الله غم مخورین خدا با ماست. ای خواهر گرامی و مادر عزیز غم مخور خدا با ماست. ان الله معنا. ای مسلمین جهان غم مخورین خدا با ماست. سبحان الله. خواجه عبدالله انصار نکته دارد، نکته عشق دارد. در تفسیر خود کشف الاسرار می نویسد رسول خدا به ابوبکر فرمود لا تحزن، نگفت لا تخاف. چون در داستان ابراهیم وقت مطالعه کنی در قرآن، الله به ابراهیم میگه لا تخف، نترس. به حضرت موسی میگوید لا تخف، نترس. به حضرت لوط میگوید لا تخف، نترس. وقتی به ابوبکر صدیق میگوید لا تحزن، غم مخور. چرا؟ به خاطر که صدیق اکبر نمی ترسید از جان خود، بلکه غمش این بود که به رسول خدا صدمه نرسد. در داخل همون غار گریه میکرد. پیامبر بزرگوار اسلام امام محمد غزالی نکته دیگر دارد. سبحان الله. کرشمه های قدرت پروردگار به نمایش در می آید. پیامبر به حضرت ابوبکر صدیق فرمود: ای ابوبکر اگر اینها از این غار داخل شدن، ما از این طرف بیرون می شویم. داخل غارن، مسدود از کوه هستی، غار دارد، منفذ بیرون رفته ندارد از پشت سر. حضرت صدیق اکبر را پیامبر فرمود: ای ابابکر اگر اونها از اینجا داخل شدن، ما از اینجا بیرون میشویم. صدیق اکبر میگوید من نگاه کردم به پشت خود، به قدرت پروردگار عالم دیدم که کوه سوراخ شده، کشتی در انتظار ما در کنار بحر است. سبحان الله. این کوه سوراخ شده، کشتی در انتظار ما در کنار بحر است. لحظات میگذرد. صدیق اکبر عرض میکند: یا رسول الله تشنه شدم. پیامبر میفرماید برو ای ابابکر اونجا در کنار غار آب بنوش. حضرت صدیق اکبر از جای خود بلند میشود، میرود در گوشه غار، میبیند که چشمه می جوشد. از آب خود را سیراب می کند، بر می گردد. رسول خدا می فرماید: ای یار من به من آب نیاوردی؟ حضرت صدیق اکبر می گوید فراموش کردم یا رسول الله، می آورم. وقت دوباره نگاه می کند آب وجود ندارد. عرض می کند یا رسول الله آب نیست. عرض می کند پیامبر بزرگوار اسلام: ای ابابکر اونجا چشم
چشمه نبود، بلکه پروردگار از آب کوثر بهشت برای تو آورده بود. سبحان الله، سبحان الله. این ابوبکر صدیق است. هر که عشق مصطفی سامان اوست، بحر و بر در گوشه دامان اوست. وقتی با پیامبر عشق ورزیدی دیگر زمین و آسمان از آن تو هست. وقتی با رسول الله عشق ورزیدی همه مسخر تو می شوند. به خدا قسم آسمان ها و زمین را الله مسخر من و تو کرده. و سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض. تمام زمین و آسمان مسخر شما هست. سبحان الله. در همون ابتدا گفتم که ما فدای خاندان ابوبکر صدیق شویم. شب تاریک شده، تاریکتر و تاریکتر. ابو جهل به این رهنما میگوید تو دیوانه شدی، اینجا نیست. دوباره برمیگردن، میروند جلسه تشکیل میدهند در دارالندوه. میگوید ما یک هدیه خیلی بزرگ میمانیم تا هر کس محمد را خبرش را بیاورد، یا از جسدش به ما خبر بیاورد، یا جسدش را بیاورد، یا خودش را خبر بیاورد. 100 تا شتر برایش جایزه درست میکنیم. تمام جوانان بیباک قریش از هر کنار در اطراف مکه همه به اسبها سوار شدن، به دنبال محمد را افتادن تا رسول الله را دستگیر بکنن صلی الله علیه و سلم. شب تاریک شده، کسی نزدیکتر و نزدیکتر به غار می شود. رسول خدا از داخل غار صدا می زند کی هستی؟ چی می خواهی در این تاریکی شب؟ آمدی تا خبر ما را به مشرکین مکه ببری؟ آمدی تا خبر ما را به کفار مکه ببری؟ نه یا رسول الله. السلام علیکم یا رسول الله. سلام بر تو ای پیامبر بزرگوار اسلام. من فرزند ابوبکرم، من فرزند ابوبکرم. چه میکنی در این تاریکی شب در میان این کوهسار و سنگها؟ ای رسول خدا آمدم تا خبر مشرکین مکه را به تو برسانم. خبر را میرساند، دوباره برمیگردد. لحظات بعد باز کسی میبینند نزدیکتر و نزدیکتر به غار میشود. رسول خدا صدا میزند کی هستی؟ چی میخواهی در این تاریکی شب؟ صدا میآید السلام علیکم یا رسول الله. من دختر ابوبکرم. سبحان الله. من دختر ابوبکر اسما هستم. ای اسما تو در این تاریکی شب در این کوه چه کار میکنی؟ ای رسول خدا غذا آوردم تا گرسنه نمانیم. فدای خاندان ابوبکر صدیق شویم. کسانی که با ابوبکر و عمر دشمنی دارند آیا میسزد که نام اونها را مسلمان گذاشت؟ سبحان الله. بعد حضرت اسما برمیگردد در آخر شب است تا هنوز طلوع فجر نشده. کسی دیگر را میبینند که به غار نزدیکتر و نزدیکتر میشود. استالغابه علامه ابن اسیر میآورد این را. به غار نزدیکتر و نزدیکتر میشود. رسول خدا صدا میزند تو کیستی؟ چی میخواهی در این تاریکی شب؟ السلام علیکم یا رسول الله. من چوپان ابوبکرم. چی میخواهی؟ ای رسول خدا شیر تازه آوردم تا شما نوش جان بکنید. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم در حقشان دعا می کند. 3 شبانه روز اینجا میمانند. بعد پیامبر بزرگوار اسلام در روز اخیر که میخواهند حرکت بکنند باز میبینند که در همین تاریکی های شب حضرت رسول خدا خواهرزن خود را میشناخت. میبیند که حضرت اسما باز به غار نزدیک میشود. باز سوال میکند ای اسما به خاطر چه آمدی؟ ای پیامبر بزرگوار اسلام شما در سفر مدینه هستین، سفر درازی است، 450 کیلومتر، در حالی که موتر وجود ندارد. سواریشان شتر است. باز هم از کنار بحر باید عبور بکنند تا رد پایشان را مشرکین مکه پیدا نکند. یا رسول الله غذا آوردم تا در مسیر گرسنه نشوید. وقتی غذا را میدهند پیامبر چیز ندارد که غذا را به شتر بسته بکند. دختران عرب کمربندهای کلان داشتند. حضرت اسما بلا فاصله کمربند خود را باز می کند و 2 تکه می کند، با 1 تکهش غذای رسول خدا را بسته می کند در شتر. وقتی پیامبر این اخلاص حضرت اسما را می بیند دستان مبارک را به سوی آسمان دراز می کند. می گوید یا الله برای اسما 2 تا بال در بهشت بده که با اون 2 تا بال پرواز بکند. سبحان الله. اسما را می گفتن ذات النطاقین. حضرت اسما بعد پیامبر دستان خود را به سوی آسمان دراز می کند، دعا می کند یا الله
من به هر کسی بر بالایش دین دارم، اما من مدیون خاندان ابوبکر صدیق هستم. پروردگارا من نمیتوانم این قرض را ادا بکنم، تو خودت ای پروردگار این قرض را ادا بکن، این قرض را ادا بکن. حرکت میکنن. من گفته بودم که 100 تا شتر جایزه تیار کرده بودند که هر کسی از محمد خبر بیاورد. سراقه ابن مالک کسی است، پهلوان بیباک قریش است. اون خبر شده بود که رسول خدا در این سفر حرکت کرد. از یک مسیر دیگر سراقه ابن مالک به دنبال محمد صلی الله علیه و سلم برا می افتد. در کنار بحرن که سراقه ابن مالک پیدا شد. حضرت ابوبکر صدیق به رسول خدا گفت یا رسول الله قد لحقنا سراقه ابن مالک. ای پیامبر بزرگوار اسلام، سراقه ابن مالک به ما رسید. حضرت رسول خدا متوجه شد که صدیق اکبر گریه می کند. عرض کرد چرا گریه می کنی؟ یا رسول الله سراقه به شما نزدیکتر می شود. پیامبر بزرگوار اسلام فرمود ای ابابکر، پروردگار ما ذات کریم و عظیم است، نگران نباش، خدا با ماست. حضرت صدیق اکبر می فرماید 2 نیزه به ما نزدیک شده بود. رسول خدا روی خود را به سوی آسمان بلند کرد، گفت یا الله خودت میدانی با سراقه چی کار بکنی. به قدرت پروردگار زمین شگاف می شود و اسب سراقه تا سینه در زمین فرو می رود. بگوین سبحان الله. اون طرف اهل مکه نگران است، اهل مدینه نگران هستند، مسلمین که چه وقت رسول خدا می آید. هر روز صبح وقت بیرون می شوند در دشت مدینه، 2 چشمشان به سوی مکه است که چه وقت محمد را ببینند، جمال رسول الله را ببینند. مهاجرین چند وقت شده پیامبر را ندیدند، انصاری که تازه مسلمان شدند جمال دلارای رسول خدا را ندیدند. همه بیرون می شدند که چه وقت رسول الله را ببینند. چند شبانه روز تا نیمه های روز که گرمی سوزان می شد انتظار می کشیدند، وقت نمی آمد پس بر می گشتند. روز 7 است، یک یهودی بالای درخت خرما بالا شد و خرما میچینه. ناگهان متوجه شد که در اون شن مدینه، در اون ریگستان مدینه از دور چند نفر پیدا میشوند، باز ناپدید میشوند، باز پیدا میشوند، باز ناپدید میشوند. یک بار صدا کرد ای اهل مدینه، ای مسلمین، بیاین که آقایتان آمد، بیاین که محمد آمد، بیاین که محبوبتان آمد، بیاین که شفیع المذنبین آمد، جاء رسول الله، محمد آمد. به خدا قسم چنان جشن در مدینه اتفاق می افتد، چنان خوشحالی سر و پای اهل مدینه را می گیرد. طفل و جوان و زن و مرد و خرد و کلان همه می ریزند به سوی دشت. همه شاخچه های درخت خرما به دستشان است. طفلکان صف آرایی کردند و این بیت را می خوانند: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. چه معنا دارد؟ طلع البدر علينا، شب ماه 14 بر ما طلوع کرد، شب ماه 14 بر ما طلوع کرد. طلع البدر علينا، سبحان الله، من ثنیات الوداع، از ثنیات وداع شب ماه 14 بر ما طلوع کرد. وجبت شکر علینا، بر ما شکرش واجب است که ما جز یک خدا کسی دیگر را پرستش نکنیم. ایها المبعوث فینا، ای رسول خدا، ای فرستاده ای الله، به سوی ما خوش آمدی. سبحان الله. چنان جشن در مدینه شد که در تاریخ دیگر نظیر ندارد. همان قسمی که زمان رسول خدا از دنیا رفت، چنان غم در مدینه طاری شد که تاریخ نظیرش را ندارد.
و همون وقتی که پیامبر قدم مبارک خود را در مدینه گذاشت چنان خوشحالی طاری شد که تاریخ نظیرش را ندارد. همین که پیامبر آمد وارد مدینه شد، چهره رسول خدا صلی الله علیه و سلم گرچه از صدیق اکبر 2 سال بزرگتر بودند، اما صدیق اکبر ریش مبارکش سفیدتر شده بود. مردمی که تا هنوز رسول الله را ندیده بودند می آمدند به نزد صدیق اکبر می گفتند خوش آمدی یا رسول الله. صدیق اکبر دانست که مردم نمیداند، ردای مبارک خود را گرفت، آمد به سر رسول خدا سایه افغان، گفت ای مردم محمد این است، محبوب شما این است، آقای شما این است، مولای شما این است، نماینده الله این است، آخرین فرستاده الله این است، محمد رسول الله این است. سبحان الله. آمدن از همه طرف ریختن، اونهایی که ثروتمند بودن در مدینه لجام شتر رسول خدا را گرفتن، نوار شتر پیامبر را گرفتن، میگفتن یا رسول الله ما میمانخانه زیبایی داریم، به خانه ما تشریف فرما شوین، به خانه ما تشریف فرما شوین. ای عزیز من بیا که از تواضع هم حرف برایت بزنم، بعد دعا میکنم. در هر کسی که ثروتمند بود نوار شتر رسول خدا را گرفته بود، گفت یا رسول الله ما میمانخانه زیبایی داریم، به میمانخانه ما تشریف ببرین. در این اثنا ابو ایوب انصار سبحان الله که عاشق رسول خداست، محمد را دوست دارد، با تمام وجودش دوست دارد، هیچ چیزی ندارد، گوشه سنگ رفته و گریه می کند. کسی به ابو ایوب انصار عبور کرد، فرمود ای ابو ایوب آیا امروز روز گریه است؟ امروز روز خوشی است، آفتاب طلوع کرده در مدینه، چرا گریه می کنی؟ گفت گریه من از این نیست که رسول خدا آمده، گریه من از این است که من چیز ندارم که نوار شتر رسول خدا را بگیرم و به سوی خانه خود اون را سوق بدهم. گریه من از این است که من میمون خانه برای رسول الله ندارم. سبحان الله. فدای تو شوم ای ابا ایوب، فدای اون قلب پاک تو شوم. الله جل مجده الهام می کند، رسول خدا می گوید نوار شتر مرا رها بکنین، نوار شتر مرا رها بکنین. شتر من مأمور است هر جایی که خوابید آنجا خانه من است. سبحان الله. شتر دور میزند، دور میزند، میآید در همون منطقه بنو نجار، همونجا زانو میزند، در حالی که در کنار او خانه ابو ایوب انصار است، خانه ابو ایوب انصار است. رسول خدا می فرماید تا خانه من درست شود، خانه من خانه ابو ایوب انصار است. سبحان الله. این است عشق رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم و این است سفر هجرت. سروران من نمی سزد که با تو از اینجا بیرون شویم در حالی که دگرگون نشده باشیم. پیامبر هجرت کرد از کفر و شرک و ضلالت و بربریت به سوی مدینه. بیاییم که من و تو هجرت بکنیم از گناه به سوی الله، بیاییم که با این سرزمین را سرزمین پر نور بگردانیم، بیاییم که ما بیدار شویم تا رسول الله را در مدینه روح مبارک را شاد بکنیم. پیامبر در انتظار جوان نشسته است. ای عزیز من، قسمی که علی جان خود را فدای رسول الله می کند، صدیق اکبر خود را فدای رسول الله می کند، بیاییم که من و تویی که دعوای محبت رسول الله می کنیم، سنگ تابعیت پیامبر را به سینه می زنیم. آیا به زندگی خود یک نگاهی بیاندازیم، آیا رنگ و بوی از سنت در زندگی ما هست یا نیست؟ اگر نیست امروز تصمیم بگیریم که سنت رسول خدا را آویزه گوش خود می کنیم و تمام زندگی خود را در مشق سنت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم آماده می گردانیم. دعا می کنیم به آواز بلند آمین بگوییم تا الله جل مجده این صحبتی که امروز شد به درگاه خودش قبول و مقبول بگرداند. و من سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان
بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم. وأيضا قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستان نهایت گرامی، سروران عزیز، بزرگواران، جوانان ارزشمند، خواهران و مادرانی که وسیلتاً آواز مرا همیشه میشنوند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. از درگاه حضرت حق سبحانه و تعالی عاجزانه استدعا می کنیم که پروردگار عالم این لحظات و دقایقی که ما در خانه پرفیض تو نشسته هستیم، خدایا هر آنچه که غیر از یاد تو و ذکر تو هست از دلهای ما بیرون بگردان. یا الله، ما با قلب مملو از امید به رحمتت به در تو آمده ایم. پروردگارا ما را دست خالی از خانه خودت بیرون مگردان. و مریضان زیاد داریم که پی هم تماس ها می گیرند. امیدوار هستیم که رب العزت و الجلال از ستاخانه غیب خودش مریضان ما را شفای عاجل نصیب بگرداند. دوستان من، امیدوار هستم که در هفته‌ای که گذشت گفته بودید که انشاءالله نماز تهجد را ما میخوانیم. امیدوار هستم که جوانان به گفته های خودشان عمل کرده باشند، چرا همیشه ما گفتیم که مرده است آن ایمانی که انگیزه عمل در او نیست. اگر 100 سال پی هم بشنویم و گفته شود عمل نکنیم سود ندارد. مثل یک کسی که رواره صحرا شود، وارد جنگل شود، سلاح داشته باشد، شمشیر داشته باشد، شیر درنده وارد جنگل شود، ولی این انسان سلاح و شمشیر و همه چیز را از خود دور کند، شما میدانید که نتیجه چی می شود. اگر اون انسان در برابر شیر از سلاح کار نگیرد قطعاً بلعیده می شود، قطعاً شیر او را می درد و پاره می کند. اما اگر از سلاح خود کار بگیرد انشاءالله نجات پیدا می کند. پس اگر ما عمل نکردیم و شیطان درنده، شیطانی که از شیر و پلنگ خطرناکتر درنده تر است و مکار است، اگر ما عمل نکردیم ما را هلاک میگرداند، ما را نابود میگرداند، ما را به ورطه هلاکت میکشاند. الله به ما شما عمل نصیب بگرداند. دوستان من، موضوع صحبت آخرین هفته حق مسلمان بالای مسلمان چیست؟ آخرین هفته است
که حق مسلمان بالای مسلمان چیست؟ فکر میکنم 5 هفته صحبت شد یعنی 5 هفته صحبت می شود. حق مسلمان بالای مسلمان چیست؟ در امو آغاز سوره‌ای که من تلاوت کردم الله رب العزت و الجلال می فرماید والعصر، قسم به زمانه، قسم به زمانه ان الانسان لفی خسر، یقینا بدون شک انسانها در خسران و زیانند. جمعا کل انسانها در خسران و زیانند، از آدم تا قیام قیامت انسانها در خسران و زیانند. الله رب العزت و الجلال خودش یک استثناء میکنه که چی کسانی از این هلاکت و از این خسران و از این زیان نجات پیدا کردن و نجات پیدا میکنن. فرمود الا الذین آمنوا، مگر اونهایی که ایمان آوردن، که الحمدلله این نصیب ما و شما شده. یک بار با آواز بلند بگوین الحمدلله که این نعمت را الله جل مجده به ما و شما داده. الا الذین آمنوا، مگر نجات پیدا کردن، در خسران نیستن، در زیان نیستن. چه کسانی؟ اونهایی که ایمان آوردن، بعدش و عمل الصالحات. مثل ای که کسی پاسپورت داشته باشد به او نیاز است که یک ویزه هم لگانده شود. اگر بخوای وارد یک کشور شوی تنها تو را با پاسپورت نمیگذارند داخل شوی، مخصوص ویزه داره، باید ویزه شو لگانی و الا اجازه نیست وارد او کشور شوی. پس پاسپورتی که ایمان است موضوع داریم، اما در ردیفش الله رب العزت و الجلال برای ورود به جنت، برای سعادت، برای نیکبختی، برای سربلندی، برای کامیابی، برای که رضای الله را در دنیا و آخرت نصیب تو شود، موارد دیگر هم در کار است که این را داشته باشید که این شناسنامه تو است. الا الذین آمنوا، نجات پیدا کردن، در خسران و زیان نیستن آنانی که ایمان آوردن. بعدش و عمل الصالحات، عمل صالح انجام دادن. عمل صالح نماز، عمل صالح روزه، عمل صالح اخلاق نیکو، عمل صالح صدقه در راه الله، عمل صالح دعوت دادن مردمان را به سوی دین. این کل عمل صالح است. عمل صالح زنا نکردن، زنا نکردن خودش عبادت است. اگر کسی زنا نمی کند عبادت کرده، میسر شده ولی به خاطر خدا نمی کند، عبادت کرده است، شاکاری کرده است، جوانمردی کرده است، جوانی خود را به عبث به خرج نمی دهد، قدر این نعمت را که الله رب العزت و الجلال برش نصیب گردانیده نادیده نگرفته است. رسول صلی الله علیه وسلم میگه فحالفنی الشباب، ای جوانا به خدا اینی کلمه اینی جمله اینقدر موت را قیمتی میکنه. چی جایگاهی من تو داری و پیشگاه رب العزت و الجلال. محاسن سفید و ریش سفید ما خود دعاگوی ما است، بدون از اینا خود نمیشه، یا خود بدرقه راه ما است. رسول صلی الله علیه وسلم وقتی در غزوات میرفتن محاسن سفیدا را جمع میکردن، از اینا دعا میگرفتن. دعای از اینا خیلی مؤثر است. اما جوان اسلام که رشد پیدا کرد، به قوت جوان بود، به نیروی جوان بود، به انرژی جوان بود. در اطراف رسول صلی الله علیه وسلم همه جوانان جمع بودند. رسول صلی الله علیه وسلم یک جمله تاریخی داره که ارزش و منزلت یک جوان را بالا میبره، قیمت یک جوان را بالا میبره، پتانسیل های بدن یک جوان را قوی میگرداند. جوان دیگر ترسو نمی باشد وقتی این جمله را معنایش را بدانه و این را مزه بکنه. رسول صلی الله علیه وسلم فرمود فحالفنی الشباب، ای جوانان کمر همت مرا شما بسته کردین. تکبیر! میدانین ای جوانان کمر همت مرا شما بسته کردین. وقت جوان بوده که اسلام رشد کرد، جوان بود که در تمام اکناف و کنار زمین اسلام به گوش جهانیان رسید. عمر جوان بود، علی جوان بود. وقتی علی مسلمان می شود 10 سال دارد. عبدالله ابن مسعود جوان بود، عبدالله ابن عباس جوان بود. اگر جوان آمد تسلیم شد به دین، اگر جوان آمد منقاد شد به دین، اگر جوان آمد سر تسلیم داد به دین، اگر جوان آمد کمر همت بسته کرد که من دعوت دین را میکنم،
شما این را بدانین به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، این دین ما دین جهانی خواهد شد. تکبیر! امروز الحمدلله من افتخار میکنم جوانا بیدار شدن و در حال بیدار شدن هستن. انشالله اگر جوان سرزمین های اسلامی بیدار شدن دیگه ما مشکل نمی داشته باشیم. دعا از محاسن سفید و ریش سفید و کار از جوان دیگر این دین جهانی می شود. این دین جهانی می شود. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود فحالفنی الشباب، کمر همت مرا بسته کردن جوان، کمر همت مرا بسته کرده جوان. پس بیاییم جوانان عزیز، جوانان گل، جوانان دوست داشتنی، بیاییم که این دین به ما و تو نیاز داره. این دین به ما و تو نیاز داره. یک بار لذت دعوت دین را پیدا بکن، یک بار لذت عبادت را پیدا بکن، یک بار لذت خلوت با خدا را پیدا بکن، بعد میبینی که چه لذت داشته این دین. هیچ لذت نمی شود با او مقایسه کرد، هیچ لذت را نمی شود با لذت سجده و پیشگاه پروردگار مقایسه کرد. بنابراین ما از عنوان دور نرو. موضوع صحبت آیه را خدمتتان تلاوت کردم. الا الذین آمنوا، در خسران نیستن، در زیان نیستن اونهایی که ایمان آوردن، بعد و عملوا الصالحات، عمل صالح انجام دادن. دیگه چی کار میکنن؟ این کافی نیست. دیگه چی کار میکنن؟ و تواصوا بالحق، توصیه به حق میکنن، سفارش به حق میکنن، دعوت به دین الله میکنن. تنها در صدد نجات خود نیستن، تنها در صدد داخل شدن به جنت خود نیستن. مثل رسول صلی الله علیه و سلم چه سختی ها را تحمل کرد، چه زخم های را تحمل کرد، چه گرسنگی های را تحمل کرد. دخترش را زدن، از سر شتر پایین افتاد، سقط جنین کرد. دختر رسول صلی الله علیه و سلم را زدن، از سر شتر پایین انداختن، سقط جنین کرد. یارانش خون آلود کردن، یارانش شهید کردن. گلهایی که رسول خدا از چمنزارهای دنیا چیده بود همه را پرپر کردن، ولی رسول صلی الله علیه و سلم یک لحظه هم خسته نشد، یک لحظه هم دست را از دعوت بر نداشت. برش گفتن تو چی میخواهی؟ اگر زن میخواهی بهترین زن برات میده، اگر مال میخواهی ما مال جمع میکنیم به تو، اگر تو میخواهی که رئیس شوی، رئیس قبیله ها شوی، حاکم ما شوی، فرماندوای ما شوی، همین را هم به تو میدیم، ولی دست از دعوت دین بردار. ای که میگی لا اله الا الله، ای را دیگر نگو. ما را به سوی خدای نادیده دعوت نده. مال میخواهی برایت میدهیم، زن میخواهی برایت میدهیم، ریاست میخواهی برایت میدهیم. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود اگر آفتاب را به دست راستم، مهتاب را به دست چپم بگذارید، محال است که من دعوت دین خدا را ترک کنم. عزیز من، چقدر ثابت قدم و استوار بود رسول صلی الله علیه و سلم. امروز جوان را خود یک عده کثیرش را زن بازی دادن، دختر بازی دادن، یارانه و دوستانهشون بازی دادن، پیامهای داخل موبایلشون بازی دادن، در حالی که رسول صلی الله علیه و سلم زن قبول نکرد، مال قبول نکرد، ریاست نخواست، چون میدانست که این دنیا با این زرق و برقی که دارد یک روز زوال میکند، یک روز افول میکند. من قرار است در پیشگاه حضرت حق سبحانه و تعالی قرار بگیرم. زندگی ابدی خود را رسول صلی الله علیه و سلم با زندگی زودگذر دنیا معاوضه نکرد. بیایم جوانان عزیز، بهترین ها رفتن، ما هم میریم. به این منبر چقدر علما نشسته بودن، به این منبرها چقدر علما نشسته بودن که ما امروز نداریمشان در کنار خود. چقدر شخصیت های بزرگی بودن که هزاران نفر آنان که به 100 زبان سخن میگفتن آیا چی شنیدن که خاموش شدن؟ اونهایی که خوب لفاظ بودن، خوب حراف بودن، ولی امروز نیستن. خوبا هم رفتن، بدا هم رفتن. خوشا به حال آن کسی که پاک آمد و دیگه شما بگویید پاک رفت. خوشا به حال آن کسی که پاک آمد و پاک رفت. پس قرار است همه ما برویم. و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. این هم یک دارویی که درمان دردها را میدهد. ما فعلا
در حالت بحرانی از اقتصاد زندگی میکنیم. اقتصاد مردم در حالت رکود است. خیلی مشکلات ما داریم. امراض هم که زیاد هست. با سر صدای کرونا هست. الله جل مجدو فرمود توصیه به حق بکنین، توصیه به صبر بکنین. صبر، ان الله مع الصابرین. از این انعام بالا نمی شود. ان الله مع الصابرین. الله پادشاه پادشاهان، شهنشاه، اعدل العادلین، احکم الحاکمین، ارحم الراحمین، از فراز آسمان ها اعلان می کند ان الله مع الصابرین. پروردگار با عظمت به همراه صابران است. نعره تکبیر! پروردگار با عظمت در کنار مرد فقیری که نان خوردن ندارد ولی صبور است و صبر میکند، شکیبایی پیشه کرده، در کنار اوست. رفیقی او را انتخاب کرده، دوستی او را انتخاب کرده. در کنار زن و مرد که به مصیبت درد و مرض گرفتار است، الله را در کنار خود داره. وقتی الله در کنار ما باشه دیگه ما کسی را نیاز نداریم، به هیچ کسی نیاز نداریم، همه چیز به نزد اوست. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود حق مسلمان بالای مسلمان چیست؟ حق 15م 14 شماره خوانده بودیم، شماره 15مش. خوب دقت کنیم. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود در غیاب برادر مسلمانتان حقش است بر شما. حق مسلم یک برادرتان بر شما همی است که در غیاب برادر مسلمان یا در غیاب خواهر مسلمان از آبرو و مال او دفاع بکنید. از آبرو و مال برادر مسلمان دفاع بکنید. حالا در مجلس ما بر راحتی به عالم توهین می شود، ما سکوت می کنیم. بر راحتی به اسلام توهین می شود، ما سکوت می کنیم. بر راحتی به مسلمان توهین می شود، سکوت می کنیم. بر راحتی به تصوف توهین می شود، ما سکوت می کنیم. بر راحتی به حافظ قرآن توهین می شود، ما سکوت می کنیم. رسول صلی الله علیه وسلم فرمود یک حق مسلمان بالای مسلمان همین است که در غیاب برادر مسلمانش و در غیاب خواهر مسلمانش از آبروی خواهر مسلمانش و از آبروی برادر مسلمانش و از مالش دفاع بکند. این حدیث را بشنوید. رسول صلی الله علیه وسلم فرمود من رد عن عرض اخیه رد الله عن وجهه النار یوم القیامه. رسول صلی الله علیه وسلم فرمود کسی که از آبروی برادر مسلمان خود دفاع می کند، الله روز قیامت این بنده را از آتش جهنم نجات می‌دهد و آتش جهنم به این بنده حرام است، چون از آبروی برادر مسلمان خود دفاع کرده. امروز به راحتی در مجلس ما غیبت نمیشه، به آواز بلند میشم نمیشود؟ شود. ما لذت میبریم، شریکم میشیم. گاهی اوقات در مجلس ما صحبت میشود، غیبت از عالم میشود، غیبت از مسلمان میشود، غیبت از حاجی میشود، غیبت از تبلیغی میشود، غیبت از صوفی میشود. ما شریکم میشیم، به بدگویی شریک میشیم، در حالی که دعوا داریم که امت کی هستیم؟ با آواز بلند محمد، با آواز بلند صلی الله علیه و سلم. ما امت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم، ولی در مجلس ما بر راحتی بدگویی، تهمت، غیبت، ما آب عذاب تکان نمیخورد، خم ابرو هم نمی کنیم. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من رد عن عرض اخی رد الله عن وجهه النار یوم القیامه. کسی که از آبروی برادر مسلمان خود دفاع می کند، الله آتش جهنم را از صورت او و از جسد از او دور می گرداند در روز قیامت. ای خود تنها شعار نبود، حالا ما شعار داریم. عالم صحبت می کند، خودش کم عمل می کند. اما رسول نازدانه ما، محبوب رب العالمین، او کم میگفت، زیاد عمل میکرد. حالا شما ببینید پیامبر فرمود از آبروی برادر مسلمان و از آبروی خواهر مسلمان دفاع بکنیم. دفاع خودش ببینیم، دفاع خودش ببینیم. زن زنا میکند در زمان رسول صلی الله علیه و سلم. چه زنانی بودن، چه مردانی بودن، چقدر الله را ترس الله در وجودشان بود، چقدر از الله میترسیدن،
چقدر از روبرو شدن به پیشگاه پروردگار در روز قیامت ترس داشتند. هر که حق باشد چو جان اندر تنش، خم نگردد پیش باطل گردنش. ترس را در سینه او راه نیست، خاطرش مرعوب غیر الله نیست. تا خدا داری ز غم آزاد شو، از خیال بیش کم آزاد شو. قوت ایمان حیات افزایدد، ورد لا خوف علیهم بایدد. کسی که ایمان آمد در سلولهای بدنش جا گرفت، مفاصل بدنش را نورانیت ایمان گرفت، او از هیچ چیز ترس ندارد. او از مرد نمی ترسد، از اینکه مردم او را بدگویی بکنن، طعنه بزنن، ترس ندارد. زن می آید به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم، یا رسول الله زنا کردم، فطهرنی، مرا پاک کن. حدیث امام بخاری و مسلم است. زنا کردم یا رسول الله مرا پاک کن. گناه کرده ولی ترس خدا آرامش نمیگذاره. من نمیگم که ما گناه نمی کنیم، گناه می کنیم، اما کلانترین عیب ما این است که گناه ناپذیریم. کلانترین عیب ما این است که توبه نمی کنیم، گناه می کنیم. اگر 100 بار به خدا پناه ببریم که گناه نکنیم، گناه می کنیم. اما مهم این است که الله به ما شما توبه نصیب بگرداند. بسیاری ها میگن ما خیلی فرصت داریم باز توبه میکنیم. نه عزیز من، نه عزیز من، ناگه بود که زین جهانت ببرن. کی فرصت میدهد؟ یک وقت دیگه هم گفتم اسرائیل پیام نمیگذارد، اسرائیل مسیج نمی کند، اسرائیل گوشی تماس نمیگیرد، اسرائیل ایمیل نمی کند، مستقیما وارد می شود. یک لحظه باقی مانده، همون لحظه قبض رویت می کند. در چی حالی که هستی؟ سر زنا ما کسایی داشتیم که سر زنا جان دادن، سر موسیقی خواندن جان دادن، سر رقص جان دادن. فرصت نمیدهد. ناگه بود که زین جهانت ببرن، از حلقه جمع دوستانت ببرن، غافل منشین زمان زمانت ببرن، گر تو نروی کشان کشانت ببرن. فرصت نمیدهد. اسرائیل فرصت نمیدهد. عزیز من، این زن گناه کرده ولی از خدا میترسه. گناه کرده قدر نعمت ایمان را میداند. میآید به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم، فدایت شوم یا رسول الله زنا کردم فطهرنی، مرا پاک کن. رسول صلی الله علیه و سلم ردش کرد، گفت برو. میخواست که توبه بکنه اما زن نرفت. گفت یا رسول الله موعظ را هم شما رد کردین ولی من زنا کردم، علامه زنای من همین است که من از زنا حامله دار شدم. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که برو، وقتی طفلک تولد شد باز بیا. زن رفت تا ای که وضع حمل کرد. بعد از ای که وضع حمل کرد طفلک خود را در آغوش خود گرفت. چه زنانه بوده. طفلک خود را در آغوش خود گرفت، آمد به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم. 8 ماه فرصت داشت، میتوانست فرار بکند، میتوانست پشیمان شود، میتوانست بر نگردد، اما از خدا میترسید، از روز قیامت میترسید، از عذاب میترسید، از جهنم میترسید. ای جوان، من و تو چی شده که از خدای خود بترسید؟ چرا ما نمیترسیم از الله؟ چرا جوان امروز بر راحتی نماز را ترک میکنه، ترس نداره؟ بر راحتی خواهر بی حجابی میکنه، ترس نداره؟ بر راحتی نمازها را سر وقتش نمیخونه، ترس نداره؟ ولی این زن لذت ایمان را احساس کرده، لذت ایمان را احساس کرده، هم نشینی با رسول صلی الله علیه و سلم را قدرش را میداند، امت بودن را قدرش را میداند. میآید طفلک در آغوشش، فدایت شوم یا رسول الله، طفلک و وضع حملش، آمدم حد خدا را سر من جاری کنید، مرا سنگسار کنید، مرا بکشید، زندگی را از من بگیرید. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که برو، وقتی که طفلک را شیر بده تا از شیر جدا شو باز بیا. زن حرکت میکنه. 2 سال فرصت دارد، 2 سال فرصت دارد، ولی ترس خدا وقتی در دل جا گرفت، ترس خدا وقتی در دل جا گرفت، تا به خواسته دلت نرسی، تا به رضای پروردگار نرسی، آرامت نمیگیره. امروز ما نمیترسیم از خدا که به راحتی نماز ترک میکنیم، به راحتی خیانت میکنیم، به راحتی پول مسلمان را میگیریم، به راحتی آبروی مسلمان را میبریم. ترس خدا در وجود ما کم شده.
این زن میره دو سال تمام تفلک شیر میته. یک وقت از دست تفلک گرفته و یک توتنان هم به دست همین تفلک است. به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم حاضر می شود. یا رسول الله، این هم طفل، این توتنان هم به دستش از شیر جدا شده. رسول صلی الله علیه و سلم تفلک را میگیره، به یک تن از صحابه میدهد، میگه ایره تو بزرگ بکن، ایره بزرگ کن که حالا بی مادر میشه، این یتیم میشه. پدرش که مشخص نیست، حال مادرم از پیشش من میگیرم. الله اکبر. این دیگر چگونه ایمان است که اونها داشتن؟ فرزند خود را، فرزند چقدر شیرین است به مادر. مادر جان میدهد، مادر همه چیز زندگی خود را فدا میکند، اما نمیگذارد خار به پای فرزندش بخلد. میداند که الان مرا قرار است بکشند، فرزند من چی میشود؟ فرزند من به آغوش کی میرود؟ کی بزرگش میکند؟ درد ندارد، رضای الله میخواهد، زندگی ابدی میخواهد، جوار رحمت پروردگار میخواهد و کنار رسول الله در جنت درخواست میکند که در جنت در کنار محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد. رسول صلی الله علیه و سلم میگه یک چاله بکنین، یک چقوری را حفر میکنن، این زن را داخل چقوری میکنن، بعد شروع میکنن به سنگ زدن. وقت سنگ ها به طرف این زن زده میشود، خالد ابن ولید میآید از طرف راست زن، پیش روی صورت زن یک سنگ را میگیرد، میزند، به سر زن اصابت میکند. این سنگ آنقدر سخت به سر این زن عفیفه، این زن که توبه کرده، این زن که دوست خداست، عزیز خدا شده. چون وقت انسان توبه میکند، التائب حبیب الله، توبه کننده حبیب پروردگار است. الله اعلام میکند ان الله یحب التوابین. این دیگه کی میتبره تو؟ ان الله یحب التوابین. الله زناکاری که توبه میکند دوست دارد. الله بی نمازی که توبه میکند دوست دارد. الله خائنی که توبه میکند دوست دارد. الله رشوتخوری که توبه میکند دوست دارد. الله سودخوری که توبه میکند دوست دارد. الله مشرکی که توبه میکند دوست دارد. دیگری رحمت را جز در پروردگار به کجا پیدا میکنیم ما؟ وقت سنگ محکم به صورت این زن میخورد به سرش میکفد، خون به صورت خالد میبرد، خون به صورت خالد ابن ولید اصابت میکند، صورت حضرت خالد پر از خون میشود. در همین لحظه خالد ابن ولید دشنام میدهد این خواهر را. من گفتم که رسول خدا از آبروی مسلمان دفاع میکند. این نازدانه ما از آبروی مسلمان و از جایگاه مسلمان دفاع میکند. وقت خون به صورت رسول خدا اصابت میکند، به صورت خالد اصابت میکند، خالد دشنام میدهد اون زن را. رسول صلی الله علیه و سلم چی میگه؟ مهلا یا خالد، ای خالد سکوت باش، ای خالد زبان خود را بگیر، ای خالد آرام باش. لقد تابت توبة لو تابها صاحب مکس لغفر له. این زن چنان توبه کرده، اگر یک خائنی که مسلمین را آزار میدهد و مال مسلمین را میگیرد، اگر اون هم توبه کند، لو تابها، لقد تابت توبة لو تابها صاحب مکس. اگر این توبه ای که این زن کرده، اگر یک مرد که خیانت کرده و مال مسلمان ها را گرفته، اگر اون هم توبه کند، همین توبه را الله او را میبخشد. در روایت دیگر داریم رسول صلی الله علیه وسلم فرمود این زن چنان توبه کرده، اگر توبهش را در میان اهل مدینه پخش کرده شود، تمام اهل مدینه را الله میبخشد. با برکت توبه همین یک زن بدکار ولی توبه کرده. رسول صلی الله علیه وسلم از آبروی خواهر مسلمان دفاع میکنند. به خالد اجازه نمیدهد که خالد فحش بدهد، دشنام بدهد. میگن نه، این توبه کرده، این عزیز خدا شده، هیچ مسلمان حق ندارد وقت مسلمان توبه میکند به صورت مسلمان بکشد. تا دیروز چی بودی؟ حالا آمدی شیخ شدی؟ هستن امروز مسلمان های غافله که یک جوان ریش گذاشته، یک جوان امامه میپوشد، یک جوان پاچه ازار خود را بلند کرده،
به خاطر که رسول الله را شاد بگردانه، به خاطر که الله را شاد بگردانه، الله را راضی بگردانه. گرچه مردم برش میگن که رسی کو لندغر خود جور کرده، ولی او در قصه ملامتگی مردم نیست. میخواد رضای الله را به دست بیاورد، رضای الله را به دست بیاورد. این خیلی عزیز است به پیشگاه پروردگار. من و تو حق نداریم که به صورتش بکشیم تا دیروز چی میکردی حالا چی شدی. این حق هیچ مسلمان ندارد. اصحاب پیامبر شراب نوشیدن، اصحاب رسول خدا در آغاز پیش از اینکه اسلام بیارن زنا کرده بودن، بت پرستیده بودن. حضرت عمر که امروز افتخار جهان اسلام است، خرما را پرستش میکرد. خرما را خدا میگفت همین که آمد مسلمان شد چنان ایمان الله نصیب عمر گردانید که رسول خدا فرمود اگر بعد از من نبی می بود قطعا عمر فرزند خطاب نبی می بود. ولی عمر توبه کرد، عزیز الله شد. پس عزیز من، اونهایی که توبه میکنن در آغوششان بگیرین، اونهایی که توبه میکنن برو در کنارشان بنشینین، همون جایی تو دعا کنین پروردگارا به برکت عظیم را ببخش. الله اکبر. یک زناکار توبه کرده، یک خواننده توبه کرده، یک خائن توبه کرده، در کنارش برو بنشین بگو خدایا با برکت امی حبیبت مرا ببخش. عزیزی مو حبیب شده دیگر، و حبیب خدا شده. پیشتر براتون نگفتم ان الله یحب التوابین، الله توبه کنندگان رو دوست دارد. جلیبیب صحابه است. جلیبیب صحابه هست که از زنا خوشش میآید. جوانا خوب دقت کنین، این دیگه برای ما هست. جلیبیب صحابی هست که از زنان خوشش میآید، میخواد با زنان صحبت بکند، با زنان پیام داشته باشد، با زنان هم نشینی بکند. این شایع شد در بین اصحاب پیامبر که جلیبیب با زنان صحبت میکند، با زنان مباشرت دارد، صحبت دارد. حتی در روایت می آید که روز از روزها آمد به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم. اصحاب گرد پیامبر نشسته بودند. جلیبیب آمد گفت که یا رسول الله، یک بار با آواز بلند بگوییم صلی الله علیه و سلم، یا رسول الله به من اجازه بده که من زنا بکنم، به من اجازه بده که من زنا بکنم. صحابه بسیار عصبانی شدن، میخواستن تنبیهش بکنن، میخواستن شمشیر به صورتش بکشن. رسول خدا گفت ساکت، همه ایتان باشین در جایتان. جلیبیب گفت نزدیک بیا. جلیبیب آمد، دو زانو نشست. رسول صلی الله علیه و سلم زانوهای جلیبیب را به زانوهای خود چسبانید. ای جوانی که یک خواهر تو را به سوی زنا دعوت میدهد، این را یاد داشته باش. گویا اگر امروز رسول خدا نیست، اگر امروز رسول خدا نیست، وقت دست از توبه بر میداری، تمثیل بکن، تخیل بکن، خیال بکن که در محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم قرار گرفتی و همون حرفایی که با جلیبیب گفتم و حرفا را به تو هم میزند، به تو هم میزند. زانوهای خود را به زانوهای جلیبیب چسبانید. به جلیبیب گفت که جلیبیب دوست داری کسی مادرت زنا بکنه؟ گفت فدای چشم یا رسول الله، نه، غیرت من کی میخواهد که با مادر من زنا شود. گفت چطور با مادر مردم زنا میکنی؟ گفت دوست داری کسی با خواهر تو زنا کند؟ گفت نه خیر. چطور با خواهر مردم زنا میکنی؟ گفت دوست داری با دختر مردم، با دختر تو زنا شود؟ گفت نه خیر. گفت چطور با دختر مردم زنا میکنی؟ وقتی این کلمات از زبان پیامبر نازدانه ما صلی الله علیه و سلم بیرون شد، جلیبیب دیگرگون شد. رسول صلی الله علیه و سلم دعا کرد خدایا قلب این را پاک بگردان. همین دعا در حق این جوانای این زمان می شود. پروردگار قلب این جوان را پاک بگردان و فرج عزیز پروردگار را حفاظت بکن. وقت جلیبیب حرکت میکند، میرود، صحابه کی عقده میگیرند که جلیبیب چگونه جرأت کرده آمده در محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم گفته که من میخوام زنا بکنم. پشت دختر هر کسی که خواستگاری میرفت کسی به این دختر نمیداد، کسی به این دختر نمیداد که بی حیاست، این بیباک است. خبر به رسول صلی الله علیه و سلم رسید که جلیبیب پشت هر کسی میرود خواستگار، کسی دختر خود را به او نمیدهد. رسول صلی الله علیه و سلم یک تن از انصار مدینه را فراخواند، برش گفت که دخترت را به ازدواج ما میدهی؟ او مرد انصاری گفت فدای شوم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، چی زیبا می شود که اگر دختر مرا شما بگیرین چه اندازه زیبا می شود. رسول خدا فرمود این دختر را به خود نمیخواهم، به جلیبیب میخواهم. الله اکبر.
الله اکبر. آخرین نماینده محبوب رب العالمین، این ماه کدام ماه هست؟ ماه میلاد النبی صلی الله علیه و سلم. شخصیت تاریخ، ابرمرد تاریخ، بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر فدایت شوم یا رسول الله. چقدر جوان را دوست داشتی، چقدر امت را دوست داشتی. نمیخواست که در پیشانی یک جوان امتش چین پیدا شود. اگر یک جوان خسته میشد، رسول خدا خستگیش را میدید ناراحت میشد که چرا این جوان خسته و ناراحت است. اگر طفلکان میدید که گریه میکرد، در نماز صبح در محراب قرآن تلاوت میکند، زنان هم می آمدن در ابتدای اسلام به پشت امام اقتدا میکردن. در همین محراب رسول صلی الله علیه و سلم آواز گریه یک طفل را از چندین خانه دور میشنود. الله اکبر. سوره را بسیار کوتاه میکند. بعد از این که سلام دور میدهند، پرسان میکنه اصحاب یا رسول الله فدایت شوم، سوره بسیار کوتاه خواندین. گفت یک طفلک آوازش شنیدم، یک طفلک آوازش شنیدم، خواستم که مادرش زود برود به او شیر بدهد تا آرام شود. همین پیامبر را متهم میکنن به تروریست، همین رسول الله را متهم میکنن به دهشتگر، همین رسول الله را متهم میکنن به این که حقوق برای انسانیت قائل نبوده، در حالی که گریه یک طفل نماز رسول خدا را کوتاه میکند. پس ما امت چنین شخصیت هستیم. به این صحابه انصاری میگه این زن من به خود نمیخواهم، این زن به جلیبیب میخواهم. این مرد یک بار تکان میخورد، به جلیبیب کی زن میدهد؟ به رسول خدا نمیگوید، به دلش میگه به جلیبیب کی زن میگه؟ یک بی آبرو هست، یک بی حیثیت است، یک بی باک است. میگه من یک مشوره بگیرم به همراه همسر. وقت زن بر میگردد، عزیز من بیاین از خدا بخواهیم، از خدا بخواهیم که چنین دختران نصیب ما بگرداند. چنین دخترانی که الان میشنویم چه شخصیت هایی بودن، چه دخترانی بودن. وقت بر میگردد میآید و پیش مادر دختر برش میگه که رسول خدا صلی الله علیه و سلم از دختر ما خواستگاری کرده برای جلیبیب. زنش میگه قسم به خداست که دختر خود را به جلیبیب نمیدهم، قسم به پروردگار است که من به جلیبیب دختر خود را نمیدهم. او یک مرد بی باک است، یک مرد بی حیاست، من به او دختر خود را نمیدهم. مرد میخواهد حرکت کند برود به رسول خدا بگوید که زن مشوره نداد من دختر را نمیدهم، که در همین اثنا آواز پدر را دختر داخل خانه میشود، داخل خانه میشود، در حالی که هیچ زن آماده نیست کسی که به بدنامی شایعه شده باشد، به بدنامی مشهور شده باشد، او را همراهش ازدواج بکنه. حتی خواهران هستن تماس میگیرن، جناب مولانا من با کسی ازدواج کردیم، نکاح کردیم، هنوز عروسی ما برگزار نشده، من دانستم فلانی جوان چرسیست، من نمیخوام به همراه او باشم، من بدنامی را کجا ببرم؟ فلانی جوان شرابیست، به همراهش من ازدواج نمیکنم، من خبر شدم فلانی جوان زناکار است، من به همراهش ازدواج نمیکنم. ده باری تماس آمده از آدرس خواهران. خب طبیعت زنا همی است که باید مردش مرد با وقار باشه، مرد با عزت باشه، مرد نیکنام باشه. این دختر میشنود از داخل خانه که مادر به پدرش میگه که هرگز من دختر خود را به جلیبیب نمیدهم. دختر صدا میزند پدر جان، مادر جان، شما میدانید که به سخن کی رد کردیم؟ شما نمیدانید که این مرد را که به نام جلیبیب است رسول خدا به دامادی شما انتخاب کرده است. من فدای رسول الله شوم، من جان خود را فدای رسول الله میکنم. اگر پیامبر راضی است که من زن جلیبیب شوم اعتراض ندارم. من عزیزترین زن هستم که رسول خدا از من خواستگاری میکند. من نگران نیستم، من جلیبیب را میپذیرم، من جلیبیب را قبول دارم. بعد سر صدای جهاد میشود. یک صحابه در بازارهای مدینه اعلان میکند حی علی الجهاد، حی علی الجهاد، به سوی جهاد بشتابید، به سوی جهاد بشتابید. جلیبیب حرکت میکند میرود در جهاد، در صف مجاهدین است، با کفار می جنگند.
7 تا کافر را به جهنم میفرستد، 7 کافر را به جهنم میفرستد و بعدش خودش هم جام شهادت می نوشد. جام شهادت می نوشد. در زمین افتاده است، اصحاب می روند مجاهدین را که شهید شده از صف می چینند. یک تا مجاهد از صف چیده می شود. اونهایی که شهید شدن از میان اجساد کفار مجاهدین را می چینند. رسول صلی الله علیه و سلم به صحابه رو میگن کس را گم نکردین شما؟ الله اکبر. ای جوانی که توبه میکنی به خدا عزیز رسول الله میشوی. وقتی توبه کنی محبوب رسول الله میشوی. در روز قیامت سراغ تو رسول خدا میآید. جوان دستت را دراز کن، جوان دستت را دراز کن که تو را داخل جنت کنم. در دل مسلم مقام مصطفاست، آبروی ما ز نام مصطفاست. الله اکبر. در این دل ما مقام و جایگاه محبوب ما رسول الله با آواز بلند صلی الله علیه و سلم است. رسول صلی الله علیه و سلم میگه که شما کس را گم نکردین؟ صحابه میگن نه یا رسول الله، فلانی آورده شد، فلانی آورده شد، فلانی آورده، شما کس را گم نکردین. رسول خدا میگه من یک کس را گم کردیم، یک محبوب خود را گم کردیم. در میان همین اجساد گشت میزند رسول خدا تا میرسد به جسد جلیبیب. میبیند که جسد پاک جلیبیب سر میدان افتاده است. در اطراف جلیبیب 7 تا جسد کافر هم افتاده است. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم می نشیند، سر جلیبیب را سر دستان خود می گذارد. راوی حدیث می گوید در اون روز جلیبیب هیچ زنبیل نداشت. زنبیل جلیبیب دستان مبارک محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. جلیبیب را سرش را سر بازوی خود می گذارد. بعد می فرماید من ازی هستم ای از من است، من ازی هستم ای از من است. شما شاهد باشین که در روز قیامت جلیبیب در کنار من حشر می شود. صحابه می گوید وقتی این حالت را دیدیم ما بسیار غمگین شدیم که چرا قدر جلیبیب را ندانستیم. رسول صلی الله علیه و سلم دستور داد برین قبر را بکنین. میگه رسول صلی الله علیه و سلم از جای خود تکان نمیخورد، به هیچ صحابی سر جلیبیب را نمیداد، به سر بازوی خود گذاشته بود تا اینکه قبر کنده شد جلیبیب را دفن کردیم. از غسل هم چیزی نام نبردن رسول صلی الله علیه و سلم، چون شهید غسل ندارد، شهید غسل ندارد. رسول صلی الله علیه و سلم خودشان با دست مبارک خود جلیبیب را به قبر گذاشتن. باز هم از آبروی مسلمان و جوان مسلمان رسول خدا دفاع کرد. عزیز من بیاییم ما امت یک نازدانه هستیم، امت محمد صلی الله علیه و سلم. این ارزش، این قدر، این منزلت، این مقام نصیب هیچ امت نشده، این نصیب موتو شده. موتو امت بیوفا، امت بیوفا. ما که تو را ندیدیم نام خوشت شنیدیم. الله اکبر. ما که تو را ندیدیم نام خوشت شنیدیم، دین تو برگزیدیم یا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. این شد 15ام 16ام حقی که مسلمان بالای مسلمان دارد. اگر قرار است یک وقت با کس خواستین رفیقی بکنین، دست رفاقت به کس دراز کردین، دست دوستی به کس دراز کردین، چیزی میخواستین چیزی دیگر برآمد، چیزی میخواستین چیزی دیگر برآمد. رفیق انتخاب کردین برای رفاقت آخرت، ولی میبینین که یک انسان ابله، بی خرد، بی عقل، بی دین پیدا شد، از آب در آمد. چیکار بکنین؟ همین هم مسلمان است ولی مسلمان ضعیف، مسلمان فاسق. چگونه با این ببرین؟ بهترین راه را رسول صلی الله علیه و سلم به ما نشان میدهد. اگر با صحبت نااهل مبتلا شدین، با صحبت نااهل گرفتار شدین، پس باید با تدبیر بسیار نیکو، با مدارا از اون ببرین. اخلاق اسلامی خود را فراموش نکنین. السلام علیکم و رحمت الله همنشینی را به او قطع بکنین. مسلمان هست، حقی که بر بالای تو دارد این است
که اون را دشنام نده، به صورتش استاد نشو، گریبانش را نگیر، فحش برش نده، بلکه به طریق بسیار نیکو میبینی که هم نشینی با این زندگی تو را خراب میکنه. یک جوان به من تماس گرفت: جناب مولانا، من قبلا خیلی شوقمند بودم که نماز زیاد بخوانم، تهجد بخوانم، نمازهای نفل بخوانم، ولی کم رغبت شدیم فعلا به عبادت. دوست داشتم به صحبت علما برم، به سخنرانی علما برم. آنی که به صحبت علما نمیرم، بدگویی علما را میکنم. چی شده؟ چی شده که ما سست شده ایمانیم؟ این سوال در ذهن همه کس پیدا میشه که تا دیروز که ما شوق داشتیم، تا دیروز ما روزه میگرفتیم، تا دیروز ما تهجد میخواندیم، تا دیروز ما سنت آراسته بودیم، الان آهسته آهسته سنت از زندگی ما کوچ میکند، شوق ما کم میشود، رغبت ما به دین کم میشود. راه درمانش 3 تا علت پیدا میشه که ما کم شوق میشیم. 3 تا علت پیدا میشه که ما رغبت طاعت و لذت طاعت را احساس نمی کنیم. از رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه شخصیت های برجسته امت هستند. شخصیت برجسته امت است. کسی از پیشش پرسان کرد: ما قبلا خیلی نماز نفل میخوندیم، خیلی تهجد میخوندیم، الان کم شوق شدیم. سابق از صحبت علما متاثر میشدم، الان تأثیر نیست. سابق گریه میکردم، گریه من خوش شده. رشید احمد گنگوهی فرمود 3 تا علت به تو پیدا شده. اول، رفیقت ناخلف شده. رفیقی را که انتخاب کردی ناخلف است. رفیقی که انتخاب کردی بیدین است. رفیقی که انتخاب کردی بینماز است. رفیقی که انتخاب کردی زناکار است. رفیقی که انتخاب کردی تو را به لدو و به پابجی دعوت میدهد، نه به دین، نه به قرآن خواندن. همیشه تو را مصروف شطرنج میکند که بیا با همراه من شطرنج بازی بکن، با همراه من لدو بازی بکن، بیا اینکه چت بکنیم. تو رفیق ناخلف است. صحبت نااهل. حضرت مولانا میگه: صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند. صحبت انسان بدکار تو را بدکار میکنه، صحبت انسان فاسد تو را فاسد میکنه. فرمود اولین علت که پیدا شده این است که رفیقت را چنج بکن. به گفته جوانان امروزی رفیقت را تغییر بده. یک رفیق دیندار، یک رفیق با اراده، یک رفیقی که شوق دین داره، محبت الله، محبت رسول به قلبش است، نصیبت شود. دوم، غذایت. گفت غذایت متوجه شو که غذای حرام میخوری. حالا امروز مردم نه متوجه رشوت هستند، نه متوجه سود هستند. اونهایی که فعلا در سمتهای حکومت قرار گرفتن، امارت اسلامی، متوجه باشند که این مرض مهلک و کشنده رخنه نکند. به خدا اگر رخنه کرد نابود میگردانشان را. اگر آمد رشوت در زندگی یک مسلمان را نابود میکنه، مسلمان را امون رگ قلبش قطع میکنه. این بسیار خطرناک است. وقت لقمه حرام داخل شکم شد، تأثیر از انسان گرفته می شود. راه های منفعت گیری دین و اسلام و شریعت و طاعت مسدود می شود در بدن. این خوب متوجه باشند مجاهدین که نباید دروازه رشوت به روی دفاتر این نظام باز شود. اگر باز شد خدای ناخواسته دیگر انجامش بسیار خطرناک است. فرمود لقمه حرام شده. یا سود است. مولوی صاحب ما گرو میکنیم، جواز داره نداره؟ برادر یک بار گفتیم سود است، گروی سود است، حرام است. شیرینی میگیریم، نه، رشوت است، نادرست است. چیزی که دین حرام گفته، یک مسقالش هم حرام است، یک خروارش هم حرام است. اگر یک ذرهش هم ببین، یک قطره شراب را اگر داخل یک چای بیاندازید که 10 درصد نیست، کل چا را حرام میکنه. یک قطره شراب، اگر یک قطره شراب داخل یک چا بیفته، کل امو چا را نجس میکنه. پس یک قطره شراب که داخل شکم برو چی میکنه؟ این قدر جا دارد. حرام حرام است. وقتی خدا گفت حرام حرام، فرمود غذایت را درست بکن که غذایت تأثیر از تو میگیره. از طاعت لذت نمیبری، از عبادت لذت نمیبری، از نماز لذت نمیبری، از قرائت لذت نمیبری. سوم، صدور معصیت. سوم چیزی که انسان را کمرنگ میکند و بیشوق میکند، صدور معصیت است. حضرت مولانا نمیگه هر گناه زنگیز در مرآت دل. این گناه زنگ است در آینه دل. وقتی این گناه ها آمد دیگه کل امون صفایی دل را خراب میکنه و مکدر میکنه. پس هر کسی میخواهد
شوق دین، لذت دین، رغبت به طاعت، به تهجد بیدار شود، پس باید معصیت نکند، لقمه خود را متوجه باشد، امنشین خود را امنشین خوب انتخاب بکند. اگر این 3 تا صفت در زندگی یک مسلمان آمد، دیگر مسلمان مشکل ندارد. فقط یک داستان دیگر هم میگم، بعد انشاءالله دعا میکنم. 16 بود، رسول صلی الله علیه و سلم فرمود 16 حقی که یک مسلمان بر بالای مسلمان دیگر دارد، وقتی با نااهل برخورد میکند و مبتلا میشود چیکار بکند؟ چیکار بکند؟ با بسیار سلوک و حسن نیت و اخلاق زیبا رای خود را تغییر بدهد. یعنی همنشینی با او را قطع بکند. گاهی وقت همنشین خوب اگر فرزند موت را نجات میده. اگر همنشین ما فرزند است که دیندار است، من تو را نجات میده. اگر همنشین ما همسر ماست ولی دیندار است، ما را نجات میدهد. حالا براتون مثالش را میگم که اگر فرزند همنشین خوب شد، ما را نجات میدهد. حضرت موسی علیه السلام یک وقت از پروردگار عالم درخواست کرد که خدایا بدترین بنده‌ای که الان در روی زمین زندگی میکند به من نشان بده. بدترین بنده‌ای که تو از او متنفر هستی، دوستش نداری، دشمن دوست، او را به من نشان بده. پروردگار گفت ای موسی، همین که صبح از خانه بیرون شدی، اولین مردی که به تو روبرو شد بدترین بنده من در کره زمین او است. حضرت موسی انتظار میکشید که صبح شود. بعد از این که صبح شد، از خانه بیرون شد، دید که یک مرد طفل خردسال دارد به دستش، از راه رسید، در مقابل حضرت موسی قرار گرفت. حضرت موسی فهمید که بدترین بنده خدا فعلا در کره زمین همین شخص است. خوب دقت کنین عزیزان من. بعد حرکت کرد، از پروردگار پرسان کرد پروردگار من بدترین بنده تو را دیدم، الان میخواهم بهترین بنده تو را ببینم. بهترین بنده تو را ببینم که محبت تو به قلب او موج میزنه، او را دوست داری، محبوب تو هست. الله جل مجدو فرمود ای موسی انتظار بکش، آخرین کسی که در وقت غروب آفتاب متوجه روبروش میشوین، آخرین کسی که میبینی در وقت غروب آفتاب، اون بهترین بنده من است، بهترین بنده من است. حضرت موسی انتظار کشید، همین که غروب آفتاب شد دید که همون مردی که صبح دیده بود، همون مرد با فرزندش از راه رسید. تکبیر! همون مرد با فرزندش از راه رسید. حضرت موسی تعجب کرد، خدایا این هم بدترین و هم بهترین؟ من صبح از تو سوال کردم بهترین نشان بده، همین را به من نشان دادی. الان خواستم بهترین را نشان بده، باز همین را به من نشان دادی. گفت ولی ای موسی این الان بهترین امت من، بهترین بنده من است. حضرت موسی گفت پروردگار چگونه در چند ساعت بهترین شد؟ گفت وقت با طفل خود حرکت کرد، رفت وارد جنگل شد. طفلک دیندار، طفلکی که قلب بیدار دارد، از پدر خود پرسان میکنه پدر جان از این جنگل که چیز بزرگم دیگه هست؟ جنگل بسیار بزرگی بود. گفت بله فرزندم، این کوه را که میبینی، این کوه از این جنگل بزرگتر است. گفت پدر جان از این کوهایی که من میبینم سر به فلک کشیده است، خیلی بزرگ است، از این هم بزرگتر دیگر چیز در عالم است؟ گفت بله پسرم، این آسمانی که بالای سر ما هست، این بزرگترین مخلوق خداست که خیلی بزرگ است، کلی جهان و کوه را به خود جا داده. گفت پدر جان از این آسمانهای بزرگ هم چیز بزرگتری وجود دارد. یک بار مرد قلبش به تبخیر آمد، چشمش پر از اشک شد. گفت فرزندم گناه پدرت هست، گناه پدرت است که آنقدر بزرگ است که از این آسمانها هم بزرگتر است. آنقدر پدرت گناه کرده که هیچ چیزی در این مخلوقات از گناه پدرت بزرگتر وجود ندارد. گفت پدر جان از گناه شما دیگر چیزی بزرگ وجود داره؟ آخر وجود داره چیزی از گناه شما بزرگتر باشه؟ گفت بله فرزندم، فقط یک چیز است، رحمت پروردگارم. رحمت پروردگارم از کل جهان بزرگتر است، از گناه ما هم بزرگتر است. در حدیث قدسی می آید الله رب العزت و الجلال می فرماید ای بندم
اگر به پوری دنیا گناه را به نزد من بیاوری، اگر به اندازه کل جهان گناه کرده باشی، نگران نباش، من به پوری کل جهان به رحمت به سوی تو میآیم، به رحمت به سوی تو میآیم. گفت بله فرزندم، یک چیز از این آسمان ها بزرگتر است و از گناه من بزرگتر است، اون رحمت پروردگار عالم است. وقتی چنین خدای مهربان داریم، پس چرا شکوه کنیم، چرا گلایه کنیم که خدا ما را نمیبخشد؟ بیاییم توبه بکنیم، همنشین خوب انتخاب بکنیم. رحمت پروردگار وسیع هست. گفت رحمت پروردگار، الله جل مجدو فرمود چنان این کلام بندم خوشم آمد، چنان از این کلام بندم خوشم آمد که کل گناهانش را به یک طرفت العین از بین بردم و این را محبوب خود گردانیدم. پس عزیز من و تو هم محبوب الله میشیم. ما خواستم که تمام بکنیم، اما جمعه اخیر نبوده، فکر میکنیم یک جمعه دیگه هم صحبت داریم. حق مسلمان بالای مسلمان چیست؟ حالا دو زانو بشینیم که بخیر دعا میکنیم. عزیزان تماس گرفتن، مریض داشتن، جوانایی بودن که تماس گرفتن کار ندارن، دیگه مشکلات این سرزمین زیاد است. دعا بکنیم پروردگار مشکلات عالم اسلامی را حل فرماید. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الهی پروردگار ما به در تو آمدیم، الهی ما در خانه تو آمدیم، الهی ماه میلاد النبی است، الهی روز جمعه است، الهی جوانان زیاد آمدن، محاسن سفیدا و ریش سفیدای زیاد در صفحه است. پروردگارا ما بنده عاجز و ضعیف هستیم، الهی ما ناتوان هستیم، الهی ما گناهگار هستیم. الهی پروردگارا ما توفیق نصیب بگردم، الهی ما دنبال توفیق آمدیم، الهی هر چی گناه کردیم از رحمت تو بزرگتر نیست. یا الله هر چی گناه کردیم از رحمت تو بزرگتر نیست. یا الله اگر پدران ما گناه کردن از رحمت تو بزرگتر نیست، اگر مادران ما گناه کردن از رحمت تو بزرگتر نیست، اگر
مادران ما گناه کردن، از رحمت تو بزرگتر نیست. پروردگار ما کجا بریم؟ ما گناهم در بریم. الهی ما با کی به کی بگوییم؟ پروردگار تو کریم هستی، تو مهربان هستی، تو ستاری، تو غفاری. الهی از این میترسیم که در روز قیامت در دنیا که رسول الله را ندیدیم، یا الله ما را در روز قیامت از دیدار محبوب ما رسول الله محروم مگردان. یا الله جوانان را محروم مگردان. یا الله پدران را محروم مگردان، مادران ما را محروم مگردان. یا الله اگر گناه کردیم تو پوشیدی که ما کردیم، الهی تو صبر کردی که ما کردیم. یا الله ما را مورد عفو و بخشش خویش قرار بدیم. الهی همون قسمی کن بنی اسرائیلی را پروردگارا بخشیدی، ما را هم ببخش. الهی پروردگارا مریضانی داریم که جز شفای تو، جز در تو دیگر امید ندارن، شفای عاجل نصیبشان بگردان. الهی پروردگارا خواهر هم مریض هستن، دعا خواستن، پروردگارا شفای عاجل نصیبش بگردان. جوان فرزند ندارد، یا الله 20 چند سال شده فرزند ندارد، تو کریم هستی خدایا، تو بخشنده هستی، فرزند نصیبش بگردان. یا الله فرزندان صالح نصیب ما بگردان. یا الله فرزندان ما رو صالح بگردان. یا الله خواهران ما رو با حیا و با حجاب بگردان. یا الله همسر جناب آجی صاحب که دیروز وفات کردن، پروردگار قبرش پر نور بگردان. الهی غریق رحمت خویش بگردان. الهی پروردگار تو کریم هستی، پروردگار بندگی دست به در تو بالا کردن. یا الله، یا الله، یا الله، یا الله من نمیخوام این بنده های نمیخوام که در داخل قبر عذاب شوند. یا الله ما نمیخوایم با آتش جهنم بسوزیم، پروردگارا ما را از آتش جهنم نجات بده. یا الله از عذاب قبر نجات بده. یا الله از سوال نکیر و منکر رو با ما آسان بگردان. یا الله وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم یک بزرگ است از علمای پاکستان، خدا رحمتش کنه، از دنیا رفت. خیلی شخصیت بزرگ بود. روزی از روزها طفل را آوردن و پیشش حضرت مولانا یک چاکلیت از جیب خود کشید. شما بلد هستین اگر به یک طفل چاکلیت را برش بدی، بگو این چاکلیت را بگیر، اگر برش بگویی چاکلیت را میگیری یا کل مزار به تو ببخشم، میگه چاکلیت را بدی. طفل است دیگه، او اینمی قدر دماغش کار میکنه، فکرش اینمی اندازه کار میکنه که شیرینی چاکلیت را میفهمه. برش بگو چند میلیارد دلار برات بدم، دلار یا چاکلیت، میگه چاکلیت. چاکلیت را بده. حضرت مولانا میگه چاکلیت را از جیب خود کشیدم، یک طفل پیش کردم، طفل گفت نمیگیرم. تعجب کردم، طفل که عادتش امیز چاکلیت ببینه و خیز میزنه به چاکلیت. دیگه بعد اصرار کردم که بگیر، نمیگیرم. چندین مرتبه اصرار کردم، یک لحظه متوجه شدم که طفل روی خود را به طرف پدر خود دار داد. پدر با سر خود اشاره کرد، سر خود اشاره کرد که بگیر. میگه دویده چاکلیت را گرفت، باز کرد به دهن خود انداخت. یک بار شروع کرد مولانا به گریه. گفتن چه شد؟ گفتن از این طفل بندگی یاد گرفتم، از این طفل بندگی یاد گرفتم تا اشاره پدر نشد طفل حرکت نکرد، چیزی را که دوست داشت دست بزند به همراهش. پس من از این بندگی یاد گرفتم تا اشاره اون نشود من کار نمی کنم، تا چیز را اون برای من انتخاب نکند، اون اشاره نکند، من به اون دست نمی زنم.
جوان، خاص الله از تو ای است که هرچی اون بخواهد باید بکنی، اگرچه برایت شیرین است گناه است، اگرچه برایت لذت بخش است دنیا، اگرچه برایت لذت دارد چکر و سیاحت، اگرچه لذت دارد دوست دخترت برایت، ولی ببین که او میپسندد یا نمیپسندد. گفت درس بندگی را از این طفل یاد گرفته. قسمی که این طفل به فرمان پدر بود، باید بنده به فرمان کی باشه؟ با آواز بلند از خود سوال بکن، از خود سوال بکن جوان، که قسمی که در این مجلس حالتت دیگرگون میشه، چشمت پر از اشک میشه، قلبت درد میکنه، پشیمان میشی، بعد از این که از مجلس رفتی فردا هم همون طور هستی یا نه؟